کتاب نفرین خدا، چرا اسلام را ترک کردم. نویسنده هریس سلطان، ترجمه نوای آزادی، ادیت و ویراستاری قاسم قرداغی، انتشار کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com این کتاب متعلق به تمام کسانی است که پرسش‌های بی پاسخ مانند چه کسی خدا را آفریده است در ذهن دارند. در این روایت سوزناک و صادقانه هریس تلاشی برای پاسخگویی به این پرسش‌ها نمی‌کند، اما با قاطعیت اعلام می‌دارد که پاسخ‌هایی که تاکنون دریافت کرده اید نادرست بودند. کتاب نفرین خدا نشان می‌دهد که چگونه این باورهای نادرست سالها بشریت را به رنج افکندند. اکنون زمان آن فرا رسیده که این افسانه‌های زیانبار را کنار بگذاریم و به جای دلبستگی به یاران خیالی در آسمان نیروی خود را صرف یکدیگر کنیم. یاسمین محمد، نویسنده دختری که تسلیم نشد و بنیانگذار قلب‌های آزاد، ذهن‌های رها. The Free Hearts, Free Mind، یک سازمان که با هدف کمک رسانی به مسلمانان پیشین و دگرباشانی که در کشورهای اسلامی زندگی می‌کنند بنیان گذاشته شده است. مقدمه مترجم. این کتاب نوشته هریس سلطان، مسلمان پیشین پاکستانی استرالیایی است که در نقد اسلام حضوری پررنگ و در شبکه‌های اجتماعی داشته و همچنان فعال است. وجود افرادی مانند او دلگرمی بزرگی برای دیگر مسلمانان پیشین در سراسر جهان به شمار می آید. در این اثر هریس می‌کوشد مسلمانان را به تفکر انتقادی و تابوشکنی ترغیب کند. انتشار این کتاب در مجموعه آوای بوف تلاشی است برای رساندن صدای دگر اندیشان به درون قلعه سخت و تاریک اسلام و گامی هرچند کوچک در راستای جهانی سازی پیام آوای بوف. مجموعه‌ای که تاکنون کمتر مورد توجه فعالانی چون هریس سلطان قرار گرفته است. تلاش‌های منتقدان ایرانی اسلام به دلیل عدم ترجمه آثارشان به زبان‌های دیگر همچنان ناشناخته مانده است. از این رو ما در آوای بوف بر آنیم تا این گونه نوشته‌ها را به جهانیان معرفی کنیم. ممکن است در متن با برخی توضیحات شخصی من روبرو شوید که در جهت تکمیل سخنان دوستم هریس سلطان آوردم. با این حال برای حفظ امانتداری از هر گونه دستکاری گسترده در متن پرهیز کردم. اگر مایل به دریافت تصویر کاملتری از این مباحث هستید، مطالعه این کتاب را در کنار آثاری چون مغاک تیره تاریخ نوشته مزدک بامدادیان، مسلمانی و گرفتاری‌هایش از بلوجک و کتاب‌های امیرحسین خرجی توصیه می‌کنم. این ترجمه را به خانواده قرداغی و تمامی دوستان آزادیخواهی که در آوای بوف فعالیت می‌کنند تقدیم می‌کنم. به امید فردایی روشن‌تر. نوای آزادی، مترجم. پیشگفتار. همه ما درباره کسانی که پیشتر کاتولیک بودند از مقالات نشریات و نمایش‌های طنز استبعاب شنیده‌ایم. در جوامع یهودیان سکولار تقریباً به عنوان امری بدیهی پذیرفته شده‌اند. در مستندهای تحسین شده نتفلیکس بیشتر حسیدی‌ها به تصویر کشیده شده‌اند. همچنین کسانی که از آیین ساینتولوژی روی گردانده‌اند اغلب قراردادهای پرسود کتاب و برنامه‌های تلویزیونی دریافت می‌کنند. اما درباره مسلمانی که ایمان خود را کنار گذاشته چه میتوان گفت؟
آیا واقعا منطقی است که تصور کنیم دومین جامعه مذهبی بزرگ جهان با بیش از 1.6 میلیارد نفر هیچ گروه چشمگیری از آزاداندیشانی که خرد را بر ایمان و اخلاق را بر پرهیزگاری ترجیح دهند نداشته باشد؟ بدیهی است که چنین تصویری نادرست است. با این حال در حالی که کسانی که از کاتولیک، حسیدی یا ساینتولوژی جدا شدند مورد پذیرش و حتی تحسین قرار می‌گیرند، مسلمانانی که ایمان خود را از دست دادند اغلب به حاشیه رانده می‌شوند. آنها گاه به عنوان خبرچینان محلی برای اسلام ستیزان یا خائنان خودستیز معرفی می شوند که گویی در پروژه شیطانسازی مسلمانان توسط گروه‌های راستگرای افراطی مشارکت دارند. این خوانندگان عزیز نوعی تعصب است، تعصبی که میپندارد مسلمانان به طور ویژه‌ای از تحمل مخالفت، طنز یا حتی گفتگو ناتوانند. اما این کتاب فراتر از روایتی جذاب درباره اینکه چرا یک جوان مسلمان باور خود را از دست داد، فرصتی است برای مسلمانان تا در گفتگویی شرکت کنند که گمان می‌رود از آن ناتوانند. همه ما که در جوامع آزاد و مردم سالار زندگی می‌کنیم از دستاوردهای عصر روشنگری بهره‌مند هستیم. ارزش‌ها و حقوق اساسی ما از جمله آزادی بیان، آزادی فردی، برابری حقوق مردم سالاری نتیجه تلاش اندیشمندانی است که در برابر حکومت‌های دینی و تعصب مذهبی در اروپا ایستادند. این حکومت‌ها چنان سرکوبگر و نیرومند بودند که در برابر آنها گروه‌هایی چون دولت اسلامی امروز آماتور به نظر می‌رسند. توماس جفرسون که این ایده های روشنگری را در اعلامیه استقلال ایالات متحده گنجاند، حتی با تیغ اصلاح کتاب مقدس را از مطالب ماوراءالطبیعه و خرافات پالایش کرد. برخلاف آنچه برخی نادرست ادعا می‌کنند که آمریکا بر پایه ارزش‌های یهودی مسیحی بنا شده است، بنیانگذاران این کشور در حقیقت در مسیری کاملا مخالف گام برداشتند. نخستین اصلاحیه قانون اساسی ایالات متحده دیواری میان دین و حکومت ایجاد می‌کند و همزمان آزادی بیان و عقیده را تضمین می‌کند. امروز بارقه‌های عصر روشنگری در جهان اسلام نیز دیده می‌شود. درست همان گونه که ولتر، روسو و جفرسون به اندیشه زمانه خود را به چالش کشیدند. اکنون نسل جوان در جوامع مسلمان آشکارا باورهای دینی والدینشان را زیر سوال میبرند و به گونه‌ای که پیشتر ممکن نبود سازماندهی میکنند. همان گونه که ظهور صنعت چاپ متون مذهبی را از ابهام بیرون آورد، اینترنت نیز آیات قرآن را در دسترس هر نوجوانی که مهارت‌های ابتدایی جستجو در گوگل را داشته باشد قرار داده است. زمانی که در دهه 1980 بزرگ می شدم، قرآنی بر قفسه خانه داشتیم که به زبانی ناآشنا بود و جز با آداب وضو نمی توانستیم آن را لمس یا مطالعه کنیم. بسیاری از مسلمانان در حالی که این کتاب را مقدس می دانند، آشنایی چندانی با محتوای آن ندارند. اما امروزه کودکان می توانند با چند جستجوی ساده در اینترنت ترجمه‌های مختلف قرآن را مقایسه کنند، ساختار زبانی آن را بررسی کنند و یافته‌هایشان را در لحظه با دیگران به اشتراک بگذارند. پس چرا چیزی درباره این تغییرات نمی‌شنویم؟ پاسخ ساده اما دردناک است. اندک کسانی که در کشورهای مسلمان نشین جرأت سخن گفتن داشتند بهای سنگینی پرداختند. رائف بدوی دوست من در عربستان سعودی زندانی است و بیش از 6 سال است که از خانواده خود دور مانده. جرم او چه بود؟ نوشتن مطالبی درباره جدایی دین از حکومت. اتهامش توهین به اسلام. در بنگلادش نویسندگان سکولاری مانند آویجت روی به دلیل ترویج اندیشه علمی در روز روشن با غمه کشته شدند. در ایران جمهوری اسلامی در سال 2014 محسن امیراصلانی 37 ساله را به دلیل
تردید در داستان یونس و ماهی اعدام کرد. فتوای قتل سلمان رشدی و همچنین اعدام یوسف مهرداد و صدرالله فاضلی نمونه‌هایی از سرکوب دگراندیشان است. در پاکستان مشعل خان توسط گروهی از دانشجویان به اتهام پرسش درباره داستان آدم و حوا به طور فجیعی کشته شد. این تنها نمایی سطحی از کسانی است که جرأت بیان افکار خود را یافتند. شمار بسیاری هستند که حتی هرگز نامی از آنها نمی‌شنویم و افراد بیشتری که حتی جرأت سخن گفتن را نیز از دست دادند. حالا شاید درک کنید چرا همکنون در 13 کشور بیخدایی با مجازات مرگ روبروست. همه این کشورها اکثریت مسلمان دارند. حتی در کشورهایی که دولت مستقیما مجازات اعمال نمی کند، گروه‌هایی از میان مردم خود این کار را انجام می دهند. در سالهای اخیر دولت‌های مسلمان فشار بیشتری بر غیر معتقدان وارد کردند. عربستان سعودی بیخدایی را با تروریسم برابر دانسته است. مالزی اعلام کرده که بیخدایان را شناسایی و مجازات خواهد کرد. پاکستان قوانین سختگیرانه‌تری برای مقابله با توهین به مقدسات وضع کرده و در تلاش است سازمان‌هایی مانند سازمان ملل متحد و شرکت‌هایی مانند یوتیوب را وادار به رعایت این قوانین کند. در ایران و مصر نیز اقدامات مشابهی در جریان است. این خبر در نگاه نخست ناخوشایند به نظر می رسد. تا زمانی که از خود بپرسید چرا این سرکوب؟ چرا این ناامیدی؟ پاسخی که به این پرسش ها داده می شود امید بخش است. گرایش به ترک دین در جهان اسلام با سرعتی بی سابقه در حال گسترش است. در این کتاب با آماری آشنا خواهید شد که هرچند چشمگیرند اما احتمالاً به دلیل خطرات و پیامدهای سنگین کمتر گزارش شدند. حتی در ایالات متحده پژوهشی که اخیراً توسط مرکز تحقیقات پیو انجام شده نشان می‌دهد که نزدیک به 1/4 فرزندان خانواده‌های مسلمان آمریکایی دیگر خود را پیرو این دین نمی‌دانند. برای ناظران بیرونی این روند شاید چندان عجیب نباشد، زیرا با افزایش شمار جوانانی که به طور کلی از مذهب فاصله می‌گیرند همخوانی دارد. اما برای مسلمانان این پدیده بدون شک تازه و متفاوت است. هم جریان‌های فکری چپ و هم جناح‌های راست در درک اسلام و مسلمانان دچار خطا شدند. بسیاری از افراد متمایل به چپ هر گونه نقد انتقاد از اسلام را به مثابه تعصبی علیه تمامی مسلمانان تلقی می‌کنند، در حالی که بسیاری از گرایش‌های راست بخش‌های بحث برانگیز آموزه‌های اسلامی را به عنوان باورهای تمام مسلمانان در نظر می‌گیرند. هر دو گروه مرتکب یک اشتباه اساسی می‌شوند. آنها اسلام را که مجموعه‌ای از ایده هاست با مسلمانان که انسان‌های زنده و دارای اختیارند یکسان می‌پندارند. اسلام مانند هر ایدئولوژی و منظومه فکری دیگری می‌تواند نقد و بررسی شود، چرا که اندیشه‌ها و متون دینی حقوق و مسئولیت ندارند. اما مسلمانان به عنوان انسان شایسته کرامت و برخورداری از حقوق برابر هستند. نقد ایده ها جوامع را به پیش میبرد، اما نفرت پراکنی و ایمنسازی از افراد جامعه را دچار فروپاشی و چند دستگی می کند. در کتاب نفرین خدا، حریص سلطان با مهارتی ویژه رویکردی صادقانه این تعادل را میان نقد اندیشه ها و احترام به انسان ها برقرار می سازد. نقد او بر اسلام، دینی که پیشینیانش به آن باور داشتند، بی پرده و صریح است، اما بر پایه استدلال‌های پژوهشی و بی‌طرفانه ارائه شده است. این کتاب به مسلمانان دچار تردید نشان می‌دهد که در پرسش‌هایشان تنها نیستند. همچنین به والدینی که فرزندانشان در باورهایشان بازنگری می‌کنند کمک می‌کند تا درک کنند که این انتخاب نه توهینی به تربیت آنها، بلکه کوششی برای زیستن بر پایه اصول اخلاقی و فارغ از تناقض‌های درونی است.
این اثر به برخی از مدافعان افراطی چپ می‌آموزد که تنوع فقط میان گروه‌های مختلف وجود ندارد، بلکه در درون همان گروه‌ها نیز دیده می‌شود. همچنین به جریان‌های افراطی راست نشان می‌دهد که جهان اسلام یک پارچه و یک دست نیست، بلکه در دل خود میلیون‌ها دگراندیش، آزاداندیش و سکولار دارد که آزادی را بر اقتدارگرایی ترجیح می‌دهند. زمانی که روشنفکران اروپایی به چالش کشیدن مسیحیت پرداختند، آن دوران را عصر روشنگری نامیدند و تا امروز از دستاوردهای آن بهره مندیم. اکنون که آزاداندیشان در جهان اسلام جان و زندگی خود را به خطر می‌اندازند تا اسلام را به نقد بکشند، بی‌عدالتی خواهد بود اگر این حرکت را چیزی جز یک خیزش روشنگرانه بدانیم. معرفی: من مخالف دین نیستم، بلکه مخالف زنستیزی، بردهداری، تبعیض جنسی، خشونت، نادانی، کودک آزاری، ستم و جنگ هستم. اما دین در برابر من قرار دارد. احتمال دارد با انتشار این کتاب فتوا یا احکامی علیه من صادر شود. شاید از سوی حکومت ستمگر ایران، طالبان پاکستان یا حتی یکی از عوامل داعش در استرالیا. تهدید افراطگرایان حزب التحریر نیز همواره در استرالیا وجود داشته است. با این حال این تهدیدها مانع از آن نخواهد شد که افرادی مانند من حقیقت آنچه را که در دین سازمان یافته‌ای به ظاهر آرام و بی خطر جلوه می کند، به ویژه درباره اسلام آشکار کنند. هدف این کتاب توهین به پیروان هیچ دینی نیست، بلکه می‌خواهد به مردم بیاموزد چگونه درباره دین بیاندیشند. شاید گمان کنید حتی مدافعان دین نیز با این موضوع مخالف نیستند که افراد به جای پذیرش کورکورانه بیاموزند چگونه بیاندیشند. اما واقعیت این است که حتی اگر در ظاهر مخالفت نکنند، همچنان مردم را به پیروی از نوشته‌های مردانی که هزاران سال پیش زیستند تشویق خواهند کرد. بدیهی است که مقصود من این نیست که به آموزه‌های اندیشمندان و فیلسوفان گذشته توجهی نشود، بلکه باید همیشه دانش نوین را با ذهنی باز بررسی کرد و آموزه‌ها را صرف نظر از زمان و نویسنده آنها به چالش کشید. این کتاب درباره رد امکان وجود هیچ خدای خاصی نیست، بلکه همه خدایان از زئوس و یهوه گرفته تا ویشنو و الله را شامل می شود. هرچند بیشتر منابع این کتاب به الله و خدای اسلام مربوط است، اما هدف من محکوم کردن تنها یک خدا نیست. دلیل تمرکز بیشتر بر الله این است که من با این دین آشنایی بیشتری دارم. از حدود 9 یا 10 سالگی به درستی باورهای اسلامی شک کردم. اما تا زمانی که با اندیشه‌های جایگزین و نقدهای استدلالی در برابر باورهای سنتی دینی آشنا نشدم، به طور کامل از دین فاصله نگرفتم. گفتن اینکه تنها یک کتاب باعث تغییر دیدگاه من شد سخنی نادرست خواهد بود، اما باید از پروفسور ریچارد داوکینز یاد کنم که مرا به تفکر خارج از چارچوب‌های دینی الهام بخشید. این مسیر سفر طولانی و دشواری بود. حرکت از دنیای افسانه‌ای و جادویی دین به سوی جهانی که دانش با شگفتی‌های خود آن را برای ما روشن کرده است. اگرچه این سفر گاه دردناک بود، اما خرسندم که آن را پیمودم. آزادی اندیشیدن به جای پیروی از باورهای دیکته شده ارزشمندترین دستاورد این راه بود. سپاسگزارم از صدها اندیشمند و مربی که خستگی ناپذیر تلاش می کنند تا نشان دهند جایگزینی برای دین وجود دارد. علم پاسخی برای همه پرسش‌های ما ارائه می دهد، در حالی که دین پدیده‌های طبیعی و فرایندهای جهان را در حاله از راز و ابهام فرو می برد. علم توضیح می دهد که جهان چگونه شکل گرفته و زندگی چگونه بر زمین تکامل یافته، اما دین تنها می گوید خدا همه چیز را آفریده، بدون آنکه بگوید چگونه.
این ادعا پرسشی بزرگتر را پیش می آورد: چه کسی خدا را آفرید؟ و دین پاسخی قانع کننده برای این پرسش ندارد، یا اگر هم پاسخی بدهد تنها پرسش‌های بیشتری را ایجاد خواهد کرد. هدف این کتاب مخاطب قرار دادن افراد مذهبی معتدل، به ویژه مسلمانانی است که موسیقی گوش می‌دهند یا می‌اندیشند که چرا عاشق شدن بیرون از ازدواج باید نادرست باشد. کسانی که با سنگسار زناکاران، بریدن دست دزدان و دیگر مجازات‌های خشن موافق نیستند. شاید برخی خوانندگان غربی تصور کنند که چنین مسلمانانی اندکند، اما باید تأکید کنم که مسلمانان میانه رو بیشتر از افراطیونی مانند طالبان و حزب الله هستند. حداقل در پاکستان چنین است. چون در پاکستان بزرگ شدم، طبیعی است که بیشتر دیدگاه‌های من درباره مسلمانان پاکستانی و اسلام در آن کشور باشد. اما این کتاب تنها درباره مسلمانان یا پاکستان نیست، بلکه برای همه کسانی است که می‌پرسند آیا داستان‌های مربوط به خدا و فرشتگان حقیقت دارند؟ این کتاب برای مسلمانانی نوشته شده که می‌خواهند جهان را کشف کنند، آواز بخوانند، به موسیقی گوش دهند، فیلم ببینند، نقاشی کنند، با زنان برابر رفتار کنند و از حقوق حیوانات دفاع کنند. شگفت‌آور است که بدانیم تمامی این اعمال از سوی فرقه‌های مختلف اسلامی ممنوع اعلام شدند. هزاران موسیقیدان، بازیگر، هنرمند و کنشگر مسلمان در برابر نظام‌های غیر انسانی مانند شریعت ایستادند و از آزادی زنان و حقوق حیوانات دفاع کردند. میلیون‌ها نفر از آنان حمایت می‌کنند و آنان را می‌ستایند. برخی از بزرگترین اندیشمندان و حتی دانشمندان مسلمان در این گروه جای دارند. از جمله پروفسور عبدالسلام، تنها برنده جایزه نوبل فیزیک از میان مسلمانان، عمران خان، کریکباز مشهور و نخست وزیر پاکستان، مهاتیر محمد از مالزی و دیگران. من تلاش‌های ارزشمند این افراد را تحسین می‌کنم و اعتبار کارهایشان را به خودشان نسبت می‌دهم، نه به خدایی که بدان باور دارند. این کتاب برای آن دسته از مسلمانانی نوشته شده که ناآگاهانه با اصول بنیادین اسلام مخالفت می‌کنند. پیام من به آنان این است که یا اسلام را به طور کامل بپذیرند و مانند طالبان و داعش شوند، یا اگر با ارزش‌های آن مخالفند آن را به کلی کنار بگذارند. شاید این سخن سختگیرانه به نظر برسد، اما حقیقت آن است که اسلام راستین همان اسلامی است که طالبان و داعش به آن باور دارند. کسی که نیمی از آن را بپذیرد و نیم دیگر را نادیده بگیرد، بیگمان اگر خدایی وجود داشت مورد خشم او قرار می گرفت. در نهایت مخاطبان اصلی این کتاب زنان مسلمانی هستند که در چنبره این دین سرکوب شدند. من نمیتوانم ژرفای رنج و درماندگی زنی را که هر روز در سایه نظامی مرد سالار زندگی می کند درک کنم. هر انسان خردمندی می‌داند که زنان چقدر در شکل دهی به جامعه امروز و فردا نقش دارند، اما در این جوامع آنان را تنها به تولید فرزند و خدمت به مردانشان محدود کردند. من می‌خواهم به زنانی که از سوی شوهران، برادران یا پدران خود مورد ظلم قرار گرفتند دست یاری دراز کنم. آنان را تشویق کنم که کودکانی پرورش دهند که به انسانیت و برابری باور داشته باشند، نه آنکه تکرار کننده همان چرخه ستم و نابرابری باشند. قسمت دوم از کتاب نفرین خدا. چرا این کتاب را نوشتم؟ avogebook.com ما افرادی چون خود را نه صرفاً به این دلیل که دین دروغ است، بلکه به خاطر خطرات عظیمی که این دروغ به همراه دارد به نقد آن نمی پردازیم. ما از ویران کردن افسانه هایی که برای بخش بزرگی از بشریت ارزشمندند لذت نمی بریم، بلکه ناگزیر به این کار هستیم، چرا که این افسانه ها تهدیدی جدی برای دیگر بخش های تمدن انسانی هستند.
انگیزه اصلی من برای نگارش این کتاب آگاهی از افزایش شمار بیخدایان در جوامع مسلمانان بود. با اینکه بیش از 10 سال است که به خدایی باور ندارم، همواره نسبت به گسترش بیخدایی در جهان اسلام تردید داشتم. همیشه گمان می‌کردم که در پاکستان نیز بیخدایانی وجود دارند، اما هیچ تصوری از شمار آنها نداشتم. برای آگاهی بیشتر صفحه‌ای در فیسبوک ایجاد کردم تا با کسانی که پیشتر مسلمان بودند و اکنون بیخدا شدند ارتباط برقرار کنم. تنها پس از چند هفته هزاران نفر از مسلمانان، هندوها و بیخدایان هندی و پاکستانی صفحه را دنبال کردند. هزاران مسلمان خشمگین برایم پیام فرستادند و آرزوی مرگم را داشتند. اما در کنار آنها هزاران بیخدای پیشین که همچنان در پاکستان زندگی می کردند و از ترس جان خود در خفا بودن نیز با من تماس گرفتند. چگونه می توانستم خاموش بمانم در حالی که می دانستم هزاران نفر همچون من در سرزمینی که روزی خانه‌ام بود آماج آزار، تبعیض و نقض آشکار حقوق انسانیت. شاید بارها شنیده باشید که اسلام سریع‌ترین رشد را در میان ادیان جهان دارد. این سخن درست است، اما عمدتاً به دلیل نرخ بالای زاد و ولد است، نه به سبب گرویدن افراد بزرگسال به آن. هیچ سندی وجود ندارد که نشان دهد شمار بزرگسالانی که به اسلام می‌پیوندند بیش از افرادی است که از آن روی گردان می‌شوند. بیایید به افزایش روزافزون بیخدایان در برخی کشورهای اسلامی نگاهی بیاندازیم. پاکستان 4 میلیون، ترکیه 4.8 میلیون، مالزی 1.8 میلیون، عربستان سعودی 1.6 میلیون، مجموع 12.9 میلیون. گمان می‌کنم شمار بیخدایان در جهان اسلام بسیار بیشتر از آن چیزی باشد که در فهرست گالوپ سال 2012 آمده است. چرا که بیخدایی در این جوامع نه تنها ممنوع بلکه همراه با پیامدهای سخت و سنگینی است. دست کم در 13 کشور خروج از اسلام که به ارتداد شناخته می شود با مجازات مرگ روبروست. افزون بر این شمار کشورهای مسلمان بسیار فراتر از آنهایی است که در آن فهرست ذکر شده‌اند. بنابراین می توان به سادگی دریافت که تعداد بیخدایان در این کشورها بیش از 13 میلیون نفر است. برای کسانی چون من ضروری است که در برابر خشونت و سرکوب این نظام‌های مذهبی صدای خود را بلند کنیم. تنها خواسته ما این است که صرفاً به دلیل باور نداشتن به افسانه‌های شما جانمان را نگیرید و ما را خاموش نکنید. همین درخواست ساده نظام‌های مذهبی را چنان به خشم می‌آورد که در صدور فتوای قتل درنگ نمی‌کنند. تاریخ به روشنی نشان داده که تنها راه از میان برداشتن این ممنوعیت‌ها سخن گفتن آشکار درباره آنهاست. همانند این کتاب و نوشته‌های بسیاری دیگر از نویسندگان هم نظر با من. ما باید با بی‌پروایی ایده‌های نادرست را به چالش بکشیم و کسانی را که این باورهای زیانبار را ترویج می‌دهند به پاسخگویی واداریم. همین فشار و افشاگری سبب شد که در عربستان سعودی زنان سرانجام حق رانندگی بیابند. اما در مقابل از سال 2013 تا کنون در بنگلادش دست کم 48 نفر روشنفکر سکولار و وبلاگ نویس بیخدا به دلیل توهین به گروه‌های دینی به دست اسلامگرایان کشته شدند. باید این نظام را به خاطر قتل مرتدان به سخره گرفت تا شاید دست از کشتار آنها بردارد. افسوس که برخی از ما ممکن است در این راه جان ببازیم، اما این دلیلی برای کنار گذاشتن این مبارزه نیست. در سال 2017 مشال خان تنها به جرم انتشار چند نوشته توهین‌آمیز در فیسبوک از سوی گروهی اسلامگرا شناسایی و با بیرحمی به قتل رسید. در همان سال مقام‌های پاکستانی آیاز نظامی یکی از وبلاگ نویسان فیسبوک را بازداشت کردند و تا 29 اوت 2018 هیچ خبری از سرنوشت او به دست نیامد. او به اهانت به مقدسات متهم شده و در صورت اثبات ممکن است با حکم اعدام روبرو شود.
این رخدادها سبب شده که بیخدایان در این کشورها همواره در ترس و تردید زندگی کنند و از آشکار کردن باورهای خود پرهیز نمایند. بسیاری از آنها در صفحه فیسبوک من برای در امان ماندن از گزند مقامات با هویت‌های جعلی فعالیت می‌کنند. این وضعیت باید دگرگون شود. نگرش این کتاب گامی کوچک در همین راست است. چرا اسلام را ترک کردم؟ این پرسشی است که بسیاری از مردم از من می‌پرسند. چرا از اسلام خارج شدم؟ در کدام نقطه تصمیم گرفتم که این پایان راه است؟ پاسخ به این سوال چندان ساده نیست، زیرا هیچ نقطه مشخصی وجود ندارد که در آن ایمان من به اسلام و بعدها به طور کلی به خدا ناگهان از بین برود. من در لاهور، پاکستان، در خانواده مسلمان به دنیا آمدم. تمام اعضای خانواده‌ام هنوز هم مسلمان هستند و دین خود را دوست دارند. اما من کمی متفاوت بودم. پرسش‌هایی در ذهنم شکل می‌گرفت. به عنوان یک کودک از دیگر کودکان سوال می‌پرسیدم، اما یا پاسخی نداشتند یا علاقه‌ای به یافتن پاسخ نداشتند. به خاطر دارم که حدود 9-10 سالگی از مادرم پرسیدم که همه چیز را چه کسی آفریده؟ وقتی پاسخ داد الله، پرسیدم چه کسی الله را آفریده؟ و او پاسخی نداشت. مادرم با وجود بی خدایی من هنوز هم مرا دوست دارد و نمیخواست که این کتاب را بنویسم. اما نتوانست مرا متقاعد کند که چرا نباید آن را بنویسم. تهدید کسی تو را خواهد کشت دلیل موجهی برای خودداری از نوشتن نبود. من در کودکی به عنوان یک مسلمان رشد کردم. برای نماز جمعه به مسجد می رفتم و قرآن را به زبان عربی مطالعه می کردم. اما بسیاری از مفاهیم برایم بی‌معنا بودند. در دهه 90 که در پاکستان بزرگ می شدم، اینترنت تازه ظهور کرده و یافتن پاسخها کار ساده‌ای نبود. بنابراین این موضوع برایم پیچیده تر شد. در مقطعی از زندگیم پاسخ خدا این کار را کرده است دیگر برایم قانع کننده نبود. برای درک اعتبار اسلام یا هر دین دیگری 3 پرسش مطرح کردم. 1. آیا شواهدی در تایید وجود این خدا وجود دارد؟ 2. آیا اصول اخلاقی مطرح شده در این دین نیکو هستند؟ 3. آیا آموزه‌های علمی این دین درست هستند؟ باید تأکید کنم که اگر ادعا کنم تمام این مسیر را به تنهایی پیمودم، سخن درستی نگفتم. کتاب‌هایی همچون پندار خدا اثر ریچارد داوکینز کمک بسیاری به من کرد تا بتوانم از زاویه دیگر به این مسائل بنگرم. این 3 پرسش مرا از اسلام دور کرد. اما در مورد خدایان دیگر چطور؟ خدایان هندویسم، مسیحیت، یهودیت، روم یا یونان باستان و یا هزاران خدای دیگر که مردم برای پرستش آنها جان خود را فدا کردند. تمامی ادیان مدعی‌اند که پاسخ این 3 پرسش را ارائه می‌دهند. من تمام ادیان را به همان جزئیاتی که اسلام را مطالعه کردم بررسی نکردم، اما متوجه شدم که تقریباً تمامی خدایان ویژگی‌های مشابه با خدای اسلامی یا ابراهیمی دارند. ایراداتم به ادیان مختلف را می‌توان چنین خلاصه کرد. 1. چرا خالق میلیاردها کهکشان باید تا این حد نگران رفتارهای روزمره انسانها باشد؟ او خشمگین می شود اگر با فردی از جنس خود رابطه جنسی داشته باشیم. ناراحت می شود اگر پیش از خواب مراسم خاصی به جا نیاوریم و اگر او را پرستش نکنیم آنچنان غضبناک می شود که مخلوقاتش را تا ابد در جهنم عذاب می دهد. چرا خدایی که خالق همه چیز است نیاز به پرسش دارد؟ این باعث شد تصور کنم چنین خدایی همچون کودکی لجوج رفتار می کند. اگر به کودکی بگویید که نباید شکلات بخورد، ممکن است گریه و جیغ بزند تا خواسته‌اش برآورده شود. این شباهت زیادی به خدایان مختلف دارد. مرا پرستش کنید، در غیر این صورت شما را برای همیشه در جهنم خواهم سوزاند. 2. چرا این خدا که می‌خواهد ما به طور کورکورانه به او ایمان داشته باشیم، هیچ نشانه آشکار از وجود خود نشان نمی‌دهد؟ او می‌توانست همین حالا در برابر کاخ سفید ظاهر شود و تمامی جنگ‌ها را پایان دهد. او می‌توانست امروز ظاهر شود و بگوید سلام، این من هستم، نام من این است و شما باید این کارها را انجام دهید.
اما او خود را پنهان می‌کند و سپس از ما انتظار دارد که بدون هیچ نشانه‌ای به او ایمان بیاوریم. پیروان ادیان مختلف می‌گویند خب خدا پیام خود را هزاران سال پیش فرستاد. اما این پرسش را ایجاد می‌کند چرا خدای ابراهیمی تمام پیام‌های خود را فقط برای گروهی کوچک در خاورمیانه فرستاد؟ کسانی که در سوی دیگر کره زمین مانند استرالیا یا آمریکا زندگی می‌کردند چه؟ آنها تا پیش از قرن 15 از وجود این خدایان بیخبر بودند. میلیون ها نفر که در این قاره ها زندگی کردند و مردند هرگز فرصتی برای شنیدن پیام های ادیان ابراهیمی نداشتند. اما بنابر تعالیم این ادیان قرار است در جهنم بسوزند فقط به این دلیل که در مکان نادرستی به دنیا آمدند. 3. مسلمانان ادعا می کنند که کتاب‌های مقدس پیشین مانند تورات و انجیل دستخوش تحریف شدند. آیا خالق همه چیز نمی‌دانست که اگر پیامبری را بفرستد پیام او در طول زمان تغییر خواهد کرد؟ اگر او از این موضوع آگاه بود پس برای میلیون‌ها یهودی و مسیحی که پس از تحریف این کتاب‌ها زاده شدند چه اتفاقی می‌افتاد؟ آنها در طول زندگیشان به این کتاب‌ها ایمان داشتند، اما اگر متون مقدس آنها تحریف شده بود از کجا باید متوجه این موضوع می‌شدند؟ مسلمانان مدعی‌اند که قرآن بدون تحریف باقی مانده است، اما حتی اگر این درست باشد من فکر می‌کنم بدتر از تحریف وجود تفاسیر گوناگون از آن است. هر فرقه از اسلام برداشت خاص خود را دارد. سنی‌ها باور دارند که دیدگاه آنها صحیح است، در حالی که شیعیان اعتقاد دارند که تفسیر آنها درست است. این بدان معناست که قرآن یا به درستی نوشته نشده یا متنی است که میتوان آن را به راحتی به شکل‌های مختلف تعبیر کرد یا صرفاً پر از تناقض است. در قرآن آیاتی وجود دارد که میتواند به سادگی دچار سوء برداشت شود. تا امروز مسلمانان آیاتی مانند آیات زیر را نقل قول کردند و آنها را به عنوان شاهدی برای ادعاهای خود ارائه می‌دهند. آیا کسانی که کافرند نمی‌بینند که آسمان‌ها و زمین متصل شده و سپس آنها را باز کردیم و هر چیز زنده‌ای را از آب آفریدیم؟ آیا ایمان نمی‌آورند؟ سوره انبیا آیه 30. من در فصل بعدی نادرستی این آیه را توضیح خواهم داد، اما این پرسش فلسفی را مطرح می کند. اگر این آیات از نظر علمی درست بودند، چرا تاکنون هیچ مسلمانی نظریه‌ای مانند نظریه انفجار بزرگ را ارائه نداده است؟ این موضوع تنها 2 احتمال را پیش رو می‌گذارد: یا این آیات به درستی بیان نشدند و به سادگی دچار سوء برداشت می‌شوند، یا اصلا در آنها هیچ اشاره‌ای به انفجار بزرگ وجود ندارد. من باور دارم که احتمال دوم درست است. 4. و اما نماز. هر فرد دین باوری چنین می‌اندیشد که ارتباطی مستقیم و ویژه با خدای خود دارد. هنگامی که به چیزی دست می‌یابند آن را نتیجه نمازهای خود می‌دانند و اگر خواستهشان برآورده نشود گمان می‌کنند که این خواست خدا بوده است. بیش از 1.5 میلیارد مسلمان به درگاه خدا دعا می کنند، اما تکلیف آن 5.5 میلیارد نفر دیگر چیست؟ آیا آنها به خدای نادرستی دعا می کنند؟ اگر چنین است پس چگونه بسیاری از آنان زندگی خوب و آسوده‌ای دارند؟ دینداران همچنین معتقدند که گاهی دعاهایشان مستجاب می شود و گاهی نه، اما به روشنی در این میان چیزی نادرست است. بیایید آزمایشی انجام دهیم. اگر چیزی می‌خواهید تنها به درگاه خدا دعا کنید و ببینید که آیا آن را به دست می‌آورید یا نه. یا می‌توانید دعا نکنید و صرفاً با تلاش و کوشش آن را کسب کنید. ببینید کدام یک نتیجه بخش‌تر خواهد بود. اگر به زندگی 5.5 میلیارد انسانی که ثروتمند شدند، ملت‌هایی را آزاد کردند، جان میلیون‌ها نفر را نجات دادند، جنگ‌هایی را پیروز شدند، سامانه‌های بهتری برای حکمرانی ایجاد کردند و رازهای جهان را کشف کردند بنگریم، در میابیم که تلاش آنها نتیجه داده است. مسلمانان میگویند البته که باید سخت کار کنید، اما در کنار آن دعا هم ضروری است. اما اگر قرار است برای دستیابی به چیزی سخت کار کنیم، پس دعا چه نقشی دارد؟ بسیاری از مردم از من میپرسند که چرا باورهای بیدینانه ام را برای خود نگه نمیدارم. پاسخ بسیار ساده است. من زندگی آزاد دارم بدون هراس از دوزخ یا هیچ باری که دین بر دوش من می نهد.
من از زندگیم لذت میبرم و خوشحالم که زنده‌ام. میتوانم الکل بنوشم، مجبور نیستم از همجنسگرایان نفرت داشته باشم، نیازی ندارم که زنان را فرمان بردار یا فروتر از مردان بدانم. باور ندارم که خداوند حیوانات را تنها برای خدمت به ما آفریده است. می توانم از هر موسیقی لذت ببرم. مجبور نیستم از پیروان دیگر ادیان بیزاری بجویم. می توانم از نقاشی‌ها و دیگر آثار هنری لذت ببرم. تمام این بندها و زنجیرها با بیدین شدن فرو می ریزد و جهان چهره بهتر به خود می گیرد. از این رو کسانی که چون من علاقه دارند که این پیام و پژوهش‌های انتقادی را گسترش دهند. درخواست از یک بیدین که پس از ترک باورهای دینیش درباره آن سخن نگوید، مانند آن است که از فردی که از دام اعتیاد رهایی یافته خواسته شود درباره خطرات مواد مخدر سخن نگوید. چرا مسلمانان گمان می‌کنند که حق دارند باورهای خود را تبلیغ کنند، اما هیچ کس دیگری نباید باورهای مخالف را بیان کند؟ اگر پاسخ شما این است که ما حقیقت را در اختیار داریم، پس متاسفم، اما باید بگویم نام من حریص سلطان است و من به خدایان شما باور ندارم. فصل اول، هنر فکر کردن، تفکر. جهانی که ما ساخته ایم نتیجه تفکر ماست. بدون تغییر تفکرمان نمیتوان آن را تغییر داد. آلبرت انیشتین. چرا کتاب میخوانیم یا مستند تماشا میکنیم؟ البته دلایل بسیاری برای این کار وجود دارد، مانند سرگرمی، تفریح و انگیزه، اما برای من مهمترین دلیل دانش است. زیبایی تمدن انسانی در این است که تمام جامعه ما بر پایه دانش جمعی بنا شده است. هیچ مرد یا زنی مالک دانش کیهانشناسی، زیستشناسی یا هنر نیست. اینها همگی نتیجه تلاش‌های پیوسته هم نوعان ما برای گسترش دانش بشری است. بسیاری از افرادی که می‌شناسیم که معتقدند نیازی به گسترش دانش خود ندارند، زیرا بر این باورند که کتابی مانند قرآن یا انجیل دانشی کافی برای زندگی در اختیارشان گذاشته است. این نگرش مشکلی اساسی دارد، زیرا این افراد از امکانات مدرنی که حاصل تلاش افرادی است که دانش خود را فراتر از این کتاب‌ها گسترش دادند بهره مند می‌شوند. آیا قرآن توضیح می‌دهد که چگونه عمل جراحی قلب باز انجام دهیم؟ آیا انجیل به ما می‌گوید که چگونه یک موشک بسازیم و به ماه و فراتر از آن سفر کنیم؟ البته که نه. دنیایی که امروز در آن زندگی می‌کنیم حاصل تلاش میلیون‌ها نفری است که سخت کوشیدند و به دانش جمعی تمدن انسانی یاری رساندند. من پیشنهاد نمی‌کنم که هر فردی باید همه دانش بشری را بیاموزد، زیرا همه ما به نوعی ناآگاه هستیم، اما باید همواره تلاش کنیم تا بیشتر بدانیم. ما همواره در تلاش برای افزایش دانش خود از دنیای پیرامونمان هستیم. اما این تلاش در لحظه‌ای که نگرش ما به من قرآن دارم پس نیازی به یادگیری چیز دیگری ندارم تغییر کند متوقف می شود. نکته‌ای که می‌خواهم بیان کنم این است که ما همه ناآگاهیم، اما نباید هرگز از تلاش برای افزایش دانش خود دست برداریم. این کتاب از خوانندگان خود می‌خواهد که ذهنی باز داشته باشند و باورهای پیش داورانه و متعصبانه خود را کنار بگذارند. در طول این کتاب با استدلال‌هایی روبرو خواهید شد که شاید با شیوه فکری شما در تضاد باشد و شما را به کنار گذاشتن کتاب وسوسه کند. اما این شیوه درستی برای مطالعه هیچ کتابی نیست. من از خوانندگانم انتظار دارم که به استدلال‌هایی که ارائه می‌دهم دقت کنند و آنها را درک نمایند. زمانی که با یک استدلال روبرو می‌شوید، دو گزینه پیش روی شماست. الف، می‌توانید استدلال را بدون بررسی و تفکر انتقادی بپذیرید، زیرا از پیش به آن باور داشته اید، یا آن را رد کنید چرا که با دیدگاه‌های کنونی شما تناقض دارد. ب. می توانید استدلال را بررسی کرده مبانی آن را بفهمید و فرض کنید که نتیجه گیری آن درست است. سپس با ذهنی انتقادی آن را بیازمایید و در نهایت خودتان به نتیجه برسید که آیا آن را میپذیرید یا رد میکنید.
من از خوانندگانم انتظار دارم که روش دوم را به کار گیرند. درک می‌کنم که شنیدن ایده هایی که باورهای دیرینه شما را به چالش می‌کشد می‌تواند سخت و حتی آزاردهنده هم باشد. اما باید از خود بپرسید آیا واقعاً می‌خواهم انسانی کم تحمل، بی‌صبر و متکبر باشم، یا می‌خواهم فردی باشم که فقط یک دیدگاه دارد و نمی‌خواهد هیچ کس آن را زیر سوال ببرد؟ مگر اینکه عضوی از گروه‌هایی مانند داعش یا طالبان باشید. احتمالاً پاسخ شما منفی است. من نیز از شما انتظار ندارم که بیچون و چرا آنچه را میگویم باور کنید، بلکه شما را تشویق میکنم که این کتاب را با ذهنی بی‌طرف بخوانید و هر استدلالی را که در آن مطرح شده با دیده انتقادی بسنجید. تفکر انتقادی برخلاف عقل سلیم اساسی تر و مهمتر است. اگرچه عقل سلیم راهی مناسب برای درک مسائل است، اما تفکر انتقادی فراتر از آن می رود. تفکر انتقادی یعنی بررسی و تحلیل هر ادعایی که ارائه می شود. عقل سلیم مبتنی بر دانسته های موجود است، اما تفکر انتقادی به ما امکان می دهد که فراتر از این دانسته ها پرسشگری کنیم و حقیقت را دریابیم. برای مثال زمانی بود که باور داشتیم زمین مسطح است. بنابراین عقل سلیم حکم می‌کرد که به انتهای جهان نرویم، زیرا ممکن بود سقوط کنیم. اما متفکران انتقادی آن زمان این باور را به چالش کشیدند و دریافتند که زمین در واقع گرد است. همانطور که می‌بینید عقل سلیم به تنهایی کافی نبود و این تفکر انتقادی بود که حقیقت را آشکار ساخت. مردم شواهدی گردآوری کردند که در نهایت دیگران را قانع کرد و گرد بودن زمین به یک باور عمومی تبدیل شد. برای تاکید بر اهمیت روش دوم نسبت به روش نخست، فرض کنیم در قرن ششم پیش از میلاد در یونان باستان زندگی می‌کنیم، زمانی که باور به زمین مسطح رواج داشت. اکنون این فرضیه را بررسی می‌کنیم. فرضیه: زمین مسطح است زیرا مسطح به نظر می رسد. روش نخست این فرضیه را بیدرنگ و بدون هیچ گونه تردیدی میپذیرد. اما روش دوم ایجاب می کند که این ادعا را بررسی کنیم. چرا هیچ یک از کسانی که دورترین نقاط را پیمودند به لبه زمین نرسیدند؟ دو احتمال وجود دارد. الف، زمین هیچ لبه‌ای ندارد و تا بی نهایت ادامه دارد. ب، هیچ کاوشگری به لبه نرسیده یا کسانی که رسیدند سقوط کرده و باز نگشتند. گزینه نخست را میتوان رد کرد، زیرا طلوع و غروب خورشید را مشاهده میکنیم. بنابراین زمین نمیتواند به طور بی نهایت گسترده باشد. گزینه دوم نیز با توجه به شواهد موجود احتمال کمی دارد. یکی از روش‌های اثبات گرد بودن زمین مشاهده کشتی‌هایی است که از دوردست به ساحل نزدیک می‌شوند. ابتدا دکل کشتی پدیدار می‌شود و سپس بدنه آن. اگر زمین مسطح بود، کل کشتی باید با هم همزمان قابل مشاهده می‌بود. همچنین هزاران سال است که مردم خسوف ماه را مشاهده کردند. خسوف زمانی رخ می‌دهد که زمین میان خورشید و ماه قرار می‌گیرد و سایه‌اش بر ماه می‌افتد. این سایه قوسی شکل است و نشان می‌دهد که زمین گرد است و تصویری که از خسوف ماه در اوت 2010 ثبت شد به وضوح نشان می‌دهد که سایه زمین بر ماه گرد است و این گواهی دیگری بر کروی بودن زمین است. در نهایت تفکر انتقادی به ما کمک می‌کند که باورهای خود را به چالش بکشیم و از پذیرش بیچون و چرای ادعاها پرهیز کنیم. تنها از این طریق است که می توانیم به حقیقت نزدیکتر شویم و دانش خود را گسترش دهیم. افزون بر این می توانیم چندین مأموریت اکتشافی را با ارسال آذوقه و آب کافی برای ماه‌ها یا حتی 1 سال روانه دریا کنیم. اگر این گروه‌ها از سمت خاور حرکت کرده و از باختر بازگردند، به این معناست که زمین هموار نیست. در حقیقت این امر در سالهای 1519 تا 1522 توسط فرنینداند ماژال و خوان سباستیان الکانو به اثبات رسید. اگر شما نیز دارید که با چشمان خود شواهد را مشاهده می‌کنید، تنها نیستید. برخی افراد مصممند که خودشان این موضوع را بررسی کنند، مانند مایک هیوز از هواداران نظریه زمین تخت در آمریکا، که در زمان نگارش این کتاب در تلاش بود تا خود را با یک موشک دستساز به ارتفاع 1800 پایی که تنها حدود 550 متر است و ساختمان‌های بلندتر از آنی نیز وجود دارند برساند تا بررسی کند که آیا سطح زمین خمیده است یا خیر.
در چنین ارتفاعی احتمالاً هیچ انحنایی دیده نخواهد شد. اولین باری که این موضوع را بررسی کردیم، دولت محلی به دلایل ایمنی او را از انجام این کار منع کرد. بنابراین اگر نسبت به ایده زمین تخت دچار تردید هستیم، اکنون منطقی است که فرضیه جدیدی را بیازماییم. زمین کروی است. فرضیه دوم، زمین همچون تمامی اجرام آسمانی که در آسمان مشاهده می‌کنیم گرد است. برای آزمودن این فرضیه اکنون آن را صحیح در نظر می‌گیریم و پرسش‌هایی مطرح می‌کنیم. اگر زمین گرد است، چرا به نظر هموار می‌آید؟ تصور کنید که روی سطح سیاره دیگر گام برمی‌دارید. آیا همچون زمین مسطح به نظر می‌رسد یا احساس خواهید کرد که روی سطحی خمیده حرکت می‌کنید؟ بیایید یک آزمایش ذهنی انجام دهیم. اگر خورشید را نسبت به اندازه بدن خود بسیار بزرگ در نظر بگیریم، پاسخ روشن است. سطح آن مسطح به نظر خواهد رسید. حال اگر بپرسیم که زمین در صورت کروی بودن چگونه به نظر می رسد، آیا همچنان هموار به چشم می آید یا حس خواهیم کرد که روی کره بزرگ ایستاده ایم؟ اکنون می توانیم اندازه این کره را افزایش دهیم و متوجه شویم که هرچه بزرگتر شود، سطح آن هنگام گام برداشتن مسطح تر احساس خواهد شد. اگر این آزمایش ذهنی برای شما قانع کننده نیست، می توان همان آزمون تجربی را انجام داد که در بررسی فرضیه نخست استفاده کردیم. اگر زمین گرد باشد، کشتی هایی که از شرق حرکت می کنند از غرب باز می گردند. از آنجا که این پدیده رخ داده است، می توانیم فرضیه خود را مبنی بر کروی بودن زمین بپذیریم. امیدوارم توانسته باشیم نشان دهیم که چگونه باید یک نظریه، فرضیه یا استدلال را به شیوه علمی مورد بررسی قرار داد. البته برخی حقایق مطلق بسیار دشوارتر از تایید گرفتن کروی یا تخت بودن زمین هستند. برای نمونه، دانش کنونی ما قادر نیست بیان کند که پیش از رویداد مه‌بانگ چه اتفاقی افتاده است. از منظر فلسفی تقریباً تمامی نظریه‌ها با چالش‌هایی مواجهند. گرچه برخی حقایق مطلق را یافته‌ایم، اما بسیاری دیگر همچنان در پرده ابهام باقی مانده‌اند. از آنجا که نمی‌توانیم با اطمینان مطلق ثابت کنیم که خدا یا خدایانی با آفرینش جهان ما را پدید آوردند، ادعای مبنی بر عدم وجود خدا نیز نخواهم کرد. با این حال این کتاب استدلال‌هایی را بررسی می‌کند که نشان می‌دهد خدایان ادیان رایج تقریباً قطعاً وجود ندارند. باید اذعان کرد که احتمال وجود موجودی برتر که جهان را آفریده نمیتوان کاملا رد کرد، اما به شدت احساس میکنم که این موجود فراتر از درک ادیان بشری است. خدایان توصیف شده در باورهای دینی اغلب کوچک، شخصی، خشمگین و غیر علمی به نظر میرسند، در حالی که اگر خدایی حقیقتا جهان را آفریده باشد، باید موجودی بس فراتر و شگرفتر باشد، آری از احساساتی مانند خشم، شادی، اندوه، انتقام و بی‌نیاز از تایید یا پرستش از سوی آفریدگانش. همان گونه که آزمایش ذهنی نخست نتیجه قطعی ارائه نداد، اما یک دیدگاه را بر دیگری ترجیح داد. استدلال‌ها و آزمایش‌های ذهنی گوناگون که در این کتاب مطرح می‌شوند، نشان خواهند داد که خدایانی که بشر معرفی کرده فاصله زیادی با یک خدای حقیقی دارند. اینکه ما نمی‌توانیم وجود خدا را کاملاً رد کنیم، هیچ دلیلی بر اثبات آن نیست، اما از آنجا که رد مطلق خداوند ناممکن است، هرچند احتمال آن ناچیز باشد، نمی‌توان به طور قطعی عدم وجود خدا را پذیرفت. با این حال می توانیم با قاطعیت خدایانی را که در ذهن بشر تاکنون تصور کرده است با بهره‌گیری از روش علمی رد کنیم. اگر با ذهنی باز به مطالعه ادیان بپردازیم، به سادگی می توانیم شکاف‌ها و تناقض‌هایی را که در ابتدا خود را نشان می دهند مشاهده کنیم. بخش عمده این کتاب به ارائه دلایلی می‌پردازد که خدایان سنتی را که زاده تخیلات بشری‌اند، مانند آپولو، زئوس، یهوه، الله و دیگران مورد نقد قرار می‌دهند. با این حال این کتاب همچون احتمال وجود دارد که خدایی دئیستی را مطرح می‌کند، خدایی که جهان را آفریده اما در امور روزمره بشر یا دیگر گونه‌های حیات و سیارات مداخله نمی‌کند.
به بیان ساده، خدای دئیستی جهان را خلق کرد و سپس آن را به حال خود واگذاشت. باید اذعان کرد که رد کردن وجود یک خدای دئیستی بسیار دشوارتر از رد خدایانی است که ظاهراً در زندگی روزمره ما دخالت می‌کنند و به نیایش‌های ما گوش می‌سپارند. اما خدایانی که برای ما اهمیت دارند همانهایی هستند که انسان‌ها بر سر آنها جنگیدند. این خدایان بی تردید همانهایی هستند که مردم به آنها باور دارند، نه خدایان دئیستی. مدافعان باورهای دینی، به ویژه پیروان ادیان ابراهیمی، اغلب میگویند شما بی خدایان پیوسته در حال تغییر هستید، زیرا علم همواره در حال دگرگونی است. اما ما کتاب آسمانی خود را داریم که تغییر نمی کند و به همین دلیل در باورهایمان ثابت قدم هستیم. درست است که ما در پرتو شواهد و استدلال‌های منطقی اندیشه خود را تغییر می‌دهیم، اما این امر نه تنها نکوهیده نیست، بلکه نشانه‌ای از پویایی و خردورزی است. اما وقتی کسی باوری را به نام خدا مطرح می‌کند، حتی اگر کاستی‌های آن نمایان شود، دیگر نمی‌تواند آن را دگرگون سازد و در نتیجه محکوم به ماندن در حصار اندیشه‌های ناکارآمد می‌شود. هر انسان خردمند با روبرو شدن با شواهد و استدلال‌های قوی‌تر دیدگاه خود را اصلاح می‌کند، اما در مقابل باورمندان به متون کهن همچنان به اسطوره‌ها و عقایدی پایبند می‌مانند که پیشتر نادرستیشان آشکار شده است. یکی از ارزشمندترین ویژگی‌های انسانی توانایی تغییر نگرش است. اما بسیاری از افراد به ویژه سیاستمداران و حقوقدانان از تغییر نظر خود هراس دارند. اما چه ایرادی دارد که فرد با دست یافتن به شواهد قوی‌تر باورهای خود را بازنگری کند؟ بسیاری از افراد از این بیم دارند که اگر به موقع دیدگاهشان را اصلاح کنند به بی‌ثباتی متهم شده‌اند و جدیتشان زیر سوال رود. تأسف‌آور است که جامعه آنانی را که در پرتو شواهد عقلانی اندیشهشان را بهبود می‌بخشند سرزنش می‌کند، اما کسانی را که با وجود شواهد مخالف همچنان به باورهای کهنه چنگ می‌زنند معذور می‌دارد. این همان مشکلی است که من با محافظه‌کاران دارم، زیرا آنها بنا به تعریف از تغییر گریزانند و به سنت‌های دیرینه خود چسبیده‌اند. اما چگونه میتوان وضعیت کنونی را بهبود بخشید بیان که تغییری در آن ایجاد شود؟ خواه خوشایند باشد، خواه ناخوشایند. تغییر امری گریزناپذیر است، حتی برای محافظه‌کاران. اگر همه ما همان گونه که نیاکانمان به اسلام یا مسیحیت پایبند بودند بدون تغییری میماندیم، هنوز هم بردهداری امری رایج بود، چرا که متون مقدس آن را مجاز دانستند. جامعه عاری از بردهداری مدیون کسانی است که جرأت کردند اندیشه‌های خود را تغییر دهند. مدافعان دین به ویژه اسلامگرایان معمولاً استدلال می‌کنند که از آنجا که علم دگرگون می‌شود پس در معرض خطاست، اما کتاب ما تغییر نمی‌کند و از این سخن برای انکار نظریه تکامل بهره میبرند. آنها چنین میپندارند که چون برخی یافته‌های علمی در گذر زمان اصلاح میشوند پس روزی نظریه تکامل نیز ابطال خواهد شد. بنابراین به زعم آنان بهتر است به داستان آدم و حوا پایبند بمانیم، صرفاً به این دلیل که در کتاب مقدسشان آمده است. برخی واقعیات چنان آشکارند که نمیتوان آنها را انکار کرد، مانند اینکه خورشید از ماه بزرگتر است. نظریه تکامل نیز در همین دسته قرار میگیرد. این نظریه نه تنها از طریق مدارک فسیلی که داروین به آنها اشاره کرد، بلکه در سطح ژنتیکی نیز به روشنی تایید شده. تمام گونه‌های زیستی در یک نظام طبقه بندی شده جای میگیرند. تکامل از میان نخواهد رفت. بنابراین پذیرش آن بر پایه شواهد علمی راهی خردمندانه تر از پافشاری بر اسطوره‌هایی است که هیچ پشتوانه علمی ندارند. همانند بسیاری از ادعاهای مدافعان دین، این ادعا که ما تغییر نمی‌کنیم چون کلام خداوند را داریم نیز نادرست است.
برای نمونه 150 سال پیش در جهان اسلام کسی در آیات مربوط به بردگی جنسی تردید نمی‌کرد. اما با گذر زمان این آیات را به شیوه‌های گوناگون تفسیر و تغییر دادند تا با دیدگاه‌های امروزی سازگار شوند. امروزه یکی از مباحث چالش برانگیز در جوامع اسلامی مسئله ازدواج کودکان است. برخی با تغییر روایت‌ها حدیثی که سن عایشه را در هنگام ازدواج با پیامبر 9 ساله ذکر کردند می‌کوشند تا این موضوع را بازنگری کنند. این تغییر نشان دهنده درک ضرورت تحول است. نمونه دیگری از این دگرگونی مسئله تنبیه همسر در اسلام است. در گذشته هیچ کس درباره درستی این امر تردیدی نداشت. اما امروزه به سبب فشارهای جوامع مدرن برخی میگویند محمد هرگز همسران خود را نزد، پس ما نیز نباید چنین کاری کنیم. برخی دیگر میگویند میتوان زن را به آرامی تنبیه کرد، اما نباید آسیبی به او رساند. گروهی نیز پیشنهاد میکنند که این تنبیه صرفا نمادین باشد. چنین تفاسیر متناقضی نشان از آن دارد که با تغییر ارزش‌های اجتماعی باورهای دینی نیز دستخوش تغییر میشوند. این دقیقاً همان دلیلی است که اندیشمندان آزاداندیش از این فاصله میگیرند. چرا که دین در بسیاری از موارد مانعی در برابر پیشرفت فکری است. اگر کتابی وجود نداشت که آدم و حوا را نخستین انسانها معرفی کند، علم زیست شناسی در درک تکامل پیشرفت بیشتری داشت و واکسن‌های مدرن که بدون درک فرایند تکامل امکان پذیر نبودند زودتر ساخته می‌شدند. اگر کتابی نمی گفت همسرانتان را بزنید، جوامع درگیر این بحث نمی شدند که آیا این امر جایز است یا خطا. امیدوارم اکنون درک کرده باشید که تغییر نگرش بر پایه منطق و شواهد علمی نه تنها امری نکوهیده نیست، بلکه گامی ضروری برای پیشرفت است. پس بیایید دین را از دریچه انتقادی بنگریم و از تغییر اندیشه در برابر حقیقت نترسیم. قسمت سوم کتاب نفرین خدا، فصل دوم، ضرورت دین. audiobook.com کریستوفر هیچینز فهمید که جهان به وجود ما اهمیتی نمی‌دهد و زندگی ما تنها تا جایی معنی دارد که ما به آنها معنی می‌دهیم. دکتر لارنس کراوس در مورد کریستوفر هیچینز در کنوانسیون سالانه بیخدایان سال 2012: یکی از رایج‌ترین دلایل مدافعان دین این است که دین برای حفظ نظم در جامعه ضروری است. آنها بر این باورند که اگر خدایی وجود نداشت، جهان به مکانی هولناک تبدیل می‌شد که در آن جنایت‌هایی مانند تجاوز، قتل و سرقت امر عادی می‌بود و هیچکس قادر به جلوگیری از آنها نبود. همچنین معتقدند که دین به باورمندان خود امید و آرامش روحی می‌بخشد و از این رو برای سلامت روانی جامعه لازم است. بسیاری از استدلال‌های دیگر نیز برای ضرورت دین در جامعه مطرح شدند، اما برای جلوگیری از طولانی شدن بحث تنها به رایج‌ترین آنها پرداخته خواهد شد. در گفتگویی که با یکی از دوستان مسلمانم داشتم، او بر این باور بود که دین اهمیت دارد زیرا به ما اخلاق و ارزش‌های انسانی می‌آموزد. اما به شگفتی و در عین حال ناخشنودی من، او برای نشان دادن برتری اخلاقی دینی نمونه‌ای نامناسب و غیر قابل قبول ارائه داد. او گفت که دین به ما کمک می‌کند تا میان روابط انسانی تمایز قائل شویم، زیرا به ما می‌آموزد که نباید با مادران و خواهران خود رابطه‌ای فراتر از روابط خانوادگی داشته باشیم و در غیر این صورت ممکن بود روابط انسانی به شکل نامطلوبی تعریف شود. این سخن او مرا آزرده کرد، اما فرصتی بود تا پاسخی مناسب به او بدهم. از آنجا که دوستم اطلاعی از نظریه تکامل نداشت، برایم روشن بود که چرا او قرآن را کلام خدا می‌داند.
نظریه تکامل بر مفهوم بقای شایسته ترین تاکید دارد، به این معنا که گونه ها از طریق انتخاب طبیعی ادامه می‌یابند. برای مثال اگر یوزپلنگ ها توانایی بالا رفتن از درخت را نداشتند، در برابر شکارچیانی مانند شیرها و شغالها آسیب پذیرتر بودند. در نتیجه آنهایی که بهتر می توانستند از درخت بالا بروند، شانس بیشتری برای بقا و تولید مثل داشتند. تاریخ حیات نشان می دهد که گونه هایی که نتوانستند با محیط خود سازگار شوند، جای خود را به همتایان هوشمندتر و قوی‌ترشان دادند. البته تکامل همیشه به معنی قوی‌تر بودن نیست. پس از انقراض دایناسورها، موجودات کوچکی که زیر زمین زندگی می‌کردند بقای بیشتری داشتند و در نهایت گونه‌های جدیدی از آنها پدید آمدند. اگر این موجودات در سطح زمین زندگی می‌کردند، ممکن بود همراه با دایناسورها منقرض شوند و شاید هرگز بشری به وجود نمی‌آمد. با این حال باید توجه داشته باشیم که اگرچه نظریه داروین به ما نشان می‌دهد که طبیعت بر اساس بقای اصلح عمل می‌کند، اما طرفداران این نظریه هرگز پیشنهاد نمی‌دهند که جوامع انسانی نیز بر این اساس سازماندهی شوند. به عنوان مثال، در طبیعت برخی جانوران در شرایط دشوار فرزندان ضعیفتر خود را از بین می‌برند تا بقای فرزندان قوی‌تر تضمین شود. اما جوامع انسانی بر چنین اصولی بنا نشده‌اند. بیخدایان نیز طرفدار این نیستند که جامعه‌ای بر پایه قانون طبیعت، جایی که قوی‌ترها ضعیف‌ترها را از میان بردارند، شکل گیرد، بلکه بر این باورند که جوامع را میتوان بر اساس خرد و منطق به گونه‌ای بهتر سامان داد. حال به گفتگوی خودم با دوستم بازگردیم. اینکه ازدواج‌های درون خانوادگی، تزویج داخلی خوب است یا بد؟ یک پرسش علمی است، نه فلسفی. اگر انسان‌های اولیه متوجه آسیب‌های آن نمی‌شدند، ممکن بود نسل آنها منقرض شود. با توجه به اینکه ما امروز اینجا هستیم، می‌توان نتیجه گرفت که احتمالاً انسان‌های نخستین از این گونه ازدواج‌ها پرهیز می‌کردند، یا دست کم آنهایی که چنین می‌کردند بقای چندانی نداشتند. بنابراین به دوستم پاسخ دادم که به عنوان یک انسان مدرن می‌دانم که روابط درون خانوادگی از نظر علمی آسیب‌زاست و اگر چنین نبود، شاید پیش از ظهور پیامبرانی مانند مسیح یا محمد نسل انسان از میان می‌رفت. درست است که در برخی تمدن‌های باستانی مانند مصر و روم چنین ازدواج‌هایی در میان طبقات اشرافی رایج بود، اما این امر در میان مردم عموم معمول نبوده است. ممکن است برخی دینداران این نکته را مطرح کنند که من میگویم انسان‌ها صدها هزار سال قبل از مسیح یا محمد وجود داشتند. این سخن درست است، چرا که شواهد علمی بسیاری در سوابق فسیلی این موضوع را تایید می‌کنند. با این حال برخی معتقدند که زمین تنها 6000 سال قدمت دارد. اگر چنین باشد، پرسشی مطرح می شود. از زمان آفرینش تا تولد مسیح تنها 4000 سال فاصله بوده. اگر 4000 سال نخست را به زندگی آدم و نوح اختصاص دهیم، تنها 2000 سال باقی خواهد ماند. در این صورت آیا همه پیامبران و تمدن‌های بزرگی مانند مصر، روم و یونان تنها در این 2000 سال شکل گرفتند؟ حتی بدون ورود به جزئیات، این فرضیه جای تردید دارد. بر اساس روایت‌های مذهبی، فرزندان آدم و حوا برادر و خواهر بودند و میان آنها ازدواج صورت می‌گرفت. در این صورت میتوان گفت که خداوند تزویج داخلی را تایید کرده، اما اگر بعدها متوجه شده که چنین ازدواج‌هایی به زیان بقای بشر است، پس یا دانایی مطلق ندارد یا اینکه میتوانست از ابتدا 2 جفت انسان بیافریند تا چنین مشکلاتی رخ ندهد. به راستی چرا از ابتدا این مشکلات ژنتیکی ایجاد شدند؟ آیا این نشان دهنده نقص در دانش خداوند نیست؟ البته من از ازدواج‌های درون خانوادگی حمایت نمی‌کنم، اما اگر در مورد آنها بیاندیشیم، تنها به دلیل آسیب‌های ژنتیکی مورد نکوهش قرار گرفته است. به عنوان نمونه، شیرهای جنگل در هند به دلیل ازدواج‌های درون گروهی در معرض انقراض قرار دارند. همچنین برخی دانشمندان بر این باورند که بیماری تومور صورت در تاسمانی تا حدودی ناشی از همین ازدواج‌های نزدیک است.
بنابراین اگر تنوع ژنتیکی اهمیتی نداشت، چنین ازدواج‌های قابل قبول تلقی می‌شدند، در حالی که در برخی فرهنگ‌های اسلامی ازدواج میان خویشاوندان نزدیک رایج است. در جوامع غربی این امر به شدت مذموم شمرده می‌شود. در پایان از دوستم پرسیدم که آیا تنها دلیل او برای نداشتن رابطه با خواهر و دخترش دستورات دینی است؟ او که درگیر استدلال خود شده بود پاسخ داد بله، به خاطر خانواده‌اش امیدوارم که هرگز ایمان خود را از دست ندهد. یا شاید بهتر باشد بیاموزد که چنین روابطی زیانبار است، نه به دلیل یک دستور دینی، بلکه به دلیل آنچه که علم به ما می‌آموزد. در مجموع نیازی نیست که برای تشخیص درست از نادرست به داستان‌های کهن و افسانه‌های مذهبی متوسل شویم. کافی است که به دانش و تجربه بشری تکیه کنیم تا بدانیم زمین تنها 6000 سال قدمت ندارد و چرا ازدواج‌های درون خانوادگی نادرست است. انسان راهی طولانی را پیموده است، از قدم زدن برای چندین کیلومتر تا پرواز در آسمان برای هزاران کیلومتر در عرض چند ساعت. و این پیشرفت نه به خاطر داستان‌های اسطوره‌ای، بلکه به دلیل خرد و نبوغ بشری ممکن شده است. این تنها یک نمونه است که نشان می‌دهد دین به طور ناعادلانه مالکیت رفتار اخلاقی را به خود اختصاص می‌دهد. بسیاری از رفتارهای دیگر نیز وجود دارند که دین آنها را تحت مالکیت خود درآورده و اعلام کرده خدا آنها را ممنوع کرده است، از جمله تجاوز، قتل و سرقت. اما آیا افراد مذهبی واقعا باور دارند که اگر یک ناظر خیالی در آسمان وجود نداشت، همه انسان‌ها در زمین به تجاوز، قتل و سرقت روی می‌آوردند؟ بیگمان چنین نیست، چرا که جوامع کمتر مذهبی وجود دارند که با نرخ جرم پایین‌تری زندگی می‌کنند، آنها بدون استفاده از ترس یا خشونت. در پژوهشی که در مجله دین و جامعه منتشر شد، گریگوری پال 18 دموکراسی موفق را مورد بررسی قرار داد و دریافت که جوامعی با کمترین میزان تأثیر مذهبی کمترین میزان جرم را دیز دارند، در مقایسه با جوامعی که به وجود آفریدگار باور دارند. در صدر این فهرست ژاپن قرار دارد، کشوری که 80% جمعیت آن به نظریه تکامل باور دارند و تنها 10%شان به وجود نوعی خدا معتقدند. با اینکه دین اکثریت مردم ژاپن بودیسم است، اما بر اساس نظرسنجی سال 2017 مؤسسه گالوپ تنها 13% از مردم این کشور خود را مذهبی می‌دانند. از نظر آماری ژاپن یکی از کم جرم‌ترین کشورهای جهان است. در ادامه این فهرست کشورهای نروژ، بریتانیا، آلمان و هلند قرار دارند که در آنها دست کم 60% مردم به تکامل باور دارند و کمتر از 1/3 جمعیت به نوعی خدا معتقدند. نرخ قتل در این کشورها حدود 1 تا 2 نفر در هر 100,000 نفر است. این در حالی است که کشور زادگاه من پاکستان با تمام قتل‌ها، تجاوزها و حملات انتحاریش در این مقیاس جایگاه بسیار نازل‌تری دارد. در سوی دیگر این طیف ایالات متحده آمریکا قدرتمندترین کشور جهان قرار دارد که در آن بیش از 50% مردم به خدا ایمان دارند و کمتر از 40% به تکامل باور دارند. این کشور با وجود ادعای پیشرو بودن در مسائل مذهبی، نرخ قتلش 5 برابر کشورهای مذکور و 10 برابر ژاپن است. بر اساس کتاب آمریکایی شاد چگونگی تقسیم مذهبی ما، نوشته رابرت پانتام و دیوید کمپل، 83% مردم آمریکا به نوعی خدا باور دارند و 60 تا 75%شان خود را مسیحی می‌دانند، در حالی که 15% هیچ دینی ندارند. با این حال در زندان‌های ایالتی و فدرال آمریکا 75% از زندانیان مسیحی هستند. اما چرا تنها 6.8% از زندانیان بیدینند، نه 15%؟ این آمار نشان می‌دهد که نرخ جرم در میان افراد مذهبی 2 برابر افراد غیر مذهبی است. البته این به این معنا نیست که افراد مذهبی به دلیل باورهای دینیشان مرتکب جرم می‌شوند، اما نکته مهم اینجاست که مذهب مانعی برای ارتکاب جرم ایجاد نمی‌کند. ترس از یک ناظر الهی که اعمال انسان‌ها را تحت نظر دارد، لزوماً باعث کاهش جرم و بزهکاری نمی‌شود.
در حقیقت در بسیاری از موارد دین خود منشأ خشونت و جنایت بوده. در جهان اسلام تروریسم غالباً از اختلافات سیاسی ناشی از تفاوت‌های مذهبی سرچشمه می‌گیرد. برای مثال برخی مسلمانان شیوه زندگی مسیحیان را نمی‌پذیرند یا اهل سنت قرائت خود از اسلام را برتر از تشیع می‌داند. البته همه اختلافات سیاسی از مذهب نشأت نمی‌گیرند، اما دین یکی از مهمترین عوامل شکاف‌های سیاسی در جهان است. نباید فراموش کنیم که کشورهایی مانند عربستان سعودی هنوز راهی طولانی تا تبدیل شدن به یک جامعه انسانی واقعی در پیش دارند. استفاده از مجازات‌های شدید مانند بریدن دست و اعدام شاید نرخ جرم را کاهش دهد، اما چنین جامعه‌ای محیطی نیست که بتوان آن را آرمانی دانست. هر کسی که تصور می‌کند کشورهایی مانند عربستان سعودی الگوی کاملی از یک جامعه مطلوب هستند، می‌تواند به آنجا نقل مکان کند و زندگی در چنین فضایی را تجربه کند. اگر بخواهیم ادعا کنیم که دین واقعاً موجب صلح و آرامش است، آمارهای ارائه شده نشان می‌دهد که دین در تحقق این وعده ناکام بوده. اما با هر چیزی که به وعده‌هایش عمل نمی‌کند چه باید کرد؟ ما آن را کنار می‌گذاریم و جایگزینی مؤثرتر برای آن می‌یابیم. روشن است که دین جرم را کاهش نمی‌دهد، اما جوامع سکولار و غیر مذهبی از میزان جرم و خشونت کاستند. من از واژه کمتر استفاده می‌کنم، زیرا هیچ فرد بیدینی ادعا نمی‌کند که حذف کامل مذهب جرم را به صفر می‌رساند. اما بر اساس آمارهای موجود می‌توان با اطمینان گفت که میزان جرایم در چنین شرایطی به شدت کاهش می‌یابد. آیا می‌توان دنیایی را تصور کرد که در آن نرخ جرم به نصف کاهش یابد؟ من هیچگاه این ادعا را که مذهب بر زندگی ما تأثیری ندارد جدی نمی‌گیرم. بنابراین نمی‌توان گفت که باید به مردم اجازه داد به هر چیزی که می‌خواهند باور داشته باشند، بدون آنکه این باورها به طور انتقادی بررسی شوند. البته قصد ندارم کسی را با تهدید و اجبار وادار به ترک باورهایش کنم، زیرا این دقیقاً همان شیوه‌ای است که برخی ادیان در پیش گرفته‌اند. اما احساس مسئولیت می‌کنم که این اطلاعات را با بیشترین تعداد ممکن از افراد در میان بگذارم و امیدوارم روزی این ناظر ناکارآمد و زیانبار آسمانی را از معادلات انسانی کنار بگذاریم. مدافعان مذهب غالباً ادعا می‌کنند که دین مردم را به سخاوت و نیکوکاری تشویق می‌کند. من با این ادعا مخالفتی ندارم، اما این حقیقت را نیز نمی‌توان نادیده گرفت که سخاوت تنها در میان افراد مذهبی دیده نمی‌شود. اگر کسی فقط به امید پاداشی جاودانه دست به کار نیک بزند، این چندان شایسته تحسین نیست. سخاوت یکی دیگر از فضایل انسانی است که مذهب سعی در تصاحب آن دارد. برای نمونه بزرگترین خیر جهان بیل گیتس است که تاکنون بیش از 28 میلیارد دلار به امور خیریه اهدا کرده و البته او یک فرد بیدین است. پس از او وارن بافت با نزدیک به 27 میلیارد دلار کمک‌های بشردوستانه قرار دارد و البته او نیز بیخوداست. من ادعا نمی‌کنم که بیدینی افراد را به طور خودکار سخاوتمندتر می‌کند، اما این مثال‌ها نشان می‌دهد که نیکوکاری به دین وابسته نیست. بسیاری از میلیاردرهایی که به عنوان بشردوستان بزرگ شناخته می‌شوند به باورهای مذهبی پایبند نیستند. اگر روزی تمام ادیان از میان برود، کمک‌های خیریه از بین نخواهد رفت، بلکه احتمالاً بدون تأثیر خاصی به مسیر خود ادامه خواهند داد. اکنون می‌خواهم درباره این موضوع سخن بگویم که چگونه دین برای افراد مذهبی تسلی بخش است. تصور کنید گوزنی جوان که در طبیعت متولد می‌شود. چه امیدی می‌تواند داشته باشد در حالی که از همان لحظه تولد باید برای بقا شروع به دویدن کند؟ برای این گوزن تلاش برای زنده ماندن از همان لحظه‌ای که در رحم مادرش شکل می‌گیرد آغاز می‌شود. هیچکس به این گوزن نمی‌گوید که اگر به خدا ایمان داشته باشد امید به زندگی بهتری خواهد داشت. هر لحظه ممکن است آخرین لحظه عمرش باشد اگر یوزپلنگی آن را به عنوان طعمه آسان ببیند. و چرا انسان‌ها تا این حد خواستند که نیاز به تسلی و امید دارند؟ به گفته پروفسور ریچارد دافکینز، جهان به انسان‌ها هیچ امیدی بدهکار نیست. حتی مادرم میگوید وقتی باور دارد خدایی هست که او را از درد و رنج محافظت می‌کند، احساس آرامش بیشتری دارد.
او معتقد است حتی پس از پایان این زندگی به بهشت خواهد رفت و تا ابد در سعادت خواهد زیست. طبیعی است که ما داستان‌های الهام بخش و امید بخش را دوست داریم. برای نمونه داستان آشیل اسکندر کبیر را به یک دانشجوی بزرگ تبدیل کرد. اگرچه عشق او به آشیل برای خودش مفید بود، اما بعید می‌دانم که برای مردمانی که به دست او فتح شدند سودی داشته باشند. به همین ترتیب باور اسامه بن لادن به الله او را واداشت تا افرادی را برای حمله به برج‌های تجارت جهانی استخدام کند. اما این باور کمکی به شهروندان بیگناهی نکرد که به خاطر اعتقاد یک مرد به دوست خیالیش جان خود را از دست دادند. امید و الهام ممکن است خوشایند به نظر برسد، اما نه زمانی که بهانه‌ای برای انجام کارهای هولناک شود. به روشنی پیداست که مفهوم امید ویژگی منحصر به فرد انسان هاست. چرا میلیون ها گونه دیگر در این سیاره هیچ درکی از آن ندارند؟ شاید بتوان گفت که چون نمیتوانند تفکر کنند نیازی به تسلی ندارند. اما آیا یک خرس مادر برای بقای توله‌هایش نمی‌جنگد؟ آیا شیر ماده برای محافظت از فرزندان خود را گرسنگی نمی‌دهد و از گروهش جدا نمی‌شود؟ آنچه انسان را متمایز می‌کند توانایی پیشبینی مرگ است و از همین رو برای فرار از آن به زندگی پس از مرگ باور دارد. این اعتقاد برای برخی نوعی آرامش به ارمغان می‌آورد و به نوعی راهی برای غلبه بر مرگ محسوب می‌شود. البته نمی‌توانم از جانب همه سخن بگویم، اما فکر می‌کنم حتی افراد مذهبی نیز از مرگ هراس دارند. در فیلم مستند دیندار از بیل ماهر، او از یک مؤمن می‌پرسد که اگر زندگی پس از مرگ تا این حد زیباست، چرا خودکشی نمی‌کند تا زودتر به آنجا برود؟ آن فرد پاسخی نداشت، اما این پرسشی ساده و قابل تأمل است. اگر من مشتاق رفتن به مکانی باشم که تصور می‌کنم در آنجا خوشبخت تا ابد خواهم زیست، آیا برای رسیدن به آن عجله نمی‌کنم؟ وقتی در پاکستان بزرگ می‌شدم، همیشه آرزو داشتم که به یک کشور غربی مهاجرت کنم. برای دریافت ویزای آمریکا اقدام کردم، اما متاسفانه به دلیل حملات تروریستی 11 سپتامبر ورود یک مرد جوان مسلمان به آمریکا دشوار بود. در عوض استرالیا درخواست من را پذیرفت و هرگز از انتخاب خود پشیمان نشدم. من شب و روز در آرزوی رفتن به یک کشور غربی بودم و در نهایت موفق شدم. پس چرا یک فرد مذهبی که باور دارد زندگی در بهشت بسیار شکوهمند است برای رسیدن به آن شتاب نمی کند؟ من این پرسش را از مادرم و بسیاری دیگر پرسیدم، اما هنوز پاسخی منطقی و شفاف دریافت نکردم. بنابراین منطقی است که نتیجه بگیریم افراد مذهبی نیز از مرگ هراس دارند و تمایلی به رفتن به بهشت ندارند. اگر واقعا باور دارند که زندگی در آنجا بهتر است، باید برای رسیدن به آن مشتاق باشند. این همان عقیده است که برخی به پسران جوان مسلمان القا می‌کنند تا آنان را متقاعد کنند که با انجام عملیات انتحاری مستقیما به بهشت خواهند رفت، هرچند که این دیدگاه اکثریت مسلمانان نیست. با توجه به این باور به زندگی پس از مرگ در میان افراد مذهبی رایج است، دو احتمال وجود دارد که چرا خودکشی‌های گسترده در میان آنها دیده نمی‌شود. 1. آنها زندگی خود در این دنیا را آنقدر دوست دارند که نمی‌خواهند آن را از دست بدهند. در نتیجه به نوعی ادامه آن در پس از مرگ تصور می‌کنند. در اینجاست که مفهوم بهشت مطرح می‌شود. 2. آنها نگرانند که زندگی خود را مطابق با تعالیم دینی نگذرانده باشند. اینجاست که ترس از جهنم به میان می‌آید. با وجود به این دو احتمال برایم دشوار است که هیچ یک را تسلی بخش بدانم. احتمال نخست نشان می‌دهد که فرد دچار توهمی است که به او کمک می‌کند تا با واقعیت کنار بیاید، اما ترکیب تخیل با واقعیت می‌تواند مشکل ساز باشد. من هم زمانی که کودک بودم پس از تماشای پارک ژوراسیک تصور می‌کردم شاید در گوشه‌ای از جهان دایناسورها هنوز زنده باشند. این خیال برایم جذاب بود، اما هرگز آن را با واقعیت اشتباه نگرفتم. آنچه میتوان گفت درباره بزرگسالی که جهان خیالی در ذهن خود ساختند و واقعا به آن باور دارند. احتمال دوم حتی از تسلی نیز دورتر است. به کودکی گفته شود که اگر گزینه الف را انتخاب کند به بهشت خواهد رفت، اما گزینه ب سرنوشت او را به جهنم خواهند کشاند.
بدیهی است که اگر این موضوع به این سادگی بود هیچکس نگرانی درباره جهنم نداشت. اما از آنجا که دین همواره بار سنگینی به همراه است، زندگی بدون دغدغه در این باره تقریبا غیر ممکن می شود. برای نمونه در تمامی ادیان ابراهیمی اگر شخصی به خداوند ایمان نداشته باشد به جهنم خواهد رفت. در اسلام نوشیدن الکل، همجنسگرا، متولد شدن یا خوراکی‌های غیر حلال سرانجامی جز جهنم ندارد. همچنین رابطه جنسی خارج از ازدواج بدون در نظر گرفتن اینکه در برخی موارد امکان داشتن بردگان جنسی وجود داشته، بلیط بیدرنگ ورود به جهنم محسوب می شود. بسیاری از افراد مذهبی علیرغم انجام این کارها با وحشت از اینکه به جهنم خواهند رفت دچار اضطراب و پریشانی می شوند. اگر چنین احساسی نداشتند، احتمالاً ایمانشان به دینشان چندان ریشه دار نیست. باید اذعان کنم که به عنوان فردی که در خانواده مسلمان پرورش یافته، هنگامی که برای نخستین بار پرسش‌هایی درباره باورهای دینی هم مطرح کردم، وحشت از آتش جهنم مانع از ادامه تفکراتم شد. ریچارد داوکینز این وضعیت را با کودک آزاری مقایسه کرده و من نیز واژه‌ای مناسب‌تر برای توصیف احساسات و هراس‌هایی که ناگزیر از تحمل آنها بودم نمی‌یابم. هنوز هم هنگامی که تصور می‌کنم یک کودک مذهبی چگونه با این اندیشه که گوش سپردن به موسیقی هنرمندانی همچون لیدی گاگا او را به سوختن ابدی در جهنم محکوم می‌کند، دچار ترس و وحشت می‌شود. قلبم از هراس می‌لرزد. آیا هیچ کس می تواند چنین وضعیتی را آرامش بنامد؟ این نه تنها آرامش نیست، بلکه ترس و اضطرابی ویرانگر است. حتی خود مسلمانان نیز آموزه‌های دینی خود را تا اندازه‌ای دگرگون کردند که بتوانند موسیقی و هنر را در زندگیشان بپذیرند. به ویژه در جوامعی که کمتر دچار افراط‌گرایی هستند، مانند پاکستان و ترکیه. درباره این گروه از مسلمانان در آینده خواهم نوشت، اما نمیتوان این واقعیت را نادیده گرفت که هراس از آتش جهنم در ذهن بسیاری از کودکان و بزرگسالان مذهبی ریشه دوانده است. از طریق صفحه فیسبوکی که مدیریت آن را بر عهده دارم، با افراد بیشماری آشنا شدم که چنان به باورهای خود شک دارند که پیوسته در هراس از عذاب جهنم به سر میبرند. زنی که با من تماس گرفت و به او نام مستعار امید میدهم، زیرا از ترس پیامدهای احتمالی خواستار ناشناس ماندن است، در میان عقلانیت و باورهایی که از کودکی در ذهنش نهادینه شده بود سرگردان بود و وحشت از آتش جهنم او را به شدت مضطرب کرده بود. این یکی از پیام‌های اوست. سلام، واقعا نمیدانم با زندگیم چه کنم. از کودکی همواره به من گفتند که اگر از قوانین اسلام پیروی نکنم پس از مرگ در آتش جهنم خواهم سوخت. اکنون که بزرگتر شدم و درباره این باورها پرسش‌هایی در ذهنم شکل گرفته است، همچنان از ترس جهنم رهایی ندارم. آیا منطقی است که خدای مهربان و بخشنده انسان را تنها به دلیل پرسشگری یا تردید درباره مسائلی که هیچ دلیل روشنی برای آنها وجود ندارد مجازات کند؟ احساس می‌کنم در کابوسی گرفتار شدم که هرگز از آن بیدار نخواهم شد. هر بار که تلاش می‌کنم به طور منطقی فکر کنم و از این باورها فاصله بگیرم، وحشت سراسر وجودم را فرا می‌گیرد و نمی‌دانم چگونه با آن مقابله کنم. آیا شما هم همچین احساسی را تجربه کرده اید؟ چگونه با آن کنار آمدید؟ این پیام تنها نمونه ای از صدها پیامی است که دریافت می‌کنم. این هراس و اضطراب ناشی از باورهای مذهبی نشان دهنده آن است که این اعتقادات تا چه اندازه می‌توانند اثرات مخربی بر روان افراد بگذارند و چگونه ذهن آنان را درگیر خود می‌کنند. ویدیویی را ویژه برای امید ساختم تا به او کمک کنم که با این دوباره تصمیم گیری غیر منطقی مقابله کند.
اینجا نحوه پاسخگویی من است. من میبینم که امید دچار هراس و اندوه است، زیرا با این اندیشه که زندگی تنها چیزی است که وجود دارد در کشمکش است. مبلغان مذهبی به ما میگویند که اگر بهشت یا دوزخی در کار نباشد، زندگی هیچ هدفی نخواهد داشت. من هرگز این ادعا را جدی نمی گرفتم تا زمانی که دریافتم برخی افراد واقعا تحت تاثیر آن قرار می گیرند. در نهایت چرا ما اینجا هستیم؟ ما بدون هیچ انتخابی در کشوری، دینی و نژادی خاص به دنیا می آییم. حتی ناممان را بدون رأی و نظر خودمان دریافت می کنیم. سپس به مدرسه می رویم. اگر بخت یارمان باشد بزرگ می شویم، فرزند می آوریم، پیر می شویم و در نهایت می میریم. بله، به نظر می رسد چرخه بیهوده است، به ویژه زمانی که هرگز چنین مسیری را انتخاب نکرده باشیم. دست کم این همان برداشتی است که افراد مذهبی از نگرش ما به زندگی دارند. یکی از آموزه‌های خدا ناباوری فروتنی است. لحظه‌ای به این فکر کنید جهان برای ما آفریده نشده است. ما موجوداتی ویژه نیستیم، در سیاره‌ای کوچک در حاشیه یک کهکشان عادی که تنها یکی از صدها میلیارد کهکشان زندگی می‌کنیم. اگر این اندیشه شما را به فروتنی وادار نکند، پس دیگر چه چیزی میتواند چنین اثری داشته باشد؟ ما میمیریم. خب که چه؟ هیچ ناظر مطلقی بر ما نظارت ندارد که چه اهمیتی دارد که به دلیل کارهای نیکمان پاداش نمیگیریم، یا اینکه برخی افراد بدون دریافت پاداشی برای نیکوکاری هایشان زندگی را سپری میکنند و برخی دیگر بدون کیفر برای اعمال ناپسندشان. چرا همیشه باید خود را موجوداتی ویژه بپنداریم؟ به گورخری بیاندیشید که در جهانی پرخطر زاده می شود. از همان لحظه نخستین ناچار است از چنگال شیرها و پلنگها بگریزد. بیشتر آنها پیش از رسیدن به 1 سالگی جان می بازند و در بهترین حالت به هیچ انتخابی شکار و خورده می شوند. آنها نیز مانند ما گونه خود را برنگزیدند، اما خواهان زندگی بودند. افسوس که بدون هیچ اختیاری سرنوشتی دیگر برایشان رقم خورده است. چنین وضعیتی سرگذشت بیشتر انسانها در صدها هزار سال گذشته بوده است. جسارتاً باید گفت ما خوشبختیم که در زمانه‌ای زندگی می‌کنیم که امید داریم تا 70 یا 80 سال عمر کنیم. از دوستی‌ها، غذاهای لذیذ، سفر، موسیقی و هنر لذت ببریم. آیا این ارزش زندگی نیست؟ به آنانی که از بی‌هدفی زندگی دچار اندوهند میگویم که اگر دوستان خیالی در آسمان را کنار بگذارید، حقیقتاً آزاد شده اید. گویا از کودکی به بلوغ رسیده اید. دیگر نیازی ندارید که کسی دستان شما را بگیرد. اکنون می توانید آن را رها کرده و در دنیای گسترده آزادانه کاوش کنید. پدر و مادر واقعی شما همیشه وجود دارند، اما این پدر خیالی در آسمانی که هیچ گواهی برای وجودش نیست، چیزی جز یک توهم نیست. رها کردن دستان خیالیش باید منبعی از شادی و رهایی باشد. بله، همه ما روزی خواهیم مرد، اما چه کسی میتواند بگوید که در آینده نزدیک، شاید در 30 سال آینده یا کمتر، علم نتواند عمر انسان را از 80 سال به 200 سال یا حتی بی نهایت افزایش دهد؟ زندگی جاودانه هدف را تعریف نمی کند. پس چرا باید باور کنیم که پس از مرگ به جهانی دیگر خواهیم رفت و تا ابد خوشبخت خواهیم زیست؟ در آنجا چه خواهیم کرد؟ از خواب بیدار میشویم، غذا میخوریم، به روابط انسانی میپردازیم، میخوابیم و این چرخه تا بی‌نهایت تکرار میشود؟ من این اندیشه را ملال‌آور می‌یابم. اگر چیزی باشد که معنای زندگی را توهین کند، همین تصویر جاودانگی است. ما این هدیه بیمانند زندگی را به هیچ انتخابی و از روی تصادف از طبیعت دریافت کرده ایم. اما با این همه همچنان هدیه است. ما می توانیم هر روز بیدار شویم و به کاری بپردازیم که به زندگیمان معنا می بخشد. می توانیم پزشک شویم و درد بیماران را کاهش دهیم، یا نیکوکار باشیم و رنج کسانی را که از رفاه محرومند بکاهیم. می توانیم به زندگی خود هر هدفی که می خواهیم بدهیم، اما در جایگاه هدایت کننده ایم. شخصا حس عظمت و رضایت را در لحظاتی میابم که با یک غذای گرم یا پتوی نرم به انسانی نیازمند یاری میرسانم.
احساس خرسندی دارم که هر زمان که بتوانم اندکی از بار مشکلات دیگران بکاهم. از این رو همصحبتی با افرادی چون شما، شنیدن دغدغه‌هایتان و تلاش برای یافتن راه حلی برای آنها برایم شادی بخش است. این صفحه بیشتر یک گروه حمایتی برای افرادی مانند شماست. هر زمان که بخواهید می توانید برای ما بنویسید. برخی از شما به فهرست دوستان شخصی من در فیسبوک اضافه شده اید. بنابراین می توانیم زندگی خود را به نوعی با یکدیگر به اشتراک بگذاریم. هرگز در نوشتن برای ما تردید نکنید. ما 3 مدیر داریم که بخش زیادی از وقت خود را به این کار اختصاص دادند تا بتوانیم با شما همدردی کنیم. شاید نتوانیم همه مشکلات شما را حل کنیم، اما می توانیم به آنچه می خواهید بگویید گوش دهیم. یک چیز قطعی است: از بزرگترین ستارگان تا کوچکترین ذرات هیچ چیز برای همیشه باقی نمی ماند. اتم ها معمولاً از بین نمی روند، اما حتی آنها نیز هنگامی که جهان در 100,000 تریلیون سال آینده به پایان برسد نابود خواهند شد. ما نیازی نداریم که احساس خاصی داشته باشیم. نیازی نداریم که تا ابد زندگی کنیم. احساسات خوشحالی، عصبانیت، غم و حسادت همیشگی نیستند. برخی افراد این احساسات را بیشتر از دیگران در خود نگه می‌دارند، اما این به آن معنا نیست که آنها همیشه در همان وضعیت باقی می‌مانند. رهایی از خشم و چیزهایی که شما را آزار می‌دهد نخستین گام برای رسیدن به یک حالت ذهنی آرام و خنثی است. اما به دلایل مختلف خوشحال می‌شویم. اما همان دلایل نیز محو می‌شود و در نهایت ذهن ما به یک وضعیت خنثی باز می‌گردد. ما به دلایل مختلفی ناراحت می‌شویم، مانند شکست در عشق، مشکلات دوستی، فشارهای مالی، شکست‌های شغلی و غیره. هرچقدر هم که در آن لحظه احساس کنید راهی برای رهایی از این غم وجود ندارد، باور کنید که همیشه راهی هست. کافی است که به تلاش ادامه دهید و هرگز تسلیم نشوید. پس از آنکه این ویدیو را ساختم و به امید تقدیم کردم، ما دوستان بسیار نزدیکی شدیم و او اکنون احساس بهتری دارد. دیگر نیازی ندارد که برای یافتن معنا در زندگیش به ایمان به خدا متوسل شود. از آن زمان او به کشورهای جدیدی سفر کرده، دوستان تازه‌ای پیدا کرده و از زندگی به بهترین شکل ممکن لذت می‌برد. زمانی که مادرم گفت احساس آرامش می‌کند که روزی به بهشت خواهد رفت، از او پرسیدم که آیا احتمال دارد به دوزخ برود؟ چرا که فیلم تماشا می‌کند، موسیقی میشنود و بر این باور نیست که همجنسگرایان یا افراد مرتضی باید کشته شوند. می توانستم تغییر رنگ چهرهش را ببینم که وحشت زده شده بود و کمی احساس بدی پیدا کردم که چنین اضطرابی را در وجودش ایجاد کردم. پس از آنکه از چنگال این باورها آزاد شدم، بارها از خودم پرسیدم که ایده بهشت و دوزخ از کجا آمده است. به این نتیجه رسیدم که ما برای ترساندن کودکانمان از ارواح خیالی یا مجازات‌هایی استفاده می‌کنیم تا آنها را وادار به اطاعت کنیم. گمان می‌کنیم که حداقل به این شکل به حرف ما گوش خواهند داد، اما برای من هیچ وقت کارساز نبود. مادرم به من میگفت که شبها بیرون نروم و مانند جغد ندوم، وگرنه الله خواهد آمد و پاهایم را خواهد برید. من از این تهدید میترسیدم، اما در نهایت همان کارهایی را انجام میدادم که میخواستم. بیرون میرفتم، ورزش میکردم و میدویدم، انگار که فردایی وجود ندارد. به همین ترتیب به کودکان یاد داده می شود که اگر به خدا ایمان نداشته باشند برای همیشه در دوزخ خواهند سوخت. عجیب اینجاست همانطور که من تهدیدهای مادرم را نادیده می گرفتم، افراد مذهبی نیز تهدیدهای خدای خود را نادیده می گیرند و همچنان به کارهای خود ادامه می دهند. مرتکب هر گناهی می شوند، اما برخلاف من همچنان که باور به بهشت و دوزخ پایبند می مانند. ایمان اسلامی ادعا می کند کسانی که در این دنیا گناه می کنند هم در دنیا هم در آخرت مجازات خواهند شد. اما چرا بسیاری از افراد بدون هیچ مجازاتی از دنیا می روند؟ از کجا می دانیم که آنها در دوزخ خواهند سوخت؟ یک بار در حال تماشای برنامه‌ای بودم که در آن کاردینال جورج پل به ریچارد داوکینز گفت ما خوشحالیم می دانیم هیتلر اکنون در دوزخ می سوزد. او فکر میکرد که این مجازات عادلانه برای 50 میلیون قربانی اوست. اما آیا زمین واقعا چیزی به ما بدهکار است؟
فقط به این دلیل که فکر کردن به سوختن هیتلر در دوزخ برای ما خوشایند است، آیا کافی است که باور کنیم او واقعا در دوزخ است؟ حالا درباره بهشت، جایی که رودهایی از شیر و شراب جاری است و 72 دختر باکره در انتظار مردان هستند و فقط یک شوهر برای زنان. جایی که هرگز نخواهیم مرد و هرچه بخواهیم در اختیار خواهیم داشت. چطور؟ آیا این یک رویای زیبا نیست؟ اما چه شواهدی برای وجود آن وجود دارد؟ هیچ. احتمال وقوع آن چقدر است؟ تقریبا 0. آیا واقعا می‌خواهید تمام عمر خود را بر پایه یک رویای نامحتمل هدر دهید و از گوش دادن به موسیقی، لذت بردن از هنر یا حمایت از حقوق برابر زنان چشم پوشی کنید؟ آیا حاضرید نیمی از جمعیت بشر را از حقوق اساسیشان محروم کنید فقط به این امید که شاید بهشت واقعی باشد؟ من قطعا نمیخواهم عمر خود را صرف چنین رویایی کنم. به همین دلیل است که ایمان به عنوان یک فضیلت آموزش داده می شود. زیرا با توجه به احتمال ناچیز بهشت و دوزخ انسان مجبور است درباره آنها شک کند. مهم این است که چقدر به اعمال خود پایبند باشید، اما این مبارزه دائمی در ذهن افراد مذهبی به سختی میتواند آرامش بخش باشد. سرانجام چه چیزی میتواند تضمین کند که صرف اعتقاد به چیزی فارغ از میزان آرامش بخشی آن را به حقیقت بدل میکند؟ همانطور که باور من به وجود دایناسورها در برخی مناطق ناشناخته جهان برایم آرامش بخش و شادی آفرین بود، اما این باور آن را به واقعیت تبدیل نکرد. به همین ترتیب اعتقاد شما به زندگی پس از مرگ که مایه آرامش شماست لزوماً به معنای واقعی بودن آن نیست. چنین باورهایی ممکن است برای پیشرفت نوع بشر خطرناک هم باشد. در قرون وسطی کلیسای کاتولیک به عنوان نهادی قدرتمند علم و دانش را در سیطره خود می‌پنداشت. آنان باور داشتند که زمین در مرکز جهان قرار دارد و این باور کلیسا را در جایگاهی متمایز میان ساکنان زمین قرار می‌داد. برای کلیسا اطمینان بخش بود که زمین مرکز جهان است و همه چیز در کیهان گرد ما می‌چرخد. آیا این اندیشه دلپذیر نیست که ما انسان‌ها آنقدر ویژه‌ایم که میلیاردها کهکشان با تریلیون‌ها ستاره برای ما آفریده شده‌اند؟ ایده تسلی بخشی است. دیگر آن بود که زمین تنها سیاره است که از حیات پشتیبانی می‌کند و این یعنی ما بسیار خاص هستیم. این باور چنان آرامش بخش بود که زمانی که فیلسوف برجسته جوردانو برونو پیشنهاد داد که در سایر کهکشان‌ها ستارگانی مشابه خورشید ما وجود دارند که ممکن است سیاره‌هایی همچون زمین داشته باشند، او را زنده در آتش سوزاندند. او بیش از حد به حقیقت نزدیک شده بود و تا اوایل ژانویه 2018 3726 سیاره کشف شده است. یوهانس کپرنیک و پس از او گالیله تایید کردند که زمین مرکز جهان نیست. کلیسا هر سه این اندیشمندان را به جرم کشف رازهای کیهان تحت آزار و تعقیب قرار داد و در حقیقت روند پیشرفت بشر را کند کرد. کلیسا امروز نیز با تبعیض علیه همجنسگرایان و مخالفت با پیشگیری از بارداری همان مسیر را دنبال می‌کند. هرچند کلیسای کاتولیک از زمان برونو تاکنون تحول یافته و رسما نظریه تکامل را پذیرفته است، اما نمیتوان همین را درباره اسلام گفت. حال آیا این باور که انسان‌ها چنان ویژه‌اند که همه چیز در جهان به گرد آنها میچرخد به حقیقت بدل شد؟ بدون شک خیر. مشروعیت کسانی که امروز میگویند مردم به دین نیاز دارند زیرا برایشان آرامش بخش است چیست؟ اجازه دهید پیش بینی کنم که در واقع تکرار تاریخ است. زمانی که باور به موجودی الهی در آسمان‌ها را کنار بگذاریم، نه نوع بشر نابود خواهد شد و نه جامعه ما به هرج و مرج فرو خواهد رفت. پدیده پزشکی به نام اثر دارونما وجود دارد که باعث می‌شود افراد احساس بهتری داشته باشند. اگر به آنها گفته شود که درمان شدند، اگر به بیماری سرطان قرصی داده شود و به او گفته شود که سرطانش درمان شده، او واقعا احساس بهبودی می کند و تصور می کند که بر بیماری غلبه کرده است. اما صرف اینکه بیمار احساس بهتری دارد به این معنا نیست که سرطان واقعا از بین رفته است. به همین ترتیب هرچند دین به نظر می‌رسد برای مردم آرامش بخش باشد، اما نمی‌توان این آرامش را دلیل بر واقعی بودن آن دانست.
بنابراین ایمان به خدا و زندگی پس از مرگ را نمیتوان به عنوان حقیقتی تسلی بخش تلقی کرد. یکی از فیزیکدانانی که برای او احترام قائلم، دکتر میچو کاکو، در مناظره‌ای با عنوان آیا جهان هدفی دارد شرکت کرد. او اظهار داشت که پرسش درباره وجود یا عدم وجود خدا مسئله علمی نیست. من نمیتوانم با این گفته بیش از این مخالف باشم. دکتر کاکو ادامه داد که ما احتمالاً تا 100 سال آینده نیز در مورد این مسئله بحث خواهیم کرد. بنابراین مطرح کردن آن از اساس بیهوده است. اما آیا انسان‌ها هزاران سال درباره منشأ خود کنجکاو نبودند؟ آیا آنها درباره چگونگی آغاز جهان سوال نکردند؟ دشواری یافتن پاسخ به معنای نادرستی پرسش نیست. برعکس، ما تاکنون بسیاری از خدایان شناخته شده را رد کرده ایم. تنها چیزی که به سختی میتوان آن را رد کرد خدایی مبهم است که در نهایت تفاوتی ایجاد نمی کند، چرا که تأثیری بر شیوه زندگی ما ندارد. دکتر کاکو همچنین گفت که برخی معتقدند ممکن است ما ژن خدا باوری داشته باشیم، ژنی که ما را به باور به قدرتی برتر سوق می‌دهد. پیشتر نشان دادم که صرف تمایل ما به باور چیزی آن را به حقیقت بدل نمی‌کند. اما چرا اصلا در حال طرح این پرسش هستیم؟ اگر واقعا ژنی داریم که ما را به ایمان به قدرتی برتر سوق می‌دهد، آیا نباید از طریق علم آن را از میان برداریم؟ همان گونه که دیگر دم نداریم چرا که نیازی به آن نیست، شاید بتوانیم به سمت حذف این ژن بیفایده هم حرکت کنیم. اکنون که نشان دادم دین برای تمدن بشر ضروری نیست، به بررسی لزوم کنار گذاشتن آن میپردازم. دین مانع از تکامل فکری شما می شود، در حالی که جوامع دینی نیز همواره در حال تغییر و تحولند. مهم است که سرعت این تغییر را با جوامع کمتر دینی مقایسه کنیم. دین به ویژه اسلام شما را به تغییر دیدگاه ترغیب نمی کند. تغییر نظر می تواند به عنوان امری منفی تلقی شود. از این رو سیاستمداران و کلاً مردم عادی تلاش می کنند در مواضع اولیه خود پافشاری کنند. هرچند ثبات بر باورها امری ارزشمند است، اما باید همواره پذیرای گفتگو و مباحثه بود. برای نمونه، اگر طرفدار مجازات اعدام هستید، باید آماده باشید که مزایا و معایب آن را مورد بحث قرار دهید. اگر استدلال بهتری مطرح شود، نباید از تغییر موضع خود شرمنده باشید. دین این گفتگو را متوقف می‌کند و شما را وادار می‌سازد تا به باورهایی که درست به نظر می‌رسد بچسبید و در برابر پیشرفت مقاومت کنید. برای مثال، در اسلام همجنسگرایی، برابری جنسیتی و روابط پیش از ازدواج هرگز پذیرفته نمی‌شود. اما کشورهای مسلمان به آرامی در حال حرکت به سوی پذیرش این مفاهیم هستند. 200 سال پیش هیچ کس در جهان اسلام بردهداری را محکوم نمی‌کرد، چرا که در اسلام مجاز بود. اما جوامعی که بردهداری را برچیدند، جهان اسلام را نیز به تغییر واداشتند. پیشرفت همچنان در جریان است، اما بدون دین این روند نمی‌توانست بسیار سریع‌تر رخ دهد. پیشرفت همچنان در جریان است، اما بدون دین این روند می توانست بسیار سریع‌تر رخ دهد. آلن، مادر شریک زندگی من، یک کاتولیک متعصب و انسانی شریف بود که زندگی طولانی و سالمی داشت. او زنی قوی و مستقل بود که به عنوان پرستار سخت کار می‌کرد و با فداکاری بیماران را درمان می‌کرد و 4 فرزند شایسته پرورش داد. در سال 2015 او به بیماری نورون حرکتی مبتلا شد و پزشکان حداکثر 2 تا 3 سال برای او پیش بینی کردند. در برابر چشمان ما، او که زنی سالم و قدرتمند بود، ظرف چند ماه رو به تحلیل رفت. این دوران برای فرزندانش بسیار دشوار بود، زیرا عادت نداشتند مادر قوی و مستقل خود را چنین ناتوان ببینند. آلن میخواست به طور مستقل و محترمانه از طریق اوتانازی بمیرد، اما در کشور ما هنوز کسانی هستند که دیدگاه‌های مذهبی خود را به دیگران تحمیل می‌کنند. جنبش اوتانازی داوطلبانه تنها یک مانع دارد: مسیحیت سازمان یافته در استرالیا. دینی که آلن به آن ایمان داشت اکنون مانعی در برابر آزادی و انتخاب شخصی او شده بود. دانیل اندروز، نخست وزیر ویکتوریا و یک کاتولیک معتقد، از منتقدان سرسخت اوتانازی
اتانازی داوطلبانه بود. به عنوان یک کاتولیک رومی او موظف بود با این موضوع مخالفت کند، حتی با وجود استدلال‌های قوی در حمایت از آن. اما پس از تجربه شخصی و دردناک نگاه او به این مسئله تغییر کرد. پدرش به نوعی سرطان نادر مبتلا شد و پس از یک دوره طولانی و پررنج در سال 2016 درگذشت. مشاهده درد و رنج پدر دیدگاه او را دگرگون کرد. این نمونه آشکار از تأثیر باورهای دینی بر تغییر دیدگاه افراد است. اگر پدرش در چنین شرایطی قرار نمی گرفت، آیا اندروز همچنان معتقد سرسخت اتانازی داوطلبانه باقی می ماند؟ آیا این عادلانه است که تغییر عقیده او تنها به دلیل یک تجربه شخصی رخ داده باشد؟ اتانازی داوطلبانه هنوز در استرالیا حتی در ویکتوریا قانونی نیست، اما بحث در این زمینه آغاز شده است و دیر یا زود عقلانیت و حس انسانی بر باورهای سنتی غلبه خواهد کرد. برای من جای تعجب دارد که چگونه دین چنین نفوذی بر جامعه دارد. اگر کسی بر اساس باورهای دینی خود نمیخواهد دست به خودکشی بزند، این تصمیمی شخصی است، اما چرا باید این دیدگاه را به کسانی که هیچ ارتباطی با آن دین ندارند تحمیل کند؟ اگر فردی از یک بیماری لاعلاج رنج میبرد و میداند که در ماه‌های آینده دچار درد و رنج شدیدتری خواهد شد، چرا نباید حق داشته باشد که در مورد پایان زندگیش تصمیم بگیرد؟ من هیچ ارتباطی با مسیحیت کاتولیک یا اسلام ندارم، پس چرا باید قوانین این ادیان بر زندگی من هم اعمال شود؟ ممکن است تصور شود که اشاره به تغییر نظرات مذهبیون تناقضی در این استدلال ایجاد می کند. اما در واقع این خود شکستی برای دین محسوب می شود. اگر محمد امروز ظهور می‌کرد، شاید از اینکه مسلمانان با همجنسگرایان، غیر مسلمانان و به ویژه بیخدایان روابط دوستانه دارند، زنان در جامعه حضور فعال دارند و دیگر قوانین سختگیرانه گذشته رعایت نمی‌شود، شگفت زده می‌شد. این نشان دهنده ناتوانی دینی در حفظ پیروان خود در چارچوب باورهای قرون گذشته است. با وجود تلاش‌های دین، اخلاق انسانی همواره در حال تکامل است، در حالی که اسلام یک چارچوب رفتاری سختگیرانه ارائه داده که نباید نقض شود. اگر اسلام، مسیحیت و دیگر ادیان بردهداری را تایید نمی‌کرد، شاید بشریت قرنها زودتر از آن رهایی می‌یافت. شاید حتی در دوران رنسانس. اگر زنان مسلمان مجبور به تبعیت از مردان نبودند، زنان عربستان تا سال 2017 برای دریافت حق رانندگی انتظار نمی‌کشیدند. اگر همجنسگرایی به عنوان گناه تلقی نمی‌شد، کشوری پیشرفته مانند استرالیا تا همین چند سال پیش برای قانونی شدن ازدواج همجنسگرایان منتظر نمی‌ماند. و کشورهای مسلمان نیز مجبور نبودند تا چندین دهه دیگر برای چنین تغییراتی صبر کنند. این تغییرات در نهایت رخ خواهند داد، اما دین تنها عاملی است که روند این پیشرفت را کند می‌کند. از این رو کنار گذاشتن دین امری ضروری به نظر می‌رسد. قسمت 4 از کتاب نفرین خدا، افسردگی. avogebook.com چه بی خدا باشید، چه مسیحی یا مسلمان، ممکن است با این ادعا مواجه شده یا حتی خود آن را مطرح کرده باشید که بی خدایان صرفاً گروهی از افراد افسرده هستند. این ادعا به ویژه در میان مسلمانان و حتی برخی غیر مسلمانان رواج دارد. استدلال اصلی این دیدگاه معمولاً چنین است: از آنجا که بی خدایان در دوران سختی تکیه‌گاهی ندارند، پس دچار افسردگی می شوند. در ابتدای این فصل لازم است به روشنی بیان کنم که من میان خودکشی و باورهای دینی ارتباطی قائل نیستم. در حقیقت این دو مقوله را از یکدیگر جدا می دانم. با این حال لازم است استدلال‌های مطرح شده را به طور دقیق بررسی کنیم.
بسیاری از مسلمانان این ادعا را با اشاره غیر مستقیم به آمار خودکشی در کشورهای توسعه یافته مانند ژاپن، کره جنوبی و ایالات متحده در مقایسه با آمار پایین خودکشی در کشورهای مسلمانی همچون پاکستان، عربستان سعودی و ایران مطرح و تقویت می‌کنند. بیایید نگاهی دقیق به وضعیت برخی از این کشورها بیاندازیم. کشور قزاقستان آمار خودکشی 27.5، کره شمالی 24.1، ژاپن 15.4، نیجریه 15.1، آمریکا 12.6، سودان 11.4، استرالیا 10.4، جنوب سودان 9.6، عربستان سعودی 3.9، ایران 3.6، پاکستان 2.5. قزاقستان با جمعیتی عمدتاً مسلمان پس از سریلانکا، گویان و مغولستان در رتبه 4 قرار دارد، در حالی که هیچ یک از این سه کشور نخست عمدتاً بیدین محسوب نمی‌شوند. درست است که نرخ خودکشی در کشورهای مسلمان مانند پاکستان، ایران و عربستان سعودی نسبتاً پایین است، به ویژه اینکه دو کشور اخیر دارای حکومت‌های سرکوبگر هستند. از سوی دیگر پاکستان جامعه‌ای نسبتاً فقیر دارد، اما به اندازه آن دو کشور سرکوبگر نیست. حال این پرسش مطرح می شود که چرا این کشورهای مسلمان نرخ خودکشی بسیار پایینی دارند؟ خودکشی در اسلام حرام است و این می تواند یکی از دلایل باشد، اما تنها دلیل آن نیست. به عنوان یک پاکستانی به خوبی می دانم که موارد خودکشی به طور سیستماتیک از گزارش‌های رسمی حذف می شوند، زیرا خودکشی در جامعه به عنوان ننگ و رسوایی تلقی می شود. خودکشی و تجاوز دو معضل بزرگ اجتماعی در پاکستان هستند که به دلیل فشارهای اجتماعی به شدت کمتر از واقعیت گزارش می شوند. همان گونه که گزارش‌های حقوق بشری منتشر شده از عربستان سعودی و ایران چندان قابل اعتماد نیستند، آمارهای رسمی مربوط به خودکشی هم در این کشورها قابل اعتماد نیستند. خودکشی بیشتر به وضعیت روحی و روانی فرد بستگی دارد تا صرفاً باور به خدا یا عدم آن. عوامل بسیاری در این پدیده دخیلند. اگر ایمان به خدا به تنهایی می توانست مانع خودکشی شود، قزاقستان که کشوری عمدتاً مسلمان است نباید چنین نرخ بالای خودکشی را تجربه می کرد. افسردگی حالتی طولانی مدت از اندوه است که می تواند دلایل متعددی داشته باشد، از جمله مشکلات مالی، دشواری‌های شغلی، از دست دادن عزیزان و غیره. همچنین برخی از موارد افسردگی ناشی از عدم تعادل‌های شیمیایی در مغز هستند که کاملاً خارج از کنترل فرد است. از آنجا که در اینجا به افسردگی ناشی از مشکلات مادی یا رفتاری می‌پردازیم، تنها به بررسی اندوه طولانی مدت خواهیم پرداخت و نه اختلالات شیمیایی مغز. همان گونه که شادی، خشم، عشق، نفرت و حسادت را تجربه می‌کنیم، اندوه نیز بخشی از یک تجربه انسانی است. اندوه یکی از پیامدهای زندگی است و باید آن را در کنار تمامی جنبه‌های مثبت زندگی پذیرفت. نیبل قریشی، یک مسلمان آمریکایی که به مسیحیت گروید، از سوی برخی مسلمانان به شدت مورد حمله قرار گرفت. این گروه از مسلمانان هنگامی که او در 30 سالگی به سرطان معده مبتلا شد، به نوعی از این اتفاق خرسند شدند. فضای اینترنت مملو از مطالبی بود که بیماری او را به عنوان مجازاتی از سوی خدا برای ترک دین اسلام تفسیر می‌کردند. البته این گونه رفتارها محدود به مسلمانان نیست. زمانی که احمد دیدات، روحانی مسلمان که به شدت از مسیحیت انتقاد می‌کرد، در سال 2005 درگذشت، برخی از مسیحیان مرگ او را به عنوان مجازات الهی تفسیر کردند. او پس از سکته مغزی به طور کامل فلج شد و تنها با حرکت چشمهایش قادر به برقراری ارتباط بود. او 9 سال آخر عمر خود را در بستر بیماری گذراند و ویدیوهایی از او منتشر شده که تنها با چشمانش واکنش نشان میداد.
در حالی که ممکن است او تنها فلج شده باشد و مانند هر فرد دیگری که دچار این وضعیت می‌شود رفتار کرده باشد. برخی مدافعان مسیحیت از وضعیت او سوء استفاده کرده و آن را به نشانه‌ای از مجازات الهی جلوه دادند. این نمونه‌ای از باورهای دینی بر رفتارهای غیر انسانی است. آنچه بر نبیل قریشی یا احمد دیدات رخ داد ممکن است برای هر فرد دیگری صرف نظر از باورهای مذهبیش اتفاق بیفتد. این افراد باید درک کنند که اگر چنین وقایعی مجازات الهی بودند، پس نباید افراد همکیش آنها به بیماری‌های مشابه دچار می‌شدند. من بی خدا هستم و انسان. احتمال دارد در طول زندگی به بیماری‌های همچون سرطان، سکته مغزی یا حمله قلبی دچار شوم. همچنین روزی خواهم مرد و شاید این فرایند دردناک هم باشد. اما می‌دانم که از نظر زیستی تفاوتی با دیگران ندارم و هیچ امتیاز خاصی برای ادامه زندگی ندارم. همانطور که بیماری ممکن است بر هر فردی رخ دهد، افسردگی نیز گریبانگیر هر کسی می‌شود. آنچه حتی نگران کننده تر است، تلاش مدافعان مذهبی برای استفاده از بدبختی یک فرد در حال مرگ به منظور وادار کردن او به پذیرش دین خودشان است. جملاتی مانند به مسیح بپیوند تا از عذاب ابدی نجات یابی، یا الله را به عنوان خدای یگانه و محمد را به عنوان آخرین پیامبر بپذیر، در لحظات پایانی زندگی افراد مطرح می شود. ولید علی، مدافع سرشناس اسلام در استرالیا، در برنامه تلویزیونی اظهار داشت که پذیرش خدا در لحظات آخر عمر منطقی است، چرا که چیزی برای از دست دادن وجود ندارد. اما آیا چنین رفتاری نشانه‌ای از ریاکاری نیست؟ اگر فردی در طول زندگی خود بر اساس منطق و شواهد عمل کرده باشد، چگونه ممکن است در آخرین لحظات تمامی اصول خود را کنار بگذارد؟ اگر قرار باشد در لحظات پایانی خدایی را بپذیریم، کدام خدا باید مورد پذیرش قرار گیرد؟ یهوه یا الله، زئوس یا سور، بودا یا کریشنا؟ حتی در چنین لحظاتی احتمال اینکه فرد خدای درست را انتخاب کند بسیار اندک خواهد بود. من از شریک زندگیم خواستم که در صورت نزدیک شدن به مرگ اجازه ندهد هیچ کشیش یا امامی برای تغییر باورهای من به من نزدیک شود. همچنین از او خواستم که از مراسم تدفین مذهبی برای من خودداری کند، زیرا در آن زمان من دیگر نخواهم توانست مخالفتی نشان دهم. مدافعان مذهبی همواره ادعا می‌کنند که در سخت‌ترین دوران زندگیشان خدا را یافتند. اما این ادعا تا چه اندازه منطقی است؟ بله، همه انسان‌ها دوران سختی را تجربه می‌کنند. همگی ممکن است با از دست دادن والدین یا فروپاشی روابط عاطفی مواجه شوند. اما اینکه خدا مرا نجات داد ادعای غیر قابل اثبات است. این افراد ممکن است تصور کنند که ایمانشان به خدا آنان را از افسردگی نجات داده است، اما این به آن معنا نیست که بدون این باور قادر به غلبه بر مشکلات نبودند. بیخدایان نیز دورانهای دشواری را پشت سر می‌گذارند و بدون پناه بردن به خدایی که وجود ندارد از افسردگی نجات می‌یابند. مدتی پیش من نیز دوره‌ای طولانی از افسردگی را پشت سر گذاشتم و آن را به طور مستقیم تجربه کردم. زمانی بود که صحبت با دوستان برایم جذابیتی نداشت. موسیقی دیگر آرامش بخش نبود. کتاب‌ها خسته کننده به نظر می رسید و حتی احساس گرمای نور خورشید بر پوستم هم قادر نبود مرا خوشحال کند. این اندوهی عمیق و پایدار بود که هرگز از میان نمی رفت و هرچه بیشتر با آن مبارزه می کردم رهایی از آن دشوارتر می شد. به دلیل روحیه جستجوگرم تصمیم گرفتم بار دیگر به خدا رو بیاورم و با او سخن بگویم. اما زمانی که نتیجه ای نگرفتم به نامی دیگر از او متوسل شدم. وقتی در حال غرق شدن هستید سعی کنید به هر چیزی که ممکن است شما را نجات دهد چنگ بزنید. به همین ترتیب زمانی که در شرایط روحی بدی بودم به هر باوری پناه می بردم به امید آنکه مرا از این احساس تلخ برهاند. اما با وجود تمام تلاش‌هایم پاسخی دریافت نکردم. احساس می‌کردم تنها با خود سخن می‌گویم و کسی آن سوی این مکالمه وجود ندارد. نمی‌توان گفت که ایمان کافی نداشتم، زیرا من کاملا آماده که تجربه کردم بودم.
در آن وضعیت آسیب پذیر، ضعیف و افسرده به هر فکری که میتوانست مرا از آن حال بیرون بیاورد روی خوش نشان میدادم. میتوانم درک کنم که چرا برخی افراد در شرایط دشوار به باورهای مذهبی پناه میبرند. جهان مکانی بزرگ و هراس‌آور است. تنها در کهکشان ما میلیاردها ستاره وجود دارد و هیچ کس نمیداند در سیارات پیرامون این ستاره ها چه میگذرد. آیا در آن سیارات نیز موجوداتی هستند؟ آیا آنها هم شادی و اندوه را تجربه می کنند؟ آیا آنها نیز به خاطر باورهای خود با یکدیگر می جنگند؟ اینها پرسش‌های ساده‌اند، اما پاسخ‌های پیچیده دارند. ما هنوز به فناوری لازم برای یافتن پاسخ آنها دست نیافته‌ایم و همین نادانی آدمی را سرخورده می کند. از دل همین درماندگی انسان‌ها افسانه‌ها و داستان‌هایی می‌سازند که پاسخ‌هایی موقت به ما می‌دهند. ممکن است روزی یک سیاهچاله به کهکشان ما نزدیک شود و تمام سیارات و خورشیدمان را در خود ببلعد و ما را نابود کند. هر تمدنی که در آینده به این نقطه از کیهان برسد حتی از وجود ما نیز آگاه نخواهد بود. آنها نخواهند دانست که زمانی فردی به نام جولیوس سزار از رود روبیکن عبور کرد یا شخصی به نام مارتین لوتر کینگ جنبش حقوق مدنی را رهبری کرد. از جنگ‌هایی که بر سر منابع و باورها به راه انداختیم نیز خبری نخواهد داشت. اما اکنون ما درگیر همین جنگ‌ها و مبارزات هستیم. در مقیاس کیهانی این اتفاقات ناچیز و بی اهمیت به نظر می رسد. درست است؟ بله، اما این بدان معنا نیست که باید از تلاش برای عدالت و نیکی دست بکشیم فقط به این دلیل که در برابر عظمت جهان کوچک به نظر می رسیم. ما برای خودمان اهمیت داریم. همان گونه که یک کلونی مورچه ها برای ما بی اهمیت است، ما نیز برای کیهان همین گونه ایم. اما مورچه ها میلیون ها سال است که کلونی خود را ساخته و به زندگی ادامه دادند. آنها زندگی را متوقف نکردند صرفاً به این دلیل که ما آنها را ناچیز می‌دانیم. ایمان به وجود نیرویی که همچون پدری مهربان همیشه مراقب ماست و بر اعمال ما نظارت دارد میتواند آسایش بخش باشد. چرا از این کیهان عظیم و بی انتها بترسیم وقتی شاه کیهان از ما محافظت می‌کند؟ اگر سیاه‌چاله‌ای در مسیر ما باشد نیازی به نگرانی نیست. دعا می‌کنیم و او آن را دور خواهد کرد. این باور حتی اگر نادرست باشد هم می‌تواند آرامش بخش باشد. اگر در جنگلی گم شوم بی آنکه غذا، آب یا لباسی برای گرم نگه داشتن خود داشته باشم، طبیعی است که آرزو می‌کنم دوستی کنارم باشد تا کمکم کند و از این مخمصه نجاتم دهد. اما نجات من به واقعیت بستگی دارد. اگر دوستی آنجا باشد کمکم خواهد کرد، اما اگر نباشد تنها امید و آرزوی داشتن دوست مرا نجات نخواهد داد. باید خودم برای بقا تلاش کنم. درست به همین شکل من از دوران سخت افسردگی بیرون آمدم. با خدا سخن گفتم، اما چون وجود نداشت پاسخی هم دریافت نکردم. خودم جنگیدم و از آن تاریکی گذشتم. نمیتوانم توصیه خاصی برای غلبه بر افسردگی ارائه دهم، چون که متخصص این حوزه نیستم. اما اگر درگیر آن هستید حتما از یک فرد حرفه‌ای کمک بگیرید. همیشه راهی برای خروج از این وضعیت وجود دارد. اما این راه از مسیر تاب‌آوری و دریافت کمک‌های علمی می‌گذرد، نه از مسیر دعا. پس اگر می‌توانیم با تلاش و کار روی خود از افسردگی نجات یابیم، چرا باید به باورهای نادرست متوسل شویم؟ حتی اگر گاهی احساس بی‌اهمیتی کنیم، چرا باید در این احساس باقی بمانیم؟ مسئولیت نپذیریم و دست از تلاش برداریم؟ بیخدایی مترادف با افسردگی نیست. ما نیز مانند دیگران انسانیم. بیمار میشویم، غمگین میشویم و سختی میکشیم. اما تفاوت اینجاست که با واقعیت روبرو میشویم و برای عبور از مشکلات به جای دعا به دوستی نامرئی دست به عمل میزنیم. بگذارید این سخن را با نقل قولی از نویسنده برجسته فرانسوی آنتوان فرانس، برنده جایزه نوبل، به پایان برسانم. وقتی 50 میلیون نفر چیز احمقانه‌ای میگویند، آن چیز همچنان احمقانه است. فصل 3، بار دین.
سوالی مطرح می شود: چرا به دین نیاز داریم؟ همانطور که در فصل گذشته ذکر شد، دین نمی تواند مردم را اخلاقی کند. زیرا نمونه های زیادی از افراد بزرگ و اخلاقی در جامعه ما وجود دارند که هیچ دینی ندارند. اگر بخواهیم بگوییم اصول اخلاقی دین واقعا منسوخ شده و مشکلات جوامعی که اخلاقیات خود را از قرآن یا عهد عتیق میگیرند به وضوح قابل مشاهده است. اما در این فصل من فقط به مشکلات اخلاقیات برخی ادیان بزرگ اشاره نخواهم کرد، بلکه بر روی بار عمومی که با آن همراه است نیز تمرکز خواهیم کرد. من اغلب فکر می کنم که جهان ما چگونه بود اگر هیچ نوع خرافاتی وجود نداشت و اگر وقتی نمی توانستیم چیزی را درک کنیم داستانهای خیالی نمی ساختیم. تصور می کنم جهان ما چگونه بود اگر به خاطر داستانهایی که به آنها باور داشتیم یکدیگر را نمی کشتیم. البته دین تنها منبع نفاق میان انسانها نیست. دلایل دیگری مانند نژاد، جنسیت، ملیگرایی، طمع، تیم ورزشی مورد علاقه و غیره نیز ما را تقسیم می کند. اما باید اعتراف کرد که دین خونین ترین تفاوت است. من بسیار سخت باور می کنم که در یک جامعه بیدین تبعیض‌های سیستماتیک بر اساس جنسیت یا ترجیح یا گرایش جنسی وجود داشته باشد. آیا غیر مسلمان می تواند رئیس جمهور پاکستان باشد؟ البته که نه. قانون اساسی پاکستان به طور علنی بر اساس دین تبعیض قائل می شود. اگر پاکستان یک کشور سکولار بود یا اگر در دنیای ما دینی وجود نداشت، فکر نمی کنم دولت‌ها موظف می شدند که غیر مسلمان نمی تواند رئیس جمهور کشور باشد. قانون اساسی پاکستان به طور علنی بر اساس دین تبعیض قائل می شود. اگر پاکستان یک کشور سکولار انسانی بود یا اگر در دنیای ما دینی وجود نداشت، فکر نمی کنم دولت ها موظف می شدند که غیر مسلمان نمی تواند رئیس جمهور کشور باشد. در نوامبر 2017 دولت پاکستان تلاش کرد که قسمتی برای پارلمان نشینان معرفی کند که از آنها نخواهد که به نهایی بودن پیامبری محمد ایمان بیاورند. این تغییر کوچک در تقسیم تنها به احمدی ها یک فرقه از مسلمانان، اگرچه فرقه دیگر اسلام مانند سنی ها و شیعه ها آن را به عنوان مسلمان نمیپذیرند، این امکان را میداد که آزادانه در انتخابات شرکت کنند به جای اینکه صندلی های ویژه به عنوان اقلیت های مذهبی داشته باشند. روحانیون و بنیادگرایان به شدت اعتراض کردند و خواستار برکناری وزیر مسئول این تغییر شدند. اعتراضات سراسری در کشور به راه افتاد که در آن تعداد زیادی از مردم جان باختند و خسارات زیادی به اموال دولتی و خصوصی وارد شد. این اتفاقات اگر دینی وجود نداشت رخ نمیداد. من دین را نه تنها خطرناک بلکه به طور کلی بیفایده می‌دانم. چه سودی میتواند از یک انسان مذهبی به دست آید که از یک انسان غیر مذهبی نمیتواند حاصل شود؟ آیا این نیکوکاری یا محبت، نوآوری یا وفاداری است؟ من واقعا نمیتوانم چیزی تصور کنم که دین باعث شود مردم انجام دهند که انسانها بدون وابستگی مذهبی نتوانند انجام دهند. ملحدان نیز مانند دیگران نیکوکاری و محبت میکنند. آنها اختراعات و نوآوری‌هایی دارند، چیزی که مختص به افراد مذهبی وجود ندارد، مگر اینکه بخواهند مالکیت بر نرخ‌های بالای قتل، تبعیض نسبت به افرادی که با باورهای متفاوت و همجنسگرایان و غیره را به عهده بگیرند. مگر اینکه کسی بتواند شواهد قطعی ارائه دهد که ملحدان انسان‌های بی اخلاقی هستند. می توانم به صراحت بگویم که ما می توانیم زندگی های خوبی بدون دین داشته باشیم. علاوه بر اخلاق، یکی دیگر از توجیهات مدافعان دین این است که چون خداوند همه چیز را خلق کرده، ما باید بر اساس قوانین او عمل کنیم و یکی از قوانین پرستش و اعتراف به اوست. این ادعا به همینجا ختم نمی شود و صفحات قوانین و دستورالعملها را برای زندگی به ما ارائه می دهد. به یاد داشته باشید تمام این قوانین و روش‌های زندگی پس از
پیش فرض بزرگی است که خداوند همه چیز را خلق کرده. اما برای هدف بی این پیش‌فرض را قبول خواهیم کرد. او شرایط سختی را برای رفتار ما در زمینه‌های جنسی، نحوه رفتار با فرزندان و همسران، من به شوهران اشاره نمی‌کنم، زیرا زنان قدرت زیادی برای کنترل شوهران خود ندارند. نحوه اداره کشورها، نحوه دیدن جهان طبیعی اطراف ما و حتی نحوه اداره اقتصاد تعیین می‌کند. در آینده من به همه این قوانین بار اضافی دین خواهم گفت، زیرا مدافعان دین اجازه ندارند که آنها را زیر سوال ببرند یا تغییر دهند. از آنجایی که ما روش ب را پذیرفته ایم، حالا این بار اضافی دین را مورد بررسی قرار خواهیم داد و به جای پرداختن به سؤال وجود خدا یا نه، به بررسی قوانین خواهیم پرداخت و خواهیم دید که آیا چیزی در آنها اشتباه است یا نه. اکنون می‌خواهم این استدلال را به قرن 17 بازگردانم، جایی که بلیس پاسکال ریاضیدان و فیلسوف فرانسوی شرطی را مطرح کرد که به شرط پاسکال یا شرط‌بندی پاسکال معروف است. پاسکال پیشنهاد کرد که باور به خدا بهتر از عدم باور به خداست، زیرا اگر به خدا باور داشته باشید، چه او وجود داشته باشد و چه نداشته باشد، چیزی از دست نمی‌دهید. اما اگر به خدا باور نداشته باشید و در نهایت اشتباه کرده باشید، برای همیشه در جهنم خواهید سوخت. پروفسور ریچارد داوکینز مشکلات این شخص را در کتاب خود توهم خدا توضیح داد و گفت که ما نمیتوانیم به طور آگاهانه انتخاب کنیم که باور داشته باشیم یا باور نداشته باشیم. ما تنها میتوانیم به چیزی باور داشته باشیم که شواهدی پشت آن وجود داشته باشد. به عنوان مثال، من به گرد بودن زمین و نه مسطح بودن آن باور دارم به دلیل شواهد. اگر مسیح روی زمین بیاید و به سادگی اظهار کند که باید باور داشته باشید زمین مسطح است یا برای همیشه در جهنم خواهید سوخت، این برای هیچ کس کافی نخواهد بود که به آن باور داشته باشد. با اعمال منطق پاسکال باید باور کنیم که زمین مسطح است، زیرا اگر اشتباه کنیم تفاوت زیادی نخواهد کرد، اما اگر درست باشد از لبه زمین نخواهیم افتاد. از طرف دیگر اگر باور داشته باشیم که زمین مسطح است، اگر درست باشد تفاوتی نخواهد داشت، اما اگر اشتباه کنیم در معرض خطر افتادن از لبه زمین خواهیم بود. اگر کسانی که به گرد بودن زمین باور داشتند از منطق پاسکال پیروی کرده بودند، ممکن است تا زمانی که نتوانیم از فضا آن را عکاسی کنیم متوجه نمی شدیم که زمین گرد است. گرچه مسیح هرگز اظهار نکرد که زمین مسطح است یا گرد، می توانید ببینید که اعتماد کورکورانه به هر چیزی فقط ما را از حقیقت دورتر می کند. با گسترش ادعای پاسکال اکنون می خواهم بیشتر در مورد این منطق سوال کنم. پاسکال ادعا می کند که اگر به خدا باور داشته باشیم و درست عذاب درآید، از عذاب ابدی نجات خواهیم یافت. اما اگر اشتباه عذاب درآید تفاوتی نخواهد داشت. چگونه پاسکال میتواند ادعا کند که اگر با باور به ایدئولوژی دین مورد علاقهتان اشتباه کنید هیچ تفاوتی نخواهد داشت؟ شرط پاسکال واقعاً به ایدئولوژی نپرداخت. اما چه باید گفت درباره افرادی که به خدا باور دارند و انواع جنایات را تحت تاثیر باورهایشان مرتکب میشوند؟ من نمیگویم که قرآن ایده بمبگذاری انتحاری را تشویق کرده، زیرا در زمان محمد امکان بمبگذاری انتحاری وجود نداشت. اما میگویم که قرآن و انجیل به مرگ برای دفاع از دینتان تشویقتان میکنند. البته ما قهرمانان شجاعی داریم که برای دفاع از کشورشان میمیرند، اما نمیتوان دین را با کشور مقایسه کرد. کشور شما واقعی است و از شما دفاع می کند و شما را پناه می دهد، اما دین این کار را نمی کند. ما می توانیم به وضوح وحشت‌هایی که با باورهای دینی همراه است، مانند نقض گسترده حقوق بشر تحت تأثیر متون مقدس را مشاهده کنیم. من فکر می کنم تفاوت زیادی ایجاد می کند. ممکن است پس از مرگ تفاوتی نداشته باشد، اما در زمان حیات شما و اطرافیانتان تفاوت‌های زیادی ایجاد می کند. علاوه بر این، پیشنهاد پاسکال غیر منطقی است، زیرا همچنین فرض می کند که خدای او تنها خداوند درست است. بر اساس برخی برآوردها نزدیک به 10,000 خدا در فرهنگ‌ها و تاریخ توسط انسان‌ها اختراع شده. این فرض به سادگی که پاسکال مطرح کرد نیست.
احتمالا شرطبندی بهتری می بود اگر تمام جهان تنها به یک خدا و یک دین اعتقاد داشتند. اگر به پیشنهاد پاسکال عمل کنیم، او میگوید به یکی از 10,000 خدا باور داشته باش و امیدوار باش که درست باشد، وگرنه به جهنم خواهی رفت. باید اعتراف کنم که اگر خدایی وجود داشته باشد، بی خدایان هیچ امیدی به اجتناب از جهنم ندارند، زیرا یک بی خدا شانس 0 در 10,000 برای درست بودن دارد. اگر پیشنهاد پاسکال را بپذیرید، به خدای خود بچسبید و خداوند واقعی زئوس عذاب درآید، شما به همراه پاسکال به جهنم خواهید رفت. پس شرطبندی او شکست می‌خورد. ما نمی‌توانیم زندگی خود را بر اساس یک شرط وحشیانه بگذاریم، زیرا تنها شانس 1 در 10,000 برای درست بودن دارید و باید تمام عمر خود را تحت مجموعه‌ای از قوانین و اصولی که ممکن است حتی درست نباشد بگذرانید. این نوعی ائتلاف است. بیایید این ادعای تفاوتی ندارد را با جزئیات بیشتری بررسی کنیم و بار دین را درک کنیم. اگر روش ب را بپذیریم و فرض کنیم که شرطبندی پاسکال صحیح است و باور به خدا برای نجات از عذاب ابدی جهنم لازم است، باید از قوانین این خدا پیروی کنیم. در ادامه تنها به خدای اسلامی خواهم پرداخت، اما این خدای اسلامی تفاوت زیادی با خدای یهودی مسیحی ندارد. با باور به خدای اسلامی همچنین باید باور کنیم که نباید به موسیقی گوش دهیم. به آموزه‌های علمی قرآن شک نکنم. اجازه ندهم زنان خانواده‌ام بدون وجود یک خویشاوند مرد بیرون بروند. برای همجنسگرایان تبعیض قائل شوم، دست دزدان را قطع کنم و غیره. اکثریت علمای مسلمان بر این باورند که موسیقی و تصاویر موجودات زنده اعمال شیطان هستند و الله آنها را دوست ندارد. مسلمانان مدرن با این اجتماع موافق نیستند و اکنون این مسلمانان مدرن را ریاکار و طالبان را مسلمانان واقعی مینامیم. طالبان در واقع اسلام را به شکل واقعی خود اجرا می‌کنند. آنها موسیقی، فیلم‌ها و تصاویر را ممنوع کردند، زناکاران و همجنسگرایان و حتی قربانیان تجاوز را کشتند. شما خواهید دید که تعداد زیادی از مسلمانان مدرن طالبان را محکوم کردند و از اسلام دفاع می‌کنند با ادعای اینکه اسلام طالبان اسلام واقعی نیست. برای این مسلمانان گزینشی و ریاکار تنها از آنها می‌خواهم تا حدیثی مانند موارد زیر را بخوانند. از میان پیروان من کسانی خواهند بود که زنا، پوشیدن لباسهای ابریشمی، نوشیدن مشروبات الکلی و استفاده از سازهای موسیقی را قانونی خواهند دانست. جلد 7 کتاب 69 شماره 494 بخاری. اگرچه برخی از علمای مسلمان درباره مسائل مختلفی مانند نوع موسیقی مجاز بحث می‌کنند، اما همه آنها توافق دارند که زنان نمی‌توانند در حضور مردان آواز بخوانند. هیچ یک از آهنگ‌هایی که به رمانتیسم غیر مذهبی پرداخته و به زشتی تشویق می‌کنند مجاز نیستند. در دنیای امروز هر کسی که به موسیقی نورجهان خواننده معروف پاکستانی گوش داده باشد به جهنم خواهد رفت، زیرا او بسیاری از آهنگ‌های عاشقانه را در حضور مردان اجرا کرده. اما از آنجایی که من ایده پاسکال را درباره اعتقاد به خدا و پیروی از تمام قوانین او پذیرفتم، باید زندگی کنم بدون هیچ موسیقی که توسط زنان خلق شده یا آهنگ عاشقانه‌ای که توسط مردان خوانده شده است. با تشکر از پاسکال، اکنون من به الله و تمام قوانین او اعتقاد دارم و می‌دانم که 9999 خدای دیگر نادرست است. من هیچ تصویری چه متحرک و چه ثابت که موجود زنده‌ای را به تصویر بکشد نخواهم دید. به حدیث‌های زیر توجه کنید. سخت‌ترین عذاب در روز قیامت به تصویرگران داده خواهد شد. صحیح مسلم و صحیح بخاری. یک روح برای هر تصاویری که او ساخته ایجاد خواهد شد و این روح او را در آتش جهنم مجازات خواهد کرد. صحیح مسلم. هر تصویرگر در آتش خواهد بود. صحیح مسلم. به همین دلیل است که مسلمانان به شدت در مورد کاریکاتور محمد حساس هستند.
محمد به شدت از مفهوم تصویرگری نفرت داشت و عذاب جهنم را برای آن وعده داده است. شاید محمد چندان عکاس پسند نبود. برخی از علمای مسلمان این آموزه‌های مستقیم را با این استدلال که تصویربرداری با دوربین را نمیتوان در همان دسته‌بندی با نقاشی قرار داد، به این دلیل که این تصاویر بازتاب تصویر هستند، نه خلق تصویر، تغییر دادند. اما علمای سلفی هر نوع تصویر، چه نقاشی شده یا عکاسی شده، را ممنوع می‌دانند. در هر صورت این موضوع نیازی به بحث بیشتر ندارد و به وضوح مشخص است که تصویر هر موجود زنده، متحرک یا ثابت، نقاشی شده یا ثبت شده، در اسلام ممنوع است. به عنوان یک مسلمان واقعی و غیر منافق، من نباید به نقاشی‌های داوینچی نگاه کنم یا فیلم‌های استیون اسپیلبرگ هالیوود یا شاهرخ خان بالیوود را تماشا کنم. اگر روش ب را دنبال کنید، می توانید سوال کنید که چه چیزی در مورد نقاشی کردن یا حتی نگاه کردن به آن اشتباه است. خب شما آزادید که این کار را انجام دهید، اما از آنجایی که من در اینجا پیشنهاد پاسکال عمل می کنم، روش آ را انتخاب می کنم و به تفکر انتقادی نمی پردازم. در غیر این صورت به جهنم ابدی خواهم رفت. به عنوان یک مسلمان واقعی اکنون باید قانون شریعت، قانون الهی را اجرا کنم. نمیتوانم تصور کنم که زندگی در کشوری که قانون شریعت در آن اجرا می شود چقدر ترسناک خواهد بود. اما از آنجایی که اکنون به الله ایمان دارم، باید ترس‌ها و منافع شخصیم را به الله و قانون او تسلیم کنم. باید در سنگسار زنی که ادعا می‌کند مورد تجاوز قرار گرفته است شرکت کنم. واضح است که در دنیای امروز و پیشرفت‌های علم پزشکی قانونی، اثبات وقوع تجاوز تا حدی آسان‌تر است. اما طبق قانون شریعت، قربانی تجاوز نیاز به 4 شاهد مستقل مرد برای اثبات تجاوز دارد. فقط تعجب می‌کنم چرا الله نمی‌توانست به سادگی بگوید اگر وضعیت نامشخص است، پس اصلا کسی را سنگسار می‌کنید. اگر 4 شاهد مرد مستقل یا 8 شاهد زن، شهادت زن نصف شهادت مرد است، وجود داشتند، قطعا آنها تجاوز را متوقف می‌کردند. این الزام به 4 شاهد از زمانی ناشی می‌شود که همسر محمد عایشه به خیانت متهم شد. 3 شاهد این موضوع را تایید کردند، اما محمد نمی‌خواست باور کند و درخواست 4 شاهد کرد. از آنجا که تنها 3 شاهد وجود داشت، او عایشه را سنگسار نکرد. وقتی محمد در حال تصمیم گیری درباره سرنوشت عایشه بر اساس اتهامات خیانت بود، ناگهان در یک روز خشک و سرد زمستانی محمد شروع به عرق کردن کرد، به طوری که وحی الهی به او نازل شد و گفت: ای عایشه، الله اعلام کرد که تو بیگناه هستی. صحیح بخاری جلد 5 کتاب 59 شماره 462. و کسانی که زنان عفیف را متهم کنند و سپس 4 شاهد ارائه نمی‌دهند، باید با 80 ضربه شلاق زده شوند و شهادتشان هرگز پذیرفته نشود. و آنها کسانی هستند که به طور علنی نافرمانی می‌کنند. قرآن 4:24. در مورد محمد و همسر محبوبش عایشه، او قانونی جدید ایجاد کرد و در واقع از 4 شاهد به نفع زن خود استفاده کرد، زیرا نمیخواست او را سنگسار کند. ممکن است فکر کنید که این حادثه به وضوح به نفع یک زن است. با این حال نکته کلیدی این است که از مرد مربوطه خواسته نشد که نقش خود را در این قضیه تایید یا رد کند. اگر مردی به تجاوز جنسی اعتراف کند، او مجازات می شود. اما اگر زنی مردی را به تجاوز جنسی متهم کند و او ادعا کند که رابطه توافقی بوده، هر دوی آنها مجازات می شوند. حتی اگر تنها 3 شاهد به نفع قربانی شهادت دهند، این شواهد کافی نیست. با اعتراف خود قربانی تایید شده که رابطه جنسی انجام شده است. بنابراین باید مطابق با قانون مجازات شود. اما هر دو در زمان وقوع حادثه متأهل بودند. متهم و شاکی هر دو را باید تا لحظه مرگ سنگسار شوند. از آنجا که من به الله و قوانین او ایمان دارم، نباید به این قوانین اعتراض کنم و باید به طور فعال در سنگسار این افراد گناهکار شرکت کنم. حتی اگر تجاوزی وجود نداشته باشد، چه چیز بدی در مورد رابطه جنسی در خلوت وجود دارد؟ اگر رابطه جنسی چنین عمل بدی بود، چرا الله این را آفرید و خلق کرد و نه تولید مثل غیر جنسی در انسانها را؟
من همچنین باید انسان‌های هم نوع خودم را که به الله ایمان ندارند و این کارها را انجام می‌دهند بکشم. الف، آنها به کشور من حمله کنند. ب، آنها خطری برای دین من ایجاد کنند با گسترش دیدگاه‌های جامعه‌ای که با جامعه‌ای که الله پسندیده سازگار نیست. در مورد وضعیت الف، مردن برای کشور در همه جوامع ترویج می‌شود، اما وضعیت ب دارای مشکلات عمده است. به این آیه قرآن توجه کنید و با آنها بجنگید تا فتنه‌ای نباشد و دین همهشان برای الله باشد و اگر دست بر ندارند پس همانا الله به آنچه انجام می‌دهند بیناست. 8:39. این آیه به قدری خطرناک است که حتی گروه‌های تندرو مانند طالبان هم در اجرای آن مشکل دارند. نظرات در میان علمای مسلمان تقسیم شده، اما از آنجا که من مسلمان متدین هستم، این آیه مرا وسوسه می‌کند تا از اسلام را به هر وسیله ممکن دفاع کرده و آن را ترویج کنم. بجنگید با کسانی که به الله یا روز آخر قیامت ایمان ندارند و آنچه را که الله و پیامبرش حرام کردند حرام نمی‌دانند و دین حق را از کسانی که کتاب به آنها پیشنهاد شده نمی‌پذیرند، تا وقتی که جزیه را با کمال میل بپردازند و در حالتی خوار و ذلیل باشند. قرآن 9:29. جزیه بیشتر شبیه به مالیات کافرانه است. اگر شما غیر مسلمان باشید و در یک کشور مسلمان زندگی کنید، باید جزیه بپردازید. فقط تصور کنید اگر استرالیا مالیات غیر مسیحی برای مسلمانان وضع کند. میخواهم داستانی از دوران کودکیم را به اشتراک بگذارم درباره مردی که به خاطر فعالیت‌های تروریستی شناخته شده است. زمانی که حدوداً 15 سال داشتم، در آن زمان اگرچه به مسجد میرفتم، ولی شروع به دیدن نقص‌های جدیدی در ایدئولوژی که مجبور به باور آن بودم کرده بودم. پدرم مسلمان معتدلی بود و دوستی به نام معصوم داشت که او نیز به نظر می‌رسید معتدل است. اما بعدها فهمیدم که نظراتش تفاوت زیادی با نظرات طالبان ندارد. او پدرم را فریب داد و به آزاد کشمیر در پاکستان برد. ما شنیده بودیم که این مکان بسیار زیباست، بنابراین به سرعت موافقت کردیم که با 100 مسافر دیگر به آنجا برویم. پدرم به طور ساده انگارانه فکر میکرد که این سفر تفریحی لوکس خواهد بود، اما وقتی سوار اتوبوس شدیم متوجه شدیم که چیزی درست نیست. هرچه بیشتر میرفتیم متوجه شدیم که این سفر تعطیلات نیست، بلکه سفر برای تبلیغ دینی و تلاش برای جذب جهادی هاست. سرانجام از طریق زمین‌های خطرناک و دره‌های زیبا به آزاد کشمیر رسیدیم. وقتی به مقصد رسیدیم، همه مسافران در یک تپه بسیار زیبا و تصویری که پر از صدها مرد مسلح بود رها شدند. بدون GPS یا حتی نقشه دقیقاً نمی‌دانستیم کجا هستیم، اما به ما گفته شد که خیلی نزدیک به خط کنترل مرز بین کشمیر، هند و پاکستان هستیم. این اولین و خوشبختانه آخرین تجربه من با گروه جهادی لشکر طیب بود. دشمن اصلی این سازمان هند بود و در حالی که من طرفدار بزرگ هند نبودم، همه داستان‌هایی که رسانه‌های هندی در رسانه‌های پاکستانی منتشر کرده بودند شروع به ظاهر شدن واقعی‌تر از نسخه پاکستان کردند. در این مرحله پدرم به اهمیت واقعی وضع پی برد و به دوستش گفت که می‌خواهد پسرش را به لاهور برگرداند، زیرا فکر نمی‌کند این محیط مناسبی برای یک پسر 15 ساله باشد. معظم پدرم را مطمئن کرد که همه چیز خوب خواهد بود و او نمی‌تواند برگردد، چون اتوبوس بعدی تا روز بعد حرکت نخواهد کرد. ما برای تابستان لباس پوشیده بودیم، اما دما همچنان نزدیک به 0 درجه افت کرد. باید اعتراف کنم که احساس خوشامدگویی زیادی داشتم و این مردان که با وجود منابع محدود به من لباس گرم و غذا دادند، با من بسیار خوب برخورد کردند. ما با هم در بشقاب‌های بزرگی به نام پرات غذا می‌خوردیم، جایی که 3 تا 4 مرد با دست‌هایشان از همان پرات غذا می‌خوردند. ظاهراً خوردن با هم از یک بشقاب بزرگ برادری را افزایش می‌دهد، اما من این را ناراحت کننده یافتم و تا روز بعد به هیچ چیزی لب نزدم. شب را در اتاقی که برای 100 مردی که در آنجا خوابیده بودند کافی نبود گذراندیم. همه ما با هم روی زمین زیر پتوهایی به نام رضایی خوابیدیم. من همین تجربه را دوست نداشتم و به پدرم گفتم که دیگر هیچگاه آنجا نمی‌آیم. پدر بیچاره‌ام می‌دانست که پسرش به زندگی در چنین شرایط ابتدایی عادت ندارد
اما نمیتوانست کاری کند و به من اطمینان داد که قرار است روز بعد حرکت کنم. روز بعد با صدای کمربندهای وحشتناک بیدار شدیم. متوجه شدیم که چند نفر در حال بیدار کردن مردان خوابیده برای نماز اول روز بودند. پدرم سریعاً بلند شد و از من هم خواست که بلند شوم. چون قد کوچکی داشتم به پدرم گفتم که فقط زیر رضایی پنهان می‌شوم. پدرم نمی‌خواست با من بحث کند و توجهی جلب کند. بنابراین به سادگی به مسجد رفت. بعد از بیدار شدن به ما گفته شد که رهبر بزرگ لشکر طیب برای ما سخنرانی خواهد کرد و همه سوالات ما پاسخ داده خواهد شد. به دلایل قانونی نمیتوانم نام او را بگویم، اما میتوانید حدس خوبی بزنید که او کیست. او با یک هلیکوپتر نظامی آمد و چند مرد بسیار ملایم و محترم از ما استقبال کردند. چون این واقعه مدت‌ها پیش بود از او نقل قول نمی‌کنم، اما خلاصه‌ای از حرف‌هایش را می‌گویم. او خطاب به مردان جوان و پیر مسلمان گفت که پاکستان و اسلام به ما نیاز دارد. در همین زمان بود که پدرم فهمید این تنها یک نمایش برای جمع‌آوری کمک مالی نیست، بلکه لشکر در حال جذب پسران جوان مسلمان نیز هست. او ابتدا به ما گفت که چگونه سربازان کافر هندو در هند به خواهران و برادران مسلمان ما تجاوز کرده و آنها را به قتل می‌رسانند و چگونه وظیفه دینی و ملی ماست که به آنها کمک کنیم. او به ما گفت که جنگجویان مقدس در اسلام چقدر مورد احترام هستند و اگر در جنگ برای الله کشته شویم به بهشت می‌رویم و با واکره‌های زیبا روبرو می‌شویم. همانطور که قبلا گفتم من شروع به شک در دین کرده بودم، اما نظر قطعی درباره مفهوم خدا نداشتم. او سپس نحوه شلیک یک نارنجک انداز را نشان داد. به ما دستور داده شد که دهانمان را باز نگه داریم تا صدای RPG گوشهای ما را نترکاند. سپس به ما تمرین زنده از جنگجویان مقدس به نام مجاهدین نشان داده شد. این تمرین نشان داد که چگونه مجاهدین همرزمان خود را از اسارت سربازان شیطان هندو نجات می‌دهند. قدرت آتش استفاده شده آنقدر بلند و تهاجمی بود که باید اعتراف کنم جذابیت خاصی در آن دیدم. فکر می‌کنیم که می‌توانیم ایده خوبی درباره جنگ و تیراندازی با تماشای فیلم‌های هالیوودی به دست آوریم. اما این تجربه بسیار متفاوت بود. صدای مهمات کافی بود تا هر کسی را مبهوت کند. بعد از این او برای آخرین بار به ما خطاب کرد و از ما خواست که نام نویسی کنیم و در این جنگ مقدس علیه هند شرکت کنیم. تا این زمان من شستشوی مغزی شده بودم و آماده جنگیدن و مردن برای کشورم و دین تازه یافته‌ام بودم. وقتی مردی با یک دفترچه ثبت نام به پدرم رسید، پدرم به او گفت که باید فکر کند. وقتی استخدام کننده اصرار کرد و سعی کرد بپرسد چرا باید درباره چنین تصمیم ساده‌ای فکر کند، پدرم گفت که ترجیح می‌دهد پدرش را به ارتش پاکستان بفرستد تا با ارتش هند بجنگد. رهبر بزرگ این را شنید و به پدرم توضیح داد که چگونه ارتش پاکستان پر از خائنان، ترسوها و سربازهای غیر اسلامی و مشروب خوار است. او به ما گفت که چگونه 70 سرباز ارتش پاکستان در سال 1971 به هند تسلیم شدند و اکنون بنگلادش تشکیل شد. من این را کمی عجیب یافتم با توجه به اینکه او با یک هلیکوپتر نظامی آمده بود و به وضوح از حمایت نظامی پاکستان برخوردار بود، اما با این حال به طور علنی آنها را بدنام می‌کرد. او نتیجه گیری کرد که اگر پاکستان قرار است کشمیر را از هند بازپس بگیرد، این ارتش پاکستان نیست که این کار را انجام خواهد داد، بلکه مجاهدین هستند. تا این لحظه من شروع به بحث با پدرم کردم که می‌خواهم ثبت نام کنم و اینجا بمانم. این باعث شد پدرم عصبانی شود و این اولین باری بود که او شجاعت نشان داد و گفت که طبق قانون پاکستان من بزرگسال نیستم، بنابراین تحت نظارت او هستم. او رفت و دیگر به من فشار نیاورد. اما متوجه شدم که برخی از استخدام کنندگان او مراقب من هستند. پدرم حتی یک لحظه هم از من چشم برنداشت تا وقتی که از آنجا رفتیم. وقتی به لاهور برگشتم و دوباره به موسیقی و فیلم ها معرفی شدم، طولی نکشید تا جادوی این رهبر بزرگ از ذهنم برود. اما هنوز هم تعجب می کنم که اگر من استخدام شده بودم آیا هنوز زنده بودم یا نه. هنوز هم برایم جالب است که چطور یک کودک حتی با ذهنیتی شکاک و تحصیلات مدرن می تواند در چند دقیقه از یک جنگ مقدس الهام بگیرد.
چقدر آسان بود که یک کودک آموزش دیده در مدرسه مذهبی را برای منفجر کردن خود در یک جنگ مقدس آماده کنیم. من این را از نزدیک تجربه کردم. بنابراین وقتی اولین بار هواپیماها را که به برج‌های دوقلوی مرکز تجارت جهانی برخورد کردند دیدم، تعجب نکردم. بسیاری از دوستانم در آن زمان می‌پرسیدند که چگونه کسی می‌تواند برای هدفی که احتمالاً نتیجه نهایی آن را نخواهد دید خودکشی کند. اما برای من درک آن آسان بود. یکی از پسرعموهای دوم من داوطلب شد تا در جنگ مقدس علیه ایالات متحده بجنگد و از خانه فرار کرد. بعدا شنیدم که او به مادرش در لاهور زنگ زده و گفته بود که از فرارش پشیمان است و می‌خواهد به خانه برگردد. او هرگز برنگشت. رهبر بزرگ لشکر طیب اکنون تحت تعقیب هند و ایالات متحده است و 10 میلیون دلار جایزه برای سرش تعیین شده است. با تجربه‌ای که از او دارم احساس تأسف عمیقی می‌کنم وقتی می‌بینم که برخی از محترم‌ترین متفکران و روشنفکران در پاکستان این مرد را یک مسلمان بسیار صلح‌طلب می‌نامند. خوشبختانه من و پدرم چیزی درباره شرط پاسکال نشنیده بودیم. در غیر این صورت در اعتقاد کورکورانه به الله من احتمالاً استخدام شده بودم و شاید اکنون تقریباً 2 دهه بود که مرده بودم. باور به چنین چیزی بدون شواهد باعث مشکلات عظیمی می شود. وقتی به دینی اعتقاد دارید خود را در معرض باور به هر چیزی بدون شواهد واقعی قرار می دهید. در فرهنگ‌های شرقی باور به چشم بد وجود دارد که نگاه حسادت آمیز یا ناپسندی به قربانی است که باعث آسیب اگرچه غیر زنده باشد و یا در مواقع موجود زنده جراحت یا مرگ می شود. فرهنگ‌های مختلف راه‌حل‌های متفاوتی برای جلوگیری از چشم بد دارند، مانند دعاها در اسلام و برخی آیین‌ها در فرهنگ هندو. اعتقاد بر این است که اگر ماشین جدیدی بخرید و بسیار زیبا به نظر برسد نباید بیش از حد آن را تحسین کنید، زیرا افرادی که به شما حسادت می‌کنند یا شما را دوست ندارند چشم بد به این شیء خواهند داشت و در نهایت آن دزدیده یا خراب خواهد شد. بر اساس این اعتقاد حتی عزیزان شما نیز می‌توانند به طور ناخودآگاه چشم بد به دارایی جدید شما داشته باشند. بنابراین اگر مسلمان هستید باید بگویید ماشاءالله یا به اراده خدا یا سوره های ناس یا فلق را بخوانید. از سوی دیگر اگر هندو هستید باید آرتی انجام دهید. دعاها و فعالیت‌های مذهبی مشابهی نیز برای انسان‌ها انجام می‌شود. در فرهنگ هندو پیروان این اعتقاد همچنین چیزی به اصطلاح زشت را در کنار این شیء جدید آویزان می‌کنند. ایده این است که این شیء زشت توجه چشم بد را از هدف اصلی خود شخص یا شیء زیبا به خود منحرف می‌کند و از نابودی آن جلوگیری می‌کند. پاکستان بسیاری از سنت‌های خود را از فرهنگ هندو به دلیل زندگی در کنار هندوها برای بیش از 1000 سال به ارث برده. نمی‌توانم بگویم این چیز بدی است، زیرا قطعاً بهتر است بدانیم که فرهنگ پاکستانی بیشتر تحت تاثیر فرهنگ هندو قرار دارد تا فرهنگ عرب. این شاید تنها دلیلی باشد که اکثریت مسلمانان پاکستانی نمی‌خواهند قانون شریعت در کشورشان برقرار شود. من در حال تماشای یک برنامه معروف پاکستانی به نام حسب حال بودم و در یکی از قسمت‌های آن در تاریخ 3 می 2012 مجری برنامه شروع به مسخره کردن افرادی کرد که با استفاده از درمان‌های هندو از چشم بد جلوگیری می‌کنند، مانند آویزان کردن یک کفش روی ماشین جدید یا گذاشتن یک لکه سیاه روی صورت خود. سپس او درباره اینکه پاکستانی‌ها مسلمان هستند و باید تنها به الله دعا کنند تا از چشم بد جلوگیری کنند سخنرانی کرد. تناقض در کل داستان این بود که این مردی که به چیزی خرافاتی اعتقاد دارد به فرهنگ دیگر که به چنین خرافاتی نیز اعتقاد دارد می‌خندد و فکر می‌کند که خودش باهوش‌تر است. بیشتر معنا می‌داشت اگر مجری همه افرادی را که به خرافات اعتقاد دارند مسخره می‌کرد. اما گمان می‌کنم وقتی به چیزی به اندازه دین اعتقاد دارید که خرافی است، خود را در معرض باور به همه چیزهای بدون شواهد قرار می‌دهید. ای کسانی که ایمان آورده اید، پدران و برادرانتان را به دوستی نگیرید اگر کفر را بر ایمان ترجیح دادند و هر کس از میان شما چنین کند پس آن همان ستمکارانند. قرآن 9:23. این آیه به مسلمانان دستور می‌دهد که با کسانی که به الله اعتقاد ندارند حتی اگر پدر یا برادرانشان باشند دوست نشوید.
دین نه تنها باعث تقسیم بلکه نفرت از کسانی می شود که با اعتقاد شخصی شما موافق نیستند. تصور کنید اگر من اعضای خانواده‌ام را تنها به این دلیل که سوسیالیسم را به سرمایه‌داری ترجیح می‌دهند یا بالعکس یا تیم پروژه خاصی را که من دوست ندارم دنبال می‌کنند طرد کنم. بیشتر مردم به پریان اعتقاد ندارند اما به شیاطین باور دارند. من تعجب کردم که چرا پریان به اندازه موجودات دیگری که به همان اندازه بی اساس هستند باورپذیر نیستند. تنها دلیلی که به ذهنم میرسد ترس است. شما می توانید این آزمایش را خودتان امتحان کنید و از آن پول زیادی به دست آورید. به یک فرد ناشناس بگویید که یک ایمیل را به هر تعداد که ممکن است برای افراد دیگر ارسال کند. زیرا این کار به هر دلیلی که دارید کمک خواهد کرد و خداوند آن را برکت خواهد داد. شانس زیادی برای گسترش پیام خود نخواهید داشت. از سوی دیگر یک جمله در انتهای ایمیل خود اضافه کنید. چیزی مانند اگر این را حداقل به 20 دوست ارسال نکنید کسی که به شما نزدیک است در درد و رنج زیادی خواهد مرد یا چیزی مشابه. پیام شما به افراد بیشتری خواهد رسید. چه چیزی را تغییر داده ایم؟ صرف نظر از اینکه مردم به چه دینی اعتقاد دارند آنها بیشتر به خشم خدا اهمیت می‌دهند تا برکت او. این تاکتیک شماره 1 دین است. مردم را از طریق ترس و تهدید به باور وادار می‌کند. انسان‌ها زندگی‌های راحتی برای خود ساختند که دیگر از شکارچیان طبیعی نمی‌ترسند، اما هنوز نیاز به ترس از چیزی دارند. برای سوء استفاده از این ضعف برخی افراد حیله‌گر ایدئولوژی‌های دینی را اختراع کردند. من تعجب می‌کنم که چقدر موفق می‌شدند ادیان بزرگ اگر مفهومی به نام جهنم وجود نداشت. در نتیجه از آنجایی که عاقلانه‌تر است که به خدا و قوانین او اعتقاد داشته باشیم، من هرگز مادونا یا نور جهان را نشنیده بودم. تام هنگس یا شاهرخ خان را نمی‌دیدم و در عوض بسیاری از مردان و زنان را سنگسار کرده بودم. احتمالاً برای طمع سیاسی یا اقتصادی کسی بر روی دیگر انسان‌ها جنگ می‌کردم و احتمالاً زودتر می‌مردم. از اعضای خانواده‌ام جدا و متنفر می‌شدم به دلیل عدم اعتقاد آنها. پاسکال پیشنهاد می‌دهد که اگر در اعتقاد به خدا اشتباه کنید تفاوتی ندارد، البته که تفاوت زیادی ایجاد می‌کند. اگر اعتقاد به خدا اشتباه باشد، صفحات آخر ثابت نمی‌کند که خدا وجود ندارد، اما اخیراً ثابت می‌کند که بهایی که برای اعتقاد به خدای غیر موجود یا اشتباه، مسیحی اگر مسلمان باشید یا هندو اگر یهودی باشید و غیره می‌پردازیم، به طرز غیر قابل اندازه‌گیری زیاد است. اما انتظار می‌رود که زندگی خود را با همه این بار اضافی غیر ضروری بر اساس کتاب‌هایی که هزاران سال پیش توسط مردانی در غارها نوشته شده‌اند و هیچ شواهدی ندارند زندگی کنم. اسلام می‌تواند برای همه مشکلات ذکر شده در بالا مقصر باشد. اما درباره دیگر باورهایی که منحصر به اسلام نیستند چه؟ درباره باورهایی مثل جادو یا ارواح شیاطین. خواهر شریک زندگیم کاتولیک است و همیشه به بقیه ما میگوید که با ارواح ارتباط برقرار میکند. من سعی کردم یک گفتگوی منطقی با او درباره ارواحش داشته باشم، اما به جایی نرسیدم. مادرش یک مسیحی دوباره متولد شده بود و فرد بسیار دوست داشتنی که به عنوان یک انسان بسیار منطقی ظاهر میشد. در 19 ژوئن 2012 حدود ساعت 8 بعد از ظهر ما در ملبورن زلزله‌ای داشتیم. بلافاصله پس از پایان آن شریک زندگیم تماسی از مادرش دریافت کرد که به او گفت کل خانه در حال لرزیدن بود و او بیش از حد ترسیده بود که به اتاق دخترش برود. وقتی شریک زندگیم از او پرسید که آیا زلزله او را ترسانده است، پاسخ داد نه، فکر کردم ارواح به اتاق دخترم حمله کردند. البته وقتی منطقش بازگشت فهمید که فقط زلزله بوده. خوشبختانه آموزش و فرهنگ غربی به او کمک کرد تا به سرعت از آن بیرون بیاید، اما خرافات را متوقف نمی‌کند. مطمئنا دلیلی وجود دارد که چرا غربی‌ها نسبت به همتایان شرقی خود کمتر خرافاتی هستند. عمم در پاکستان بسیار مذهبی است. یک بار که او را از طریق اسکایپ صحبت می‌کردیم از من پرسید آیا شنیدم زنی به پیامبر محمد توهین کرده و به مار تبدیل شده است؟ گفتم نشنیدم، اما تحقیق خواهم کرد. ویدیو هنوز در یوتیوب موجود است و می توانید با جستجوی زن در حج به مار تبدیل می شود آن را پیدا کنید.
قبل از اینکه آن را جستجو کنم از عمه‌ام پرسیدم نظرش درباره آن چیست و او بلافاصله پاسخ داد احتمال وقوع چیزی شبیه به آن وجود دارد وقتی که به پیامبر بزرگ توهین کنید. پرسیدم از کجا شنیده و او پاسخ داد که از یک معلم دیگر در مدرسه شنیده است. عمه‌ام معلم دبیرستان است. او گفت معلمان آنقدر ترسیده بودند که به او هشدار دادند حتی به آن نگاه نکند. به او گفتم اگر چیزی شبیه به این اتفاق افتاده بود رسانه‌های جهانی به دنبال این داستان بودند. آن را جستجو کردم و لینک آن را برای عمه‌ام فرستادم و به او گفتم که جعلی است. اما او همچنان 50-50 در مورد آن بود. خوشبختانه امروز می توانید تحقیقات خود را انجام دهید به جای اینکه به هر چیزی که به شما گفته می شود باور کنید. فقط دیروز مادرم فریب یک حقه به نام چاه جهنم را خورده بود که توسط برخی مسیحیان روسی برای بدنام کردن بیخدایان در اوایل دهه 90 اختراع شده بود. این حقه می گفت که ظاهراً یک پروژه علمی در سیبری در حال انجام است که در آن یک حفره به عمق حدوداً 14 کیلومتری حفر شده و وقتی به انتهای آن رسیدند صدای جیغ‌های میلیون‌ها نفر در درد و عذاب را شنیدند. این پروژه توسط یک آقای آزاخوف رهبری می‌شد، اما سپس با انداختن میکروفون‌های حساس به حرارت به بررسی بیشتر پرداخت تا صدای این ارواح معذب را ضبط کند. البته آزاچوف که بیخدا بود بلافاصله تبدیل به یک مسیحی معتقد به جهنم شد. این با وضوح یک حقه بود، زیرا هیچ کس آقای آزاچوف را نشناخته بود و هیچ حفره 14 کیلومتری در سیبری وجود ندارد و در نهایت صدای جیغ‌های ضبط شده عمدتاً از یک فیلم بارون بول با چند افزودنی جزئی بود. البته مادرم ویدیو را از منظر اسلامی به من نشان داد و از من خواست به اسلام برگردم زیرا قطعاً جهنمی وجود دارد. قبل از اینکه مادرم را درباره این حقه آگاه کنم از او پرسیدم آیا باید مسیحی شوم چون آقای آزاچوف مسیحی شد. به تعجب به او گفتم حتما حداقل به خدای ایمان خواهد داشت. از او پرسیدم آیا او هم مسیحی می شود و همانطور که انتظار داشتم او رد کرد. باید به او می گفتم که این یک حقه است و صدای جیغ‌ها از فیلم بارون بلود است. او فهمید که این یک حقه است و آن را پذیرفت، اما ایمانش به بهشت و جهنم همچنان قوی است. حتی این افراد خرافاتی امروز خندهشان میگیرد اگر مردی ادعا کند که سوار بر یک اسب بالدار از مکه به بیت المقدس پرواز کرده یا مردی که آب را به شراب تبدیل کرده و مردگان را زنده کرده. آنها مایلند به چیزی که هزاران سال پیش ادعا شده بدون فکر کردن درباره شواهد آن باور کنند. همانطور که می توانید ناسازگاری، استدلال‌های متضاد و نظریه‌های همیشه در حال تغییر را با علم مرتبط کنید، می توانید خرافات، نبود آزادی و نبود لذت را با دین مرتبط کنید. بار علم ما را به اختراعات جدید و زندگی بهتر می رساند. اما من هیچ چیز خوبی که از بار دین بیاید نمی بینم. کلیت استدلال پاسکال پیرامون ادعای مرکزی ترس از جهنم می چرخد. بله منطقی است که با دکترین خدا موافقت کنیم زمانی که ثابت شده باشد خدا برای کسانی که با او موافق نیستند جهنم در نظر دارد. با این حال هیچ مدرکی برای وجود این خدا وجود ندارد. هر تصمیمی که بر اساس ترس درک شده اتخاذ شود ارزش گرفتن ندارد و تصمیم به باور به خدا فقط به خاطر ترس درک شده از شکنجه در جهنم برای ابد تصمیمی نیست که ارزش در نظر گرفته شدن داشته باشد. ما به دلیل ترس درک شده از کشته شدن در یک تصادف رانندگی در خانه نمیمانیم و این جلسه امتحان مهم را از دست نمیدهیم. اما استدلال پاسکال به ما میگوید که تمام زندگی خود را بر اساس افسانه‌های هزاران ساله زندگی کنیم، فقط در صورتی که در جهنم بسوزید. قسمت 5 از کتاب نفرین خدا، فصل 4، فرضیه خدا. AvageBook.com یا خدا نمیتواند هیچ اقدامی برای جلوگیری از فاجعه های مانند این انجام دهد، یا او اهمیت نمیدهد، یا او وجود ندارد. بنابراین خدا یا ناتوان است، یا شرور، یا خیالی. انتخاب با شماست
و باید به درستی انتخاب کنید. سم هریس. میلیاردها نفر به خدایان مختلفی ایمان دارند که معتقدند جهان را خلق کردند. یکی از رایج‌ترین استدلال هایی که مؤمنان استفاده می کنند این است که خب تو این و آن را نمی‌دانی، پس خدا آن را انجام داده. این استدلال به نام خدای شکاف ها شناخته می شود. یونانیان باستان نمی‌دانستند طوفان‌های دریا چگونه کار می‌کنند. بنابراین خدایی به نام پوسایدون برای آب و هوای دریا ساختند. سپس رومیان آمدند که آنها هم نمی‌فهمیدند دریا چگونه کار می‌کند. بنابراین خدایی به نام نپتون اختراع کردند. امروز ما می‌دانیم طوفان‌های دریا چگونه کار می‌کنند. بنابراین به پوسایدون و نپتون دیگر نیازی نداریم. آنها خدایی مردند مانند پیشینیانشان. یکی از بزرگترین ذهن‌های علم مدرن، سر آیزاک نیوتن، به خدا اعتقاد داشت. او نابغه‌ای بود که حساب دیفرانسیل و انتگرال را اختراع کرد، زیرا می‌خواست حرکت سیارات را محاسبه کند و موفق شد. اما وقتی محاسبات پیچیده شد و نتوانست مدارها را به دلیل جاذبه سیارات ناشناخته محاسبه کند، تسلیم شد و به سادگی گفت خدا آن را انجام داد. امروز ما فیزیکدانان و ریاضیدانان پیچیده‌ای داریم و می توانیم اثرات جاذبه تمام سیارات دخیل را محاسبه کنیم. بنابراین دیگر به خدای نیوتن نیازی نداریم. من دوست دارم بدانم که آیا نیوتن می توانست مشکل را حل کند اگر به نتیجه نمی رسید که خدا آن را انجام داده است. در دنیای امروز مؤمنان میگویند که نمی توانید منشأ زندگی را توضیح دهید، پس خدا آن را انجام داده. تاریخ نشان می دهد که نبوغ برخی انسان‌های درخشان در نهایت پاسخ به سوالات دشوار را می دهد. بنابراین در 1-2 قرن آینده یا شاید خیلی زودتر یک دانشمند منشأ زندگی را توضیح خواهد داد و بعد چه دیگر نیازی به خدای شما نخواهد بود. باور به خدا شما را از پیدا کردن پاسخها باز می دارد. بعد از همه اگر نتوانید چیزی را بفهمید می توانید به سادگی بگویید که خدا آن را انجام داده. به جای تلاش برای یافتن پاسخهای واقعی باید تعجب کنید چرا 1.5 میلیارد مسلمان نمی توانند هیچ دانشمند برنده جایزه نوبلی را معرفی کنند. عبدالسلام تنها فیزیکدان مسلمان است که جایزه نوبل را برده است. بقیه کجا هستند؟ جالب است که او احمدی بود و فرقه های غالب اسلام مانند سنی ها و شیعه ها احمدی ها را مسلمان نمی دانند. می توانم بگویم که آنها جایزه نوبل در پزشکی نخواهند برد. زیرا اگر فکر کنید داستان آدم و حوا صحیح است و نظریه تکامل نادرست است، به زودی هیچ کشف بزرگی نخواهید کرد. حالا بیایید ذهن یک مؤمن را تحلیل کنیم. آنها معتقدند که همه چیز توسط خدا خلق شده، البته به صورت جادویی. ما می‌دانیم که جهان با انفجار بزرگ 13.8 میلیارد سال پیش آغاز شد. قرآن میگوید اوست که آسمان‌ها و زمین را در 6 روز آفرید و سپس بر عرش استقرار یافت. بیایید از فرضیه 6 روزه گذر کنیم و برای 1 روز فرض کنیم که الله همانطور که برخی مسلمانان اکنون ادعا می‌کنند یعنی 1.5 میلیارد سال است، اگرچه در هیچ جایی چنین چیزی گفته نشده است. پس الله تقریباً 9 میلیارد سال دیگر صبر می‌کند تا زمین ظاهر شود. من تعجب می‌کنم الله در این 9 میلیارد سال چه کار می‌کرده؟ او باید خیلی خسته شده باشد که ستاره ها را ببیند که متولد شده و میمیرند. سیارات با یکدیگر برخورد میکنند. سیاهچاله ها دیگر ستاره ها را میبلعند و کهکشان ها با یکدیگر برخورد میکنند. او وقت کافی برای دیدن همه اینها را داشته است. سپس ما زمین را داریم که حدود 4.6 میلیارد سال پیش یا حدوداً 9 میلیارد سال بعد از خلق جهان به وجود می آید. زندگی میکروبی ساده اولین بار بعد از 800 میلیون سال ظاهر شد.
این زندگی میکروبی برای 1.8 میلیارد سال دیگر تغییر زیادی نمی کند تا اولین یوکاریوت های چند سلولی ظاهر می شوند. آنها بسیار هیجان انگیزتر از موجودات تک سلولی ساده هستند. خدا باید هنوز در این 1.8 میلیارد سال بی عمل بسیار خسته شده باشد. او احتمالاً فکر می کند بیایید کمی هیجان ایجاد کنیم. او 1 میلیارد سال دیگر صبر می کند و موجودات ساده‌ای که با تولید مثل جنسی تولید می شوند ظاهر می شوند. او برای 0.5 میلیارد سال دیگر به تماشای پرن موجودات ساده می پردازد تا اینکه از آنها خسته می شود و تصمیم می گیرد حیوانات پیچیده‌ای خلق کند. سپس 500 میلیون سال دیگر صبر می کند تا بندپایان تکامل یابند. برخی مسلمانان و مسیحیان ممکن است فکر کنند همه اینها دروغ است. حال ما به 500 میلیون سال پیش رسیدیم و انسانها برنامه نهایی این خدای مهربان هنوز در هیچ کجا یافت نمی شوند. اکنون خدا به تماشای تولد، خوردن یکدیگر و مرگ این حیوانات برای 500 میلیون سال دیگر ادامه می دهد. دایناسورها می آیند و می روند. تیرکس ها بارها و بارها ترایسراپتورها ها را ترسانده، سپس یک شهاب سنگ به زمین برخورد می کند و همه آنها را می کشد. این یک نسخه بسیار طولانی از پارک ژوراسیک است که حدوداً برای 500 میلیون سال ادامه یافته است. مانند هر چیز دیگری که تاکنون انجام داده است، او در نهایت از همه آنها خسته می شود و برای 65 میلیون سال دیگر فکر می کند تا چیزی جالب پیدا کند. حدوداً 2 تا 300 هزار سال پیش هومو ساپینس، انسان‌های خردمند، در قاره آفریقا ظاهر شدند. انسان‌های بیشماری متولد شده و می‌میرند. آنها شکار می‌کنند و گاهی شکار می‌شوند. انسان‌های بیشماری در حین زایمان می‌میرند. مردان بیشماری در هنگام شکار بزرگ می‌میرند. میانگین عمر 30 سال است. سپس 295 هزار سال می‌گذرد و به طور ناگهانی افرادی مانند نوح و ابراهیم و سپس موسی و مسیح و سپس محمد شروع به ظاهر شدن می‌کنند. به وضوح مسلمانان ادعا می‌کنند که هزاران پیامبر دیگر در بین پیامبران اصلی وجود دارد، اما ما هیچ مدرکی از هیچ کدام از آنها نداریم. اما برای کوتاه کردن یک داستان 14 میلیارد ساله، اکنون به طور ناگهانی این خدا شروع به توجه به آنچه که می‌خوریم، آنچه که می‌نوشیم، با چه کسی رابطه جنسی داریم، چگونه رابطه جنسی داریم و چگونه بعد از دفع زباله‌های بدن خود قسمت‌های خصوصی را پاک کنیم می‌پردازد. این خداوند بزرگ، خالق میلیاردها کهکشان، حاکم بر همه موجودات زنده روی زمین، پادشاه دریاها و آسمانها، آنقدر حقیر است که وقتی به بزرگی او اعتراف نمی کنید یا از وجود او غافل هستید، آنقدر عصبانی می شود که توهین‌های انسانی و بی‌حاصل می فرستد و از آنها شکایت می کند. او کتاب‌هایی ارسال می‌کند مانند کتاب‌های ماین کامپتیف را به خجالت می‌اندازد. بیایید فقط نگاهی به نظر او درباره غیر مؤمنان فقط در کتاب محبوبمان قرآن بیاندازیم. طبق نظر الله، غیر مؤمنان موجودات وحشی هستند که مانند حیوانات غذا می‌خورند. آنان عملاً میمون هستند. فقط میمون نیستند، بیایید آنها را خوک هم بنامیم. بله، آنها خر هستند. او حالا از مثالها کم آورده، بنابراین ما را به بدترین نوع حیوانات توهین می کند. مثل یک بچه مدرسه‌ای وقتی نمیتواند چیزی را به خواست خود بیاورد، مخالفانش را بازنده می نامد. غیر مؤمنان همچنین این بیماری شریرانه را در دلهای خود دارند. آنها بیرحم و سنگدل هستند. دلهایشان ناپاک است. آنها کر و کور هستند. آنها فقط احمق و نادان هستند. آنها کثیف و ناپاک هستند. فقط این نیست، بلکه آنها واقعا کثافت هستند. آنها همچنین بیرحم و ناعادل هستند. آنها به طور کلی بدترین مردمان از بدترین ها هستند. آنها پست‌ترین افراد هستند. آنها دروغگویان گناهکار هستند که همیشه دروغ میگویند.
آنها هر چیزی را که در جهان دروغ است دنبال می کنند. خداوند مهربان از آنها محبت نمی خواهد. در واقع او آنها را ترک می کند. خداوند مهربان بر آنها نابودی نازل می کند. بر آنها نفرین می کند و از آنها متنفر است. اگر هر فردی با این نگرش نسبت به دشمن، شریک سابق، دوست سابق یا هر فرد دیگری که از آن متنفر است عمل کند، شما او را هر چیزی جز خوب خواهید نامید. مهم نیست چه بر سرش آمده باشد. غیر مؤمنان با این خدا هیچ کاری نکردند. نه او را مورد تجاوز قرار دادند و نه او یا فرزندانش را کشتند یا چیزی مشابه این. با این حال او پر از نفرت است و مصمم به نابود کردن آنهاست، چه با نفرین و چه با مجازات عملی. چه نوع شخصیتی است این خدایی که 1.5 میلیارد نفر آن را پرستش می‌کنند؟ من درک می‌کنم که اکثر مسلمانان غیر عرب زبان نمی‌فهمند و بنابراین پیام این خدا که پر از تناقضات و نفرت است را درک نمی‌کنند. اما درباره مسلمانان عرب چه؟ شاید آنها این آیات را جداگانه می‌خوانند و وقتی خوبی با بدی مخلوط می‌شود بدی را نادیده می‌گیرند. به همین دلیل است که انتخاب گزینشی بدیهای دین برای فهمیدن اینکه چقدر بد است مهم است. ما تنها نیاز داریم به بدیهای هر دکتریان نگاه کنیم تا بفهمیم چقدر میتواند بد باشد. اگر قرآن کلام خداست نباید هیچ بدی در آن پیدا کنیم، اما ما شاهد موارد زیادی از بدیها هستیم. شخصیت یا کاراکتر خدا. خدای توصیف شده در قرآن و بنیانگذار اسلام محمد تفاوت زیادی با خدای یهودی و مسیحی ندارد. همانطور که خدای دو دین ابراهیمی دیگر نیز به راحتی عصبانی می شوند و آزادی زنان را نمی پذیرند و مرد را به عنوان سرور او قرار می دهند که منجر به سوء استفاده های شدید از زنان در جوامع مسلمان کم سواد می شود. او تنبیه کننده افراطی و بسیار غیر دموکراتیک است. ممکن است استدلال‌های من شما را آزرده کند، اما لطفاً با ذهنی باز به خواندن ادامه دهید و روش بی را با مطالعه پیش‌فرض استدلال و رسیدن به نتیجه گیری خود اتخاذ کنید. اکنون بیایید یکی یکی به برخی از ویژگی‌های خدای ابراهیمی مورد علاقه من بپردازیم. عصبانی. آیا خدای من خدای عصبانی نیست؟ آیا خدای شما وقتی کسی آنچه را که از طریق او متون مقدس خواسته انجام ندهد عصبانی نمی شود؟ من در مورد اینکه آیا داشتن رابطه جنسی خارج از ازدواج درست است یا غلط بحث نخواهم کرد، اما بحث من این است که آیا درست است خدایی که خالق کل جهان با میلیاردها ستاره و صدها میلیارد کهکشان است از یک فرد کوچک به خاطر داشتن رابطه جنسی خارج از ازدواج عصبانی شود؟ خدایی که آنقدر عصبانی است که مجازات هایی مانند سنگسار، یکی از وحشیانه ترین و خشن ترین مجازات های روی زمین، و آتش جهنم در زندگی پس از مرگ را انتخاب می کند، چگونه می توان گفت که این خدا عصبانی نیست؟ به هر حال چه چیزی در رابطه جنسی خارج از ازدواج وجود دارد که سزاوار چنین مجازات وحشیانه است؟ چه تفاوتی یک تکه کاغذ میتواند ایجاد کند که خدا را اینقدر عصبانی یا ناراحت کند؟ به وضوح وقتی دو نفر رابطه جنسی خارج از ازدواج دارند هیچ اتفاقی نمیافتد. نه آتش فشانها فوران میکنند، نه زلزله ها ساختمان ها را به خاک میسایند و نه آسمان شروع به افتادن میکند. این رویدادهای زمین شناختی یا کیهانی پیش از ویران کردن به مدرک ازدواج نگاه نمی کنند. علاوه بر این در قرآن آیه معروف وجود دارد که میگوید آیا به شما اطلاع دهم که چه چیزی از آن به عنوان مجازات از سوی خدا بدتر است؟ این است که کسانی که خدا آنها را لعن کرده و بر آنها خشمگین شده و آنها را به میمون و خوک‌ها و بردگان طاغوت تبدیل کرده. آنها از نظر موقعیت بدترند و از راه راست بیشتر گمراه شدند. 5:60 حالا واضح است که الله از اینکه یهودیان محمد را به عنوان پیامبر نپذیرفتند عصبانی است.
چرا الله به چندین میلیون یهودی که ممکن است تنها چند صد هزار نفر در زمانی که این آیه توسط محمد قرائت شده بوده اینقدر اهمیت می‌دادند که عصبانی می‌شود و آنها را با خشم خود تهدید می‌کند؟ درست مثل اینکه نسل‌های پیشین معترض را به خوک و میمون‌ها تبدیل کردند. چه کاری این یهودیان کردند که اینقدر بد بوده؟ یهودیان به محمد در مدینه پناه دادند وقتی که او مجبور به فرار از مکه بود. تفاوت اصلی بین یهودیت و اسلام این است که یهودیان محمد را پیامبر نمی‌دانند. من از خوانندگان می‌خواهم که سوال کنند اگر یهودیان محمد را پیامبر نمی‌دانند چه کسی تحت تاثیر این موضوع قرار می‌گیرد؟ واضح است که این موضوع بر محمد و ایدئولوژی او تاثیر می‌گذارد، زیرا او پیروان کمتری خواهد داشت یا با مخالفت بیشتری روبرو خواهد شد. آیا نمی‌توان نتیجه گرفت که محمد ممکن است این آیه را برای تبلیغ ایدئولوژی خود نوشته باشد؟ حتی اگر محمد این آیه را جعل نکرده باشد، چه چیزی در عدم ایمان به اینکه محمد آخرین پیامبر است اینقدر وحشتناک است؟ آیا ما شروع به محکوم کردن مردم می‌کنیم وقتی که آنها از یک رهبر سیاسی که ما از آن پیروی نمی‌کنیم پیروی می‌کنند؟ تصور کنید جهانی که حامیان هیلاری کلینتون شروع به کشتن حامیان ترامپ کنند، یا جهانی که تمام حامیان عمران خان تهدید به کشتن هر کسی کنند که به او رأی ندهد. واضح است که این یک تفکر وحشتناک و ترسناک است و هیچ یک از ما غیر از طالبان و داعش نمی‌خواهیم در چنین جامعه‌ای زندگی کنیم. با این حال تقریبا تمام مسلمانان مدرن و معتدل انتظار دارند که یهودیان و مسیحیان از 1400 سال پیش در آن جهان غیر دموکرات زندگی کنند و آنها را به جهنم محکوم کنند. برخی مسلمانان میگویند که محمد کسانی را که به او ایمان نیاورده بودند نکشت یا دستور به قتل آنها نداد. من به این موضوع بعداً زمانی که در مورد محمد بحث می‌کنیم پاسخ خواهم داد، زیرا در حال حاضر تنها به بررسی شخصیت الله می‌پردازیم. نفرت از زنان. در سنت اسلامی معروف ترین بلاغت این است که اسلام تنها دینی است که به همه زنان برابری می‌دهد. مسلمانان معتقدند که وقتی مرد خوبی از دنیا می رود به بهشت می رود و 72 حوری می گیرد. اما وقتی زن خوبی از دنیا می رود به بهشت می رود و شوهر خودش را دریافت می کند. شریک زندگی من یک بار شوخی کرد، یا حداقل امیدوارم شوخی کرده باشد، که خوشحال است که مسلمان نیست، زیرا نمی تواند من را در این زندگی تحمل کند، چه برسد به تمام ابدیت. هر کسی که بتواند به طور مستقل فکر کند باید سوال کند چرا حتی در بهشت مردان مزیت خاصی دریافت می‌کنند و نه فقط کمی بلکه 72 برابر. از آنجایی که حتی مردان هم 72 حوری دریافت نخواهند کرد به این موضوع نمی‌پردازم، اما مسائل بسیار جدی‌تری در مورد حقوق زنان در اسلام وجود دارد که عواقب واقعی دارد. در اسلام مردان به عنوان سرپرستان زنان شناخته شده‌اند. مسیحیت و یهودیت نیز به همین اندازه تبعیض‌آمیز هستند. اما مردم در غرب راهی برای دور زدن آن ارزش‌های ابتدایی پیدا کردند. ما فقط باید از انسان‌های سکولار مدرن در غرب که برای حقوق زنان جنگیدند و پیروز شدند تشکر کنیم. در نتیجه زنان در کنار مردان کار می کنند، جایی که به عنوان انسانهای مهم حداقل بیشتر از قبل شناخته می شوند و نیازی به تکیه بر مردان برای تأمین نیازهای خود ندارند. متاسفانه در کشورهای مسلمان به اندازه غرب انسانهای سکولار وجود نداشتند و در نتیجه زنان همچنان بردگان مردان خود باقی می مانند. اگرچه وضعیت زنان در کشورهای مسلمان بسیار بدتر از زنان در غرب است. من مطمئنم که این وضعیت در حال تغییر است و بهبود خواهد یافت، زیرا آموزش جایگزین خرافات دینی و دوگماتیسم می شود. من می توانم درک کنم که چرا یک مرد از مسلمان بودن لذت می برد. می توانم 4 همسر داشته باشم که از من اطاعت کنند. شامم بدون هیچ اعتراضی سرو می شود و مانند یک شاه مورد احترام قرار می گیرم. از طرف دیگر زنان باید از شوهرانشان اطاعت کنند و مطمئن شوند که او هرگز آزرده نمی شود.
همچنین آنها کمتر از مردان باهوش در نظر گرفته می‌شوند و اگر خطایی کنند مورد ضرب و شتم قرار می‌گیرند. بودن یک زن که می‌خواهد به اسلام بپیوندد یا از آن حمایت کند مانند بودن یک مرد سیاه پوست است که می‌خواهد به گروهی از سفیدپوست‌های برتری طلب بپیوندد و یا از آنها حمایت کند. دلیل اینکه مردان سیاه‌پوست به گروه‌های برتری طلب سفیدپوست نمی‌پیوندند این است که آن ایدئولوژی بر حقوق انسانی آنها تأثیر منفی می‌گذارد و زنان نباید از اسلام حمایت کنند یا به آن بپیوندند، زیرا این امر بر حقوق انسانی اساسی آنها تأثیر می‌گذارد. بیایید با چند آیه از قرآن شروع کنیم. مردان سرپرست و نگهدارنده زنانند، زیرا الله یکی از آنها را بر دیگری برتری داده و به خاطر اینکه از مال خود برای حمایت از آنها هزینه می کنند. بنابراین زنان صالح از الله و شوهرانشان اطاعت می کنند و در غیاب شوهر آنچه را که الله دستور داده است محافظت می کنند، مانند عفت و اموال شوهر. اما درباره زنانی که از آنها رفتار بدی مشاهده می کنید، ابتدا به آنها نصیحت کنید، سپس از به اشتراک گذاشتن بستر آنها خودداری کنید و در نهایت آنها را بزنید. اما اگر به اطاعت برگشتند برای آنها راهی از اذیت جستجو نکنید. به یقین الله همیشه برتر و بزرگتر است. سوره نساء. همسران شما مانند زمین زراعی برای شما هستند. پس هر وقت و به هر شیوهی که بخواهید به زمین زراعی خود وارد شوید. مسلمانان میگویند اسلام برای همیشه است تا زمانی که جهان به پایان برسد. زنان در دنیای ما نشان دادند که می توانند به طور مستقل بدون هیچ گونه حمایت مردانه‌ای زندگی کنند. پس یا الله در آیه‌اش دروغ گفته یا زنان در 1400 سال گذشته به طور قابل توجهی هوشمندتر شدند که الله نتوانسته پیش بینی کند. توجه کنید که بخش دوم آیه بر اطاعت از الله و شوهران تاکید می کند. کجاست آیه‌ای که از اطاعت از زنان را بیاورد؟ من نتوانستم پیدا کنم. احتمالاً به این دلیل که الله فکر نمی‌کرد زنان ممکن است در قرن 21 خواستار برابری شوند. به طور سخاوتمندانه این آیه به مرد میگوید که اگر همسرش از او اطاعت نمی کند می تواند اول او را به وظایفش یادآوری کند، مانند تمیز کردن، آشپزی و برآورده کردن خواسته‌های جنسی او. اگر از این کارها امتناع کرد به هر دلیلی او می تواند از به اشتراک گذاشتن بستر خود با او خودداری کند که برای برخی زنان ممکن است بیشتر شبیه یک نعمت باشد تا مجازات. اما اگر او قبلا از داشتن رابطه جنسی با او امتناع کرده و مرد قادر به تجاوز به او نباشد، می توانیم به آخرین مرحله برویم، زدن او. برخی مسلمانان میگویند که مرد فقط موظف به زدن ملایم است. زدن ملایم چیست؟ آیا یک سیلی به جای یک مشت است یا یک لگد به جای خفه کردن؟ برخی از علمای اسلامی میگویند که این زدن با مسواک است که مانند یک شاخه کوچک است که عرب‌های باستان از آن به عنوان مسواک استفاده می‌کردند. دلایل زیادی برای باور به این موضوع وجود ندارد، اما حتی اگر هم باور کنیم زدن همسر با یک شاخه کوچک گل همچنان تحقیرآمیز و خفت‌آور است و شایسته احترام نیست. این کلمات در قرآن به قدری واضح است که برخی زنان در اسلام واقعا معتقدند که زدن توسط سرپرستشان صحیح است. یک بار با دختری مسلمان به نام هدا از پاکستان که دانشجوی دانشگاه بود صحبت کردم. او به من گفت الله پدر یا شوهرش را مسئول او قرار داده است. بنابراین حق دارند که او را تنبیه کنند اگر از خط عبور کند و به هر طریقی که شوهرش مناسب می‌داند رفتار نکند. تعلیمات دینی عزت نفس و کرامت را از بین میبرد. این به وضوح نوعی سندرم استکهلم است. آیه دوم کاملا واضح است و من در مورد آن به اندازه زیادی استدلال نخواهم کرد. اکثر مسلمانان از آن آگاهند و سعی می‌کنند آن را زیر سیبیلی پنهان کنند. این آیه پیشنهاد می‌کند که شما می‌توانید هر وقت و به هر طریقی که می‌خواهید از همسرتان استفاده کنید، بدون توجه به سبک، موقعیت یا زمان او.
کلمه زمین زراعی لفظی به معنای کشاورزی است. اساساً زنان مانند زمین‌های زراعی هستند که می توانید از آنها به عنوان ماشین‌های تولید نوزاد استفاده کنید. درست مانند اینکه از زمین برای تولید محصول استفاده می کنیم. چطور این کار را انجام دهید؟ خب کاملا به شما بستگی دارد. به زبان ساده شما می توانید او را در صورتی که تمایل به رابطه جنسی با شما ندارد مورد تجاوز قرار دهید. شما موظفید از همسرتان برای برآورده کردن خواسته های خود هر وقت که بخواهید استفاده کنید. من نمیتوانم تصور کنم که یک روز به عنوان زن در دنیایی زندگی کنم که همه این دستورالعملها را دنبال می کنند. خوشبختانه اکثر مسلمانان بدی هستند که آنها را انسانهای بهتری می کند و این آیات را به طور جدی نمی گیرند. اکثر مسلمانانی که من می شناسم همسرانشان را مورد تجاوز قرار نمی دهند و زنان را به عنوان زمینهای زراعی برای تولید نوزاد نمی بینند. ما یک قاضی یا نخست وزیر از میان صدها نامزد انتخاب می کنیم. این افراد از فرایندهای سختگیرانه آموزش و انتخاب می گذرند و قبل از اینکه به مقام خود برسند. اما چگونه الله به راحتی یک مرد عادی را به عنوان سرپرست انسان دیگر تعیین کرده است؟ مهم نیست که این زن چقدر باهوش است. او هرگز نخواهد توانست سرپرست مرد یا برابری با او باشد. و مهم نیست که مرد چقدر احمق است. او همیشه سرپرست زنان و خانه‌اش است. چه اتفاقی می‌افتد اگر بدترین قاضی را از میان صدها نامزد انتخاب کنیم؟ بدیهی است که این افراد ناتوان نمی‌توانند نقش خود را به خوبی ایفا کنند. اکنون این فلسفه را در سناریویی بررسی می کنم که زن با یک مرد روانی ازدواج کند. طبق دکترین اسلامی مرد سرپرست اوست. مهم نیست که زن چقدر درست باشد. زن نمی تواند بر مرد برنده شود و تقریبا در هر مسئله‌ای که با مرد مخالف است مورد ضرب و شتم قرار می گیرد. برخی مسلمانان خواهند گفت که او می تواند درخواست طلاق کند. این بیان به خودی خود احمقانه است، زیرا او باید درخواست طلاق کند. بله، اما به عنوان زن شما نمیتوانید مردی را طلاق دهید. در واقع باید درخواست کنید و به عبارت دیگر برای آن التماس کنید. اگر او تصمیم بگیرد به یک حزب سیاسی نژاد پرست بپیوندد، زن باید با او موافقت کند. در غیر این صورت او به عنوان همسر نافرمان در نظر گرفته شده و خود را در معرض ضرب و شتم قرار می‌دهد. اکنون برخی مسلمانان ممکن است فکر کنند که من بسیار متاسف هستم، زیرا یک زن هرگز نباید با مردی که با دستورات الله اطاعت نمی کند کنار بیاید. اگرچه برخی دستورات مانند اجازه به تجاوز به همسر برای مرد کافی است که به او لقب بدی داده شود. سیستم هایی که زن را از شر شوهر قاتلش رها کند کجاست؟ نمیتوانم تصور کنم که چقدر سخت خواهد بود برای یک زن که به نزد قاضی برود و بگوید شوهرش نیت‌های کشنده‌ای نسبت به شخص دیگری دارد. از آنجا که شهادت او فقط برابر با نیمی از شهادت مردان است، او باید به خانه برود و با شوهر بسیار عصبانی و خشونت آمیز خود روبرو شود. این به این معنا نیست که این وضعیت چگونه است. همونطور که قبلا گفتم اکثر مسلمانان بدی هستند. بنابراین آنها این آیات وحشتناک را به طور کامل پیاده نمی کنند، بلکه عمدتاً این آیات را نادیده می گیرند و وانمود می کنند که وجود ندارند. اگر هر مسلمان این آیات را به طور واقعی در زندگی شخصی خود اعمال کند، سناریوی فوق هر روز در هر خانه مسلمان رخ خواهد داد. یک مرد که سرپرست زن می شود مشکلات زیادی ایجاد می کنند. مانند اینکه زن در مورد کسی که با او ازدواج می کند نظری ندارد. زیرا قبل از ازدواج پدر او سرپرست اوست. اگر او تصمیم بگیرد دخترش را به یک روانی بدهد، او باید به طرز مطیعانه موافقت کند یا تا زمانی که موافقت کند مورد ضرب و شتم قرار گیرد. درست است که حدیث ها نشان دادند که دختر باید قبل از ازدواج موافقت کند، اما این به وضوح با سرپرست بودن مرد مغایرت دارد و از آنجایی که قرآن بر حدیث ها تقدم دارد، به عنوان یک مسلمان واقعی می توانید به این آیه اعتماد کنید. اگر مردی به جرم محکوم شود، او نمی تواند یا نباید برخی موقعیت ها را داشته باشد، مانند قاضی، افسر پلیس، معلم.
اما موقعیت سرپرست زنان او هرگز از او گرفته نمی شود. مهم نیست که او چند نفر را کشته، او همچنان این موقعیت را در اختیار دارد. البته اسلام اجازه نمی دهد که قاتلان زنده بمانند، زیرا مجازات قتل گردن زدن است. اما در مورد جرم‌های خفیفتر مانند رشوه‌گیری یا دزدی چیست؟ حتی بعد از گذراندن مجازات و پس از دست دادن یک دست مجازات دزدی در اسلام، او به همسرش برمیگردد و موقعیت خود را به عنوان سرپرست همسرش از سر میگیرد. من نمیفهمم چرا محمد نتوانست چیزی مانند این بنویسد. خدا مردان و زنان را به طور مساوی خلق کرد و هر دو باید اختلافات خود را از طریق گفتگو حل کنند. هنگامی که اختلافات غیر قابل تحمل شد، باید از یکدیگر جدا شوند. بدون شک الله عادل و بسیار رحیم است. تبعیض علیه زنان به اینجا پایان نمی‌یابد. در اسلام مردان مجاز به داشتن 4 همسر به طور همزمان هستند، اما زنان اجازه ندارند بیش از یک شوهر داشته باشند. توضیحات زیادی در مورد این منطق وجود دارد، اما جالبترین توضیحی که به آن برخوردم از سوی دکتر زاکر نایک از هند بود. دکتر نایک از حمایت مسلمانان هم‌میهن خود برخوردار است که به تقریباً هر چیزی که او در سخنرانی‌هایش می‌گوید با کف و هیجان پاسخ می‌دهند. در یکی از ویدیوهای یوتیوب او دختری هندو از دکتر نایک پرسید چرا مردان مجاز به داشتن 4 همسر هستند. من تازه نام دکتر نایک را شنیده بودم و مشتاق بودم تا پاسخ او را بشنوم، هرچند انتظار منطق زیادی نداشتم. نایک ادعا کرد که الله می‌دانست که زنان در جهان بیشتر از مردان هستند. او ادامه داد که این زنان اضافی چه باید بکنند و پرسید آیا باید به اموال عمومی تبدیل شوند، که منظور او از آن فاحشه ها بود. من از این بسیار بدم آمد، زیرا او زنان متأهل را به عنوان اموال خصوصی شوهرانشان توصیف می‌کرد. آیا او نمی‌توانست واژه بهتری برای توهین به زنان در سراسر جهان پیدا کند؟ عمومی یا خصوصی، زنان در نظر دکتر نایک به سادگی اموال هستند که در واقع با دیدگاه اسلامی هم همخوانی دارد. او واقعا مراجعی هم برای پشتیبانی از ادعای خود ارائه داد و گفت که جمعیت زنان در کشورهای مانند آلمان، فرانسه و بریتانیا بیشتر از جمعیت مردان است. کل جمعیت تماشاگران با تشویق و کف زدن منفجر شد و دختر هندوی بیچاره خاموش شد و نشسته باقی ماند. برخی شایعات حاکی از آن است که او بعداً به دلیل درخشش دکتر نایک به اسلام تغییر دین داده است. البته من به آن شک دارم. از آنجا که من تازه نام او را شنیده بودم، فکر نمی کردم که مراجع او واقعاً دروغ‌های آشکار باشند، اما به دلیل تردید تصمیم گرفتم آنها را بررسی کنم. طبق اطلاعات کتابخانه جهانی CIA در آلمان، به ازای هر یک زن 1.0.6 مرد در هنگام تولد وجود دارد. در سن 64 سالگی به ازای هر زن 1.2 مرد وجود داشت. در فرانسه به ازای هر زن 1.5 مرد در هنگام تولد و 1 مرد به ازای هر زن در سن 64 سالگی وجود دارد. در بریتانیا به ازای هر زن 1.5 مرد و در هنگام تولد و در 1.2 مرد به ازای هر زن در سن 64 سالگی وجود دارد. تنها بعد از سن 64 سالگی است که نسبت زنان افزایش می‌یابد و این صرفاً به دلیل آن است که مردان عمر کوتاه‌تری دارند. هرچند فکر نمی‌کردم که دکتر نایک این را به طور علنی در مقابل صدها نفر بگوید. به تعجب من، او به طور علنی این ادعا را کرد که به وضوح نادرست است. مسلمانانی که از این استدلال برای اجازه دادن به 4 همسر استفاده می‌کنند، به طور اساسی مدعی هستند که در آن زمانها که مردان در جنگ‌ها به تعداد زیاد می‌مردند، زنان همیشه بیشتر از مردان بودند. نخستین نکته: هیچ داده‌ای وجود ندارد که نشان دهد که در هر مقطعی از تاریخ تعداد زنان 4 برابر مردان بوده است. بررسی این موضوع بسیار آسان است، زیرا ما در شهرهای باستانی بسیاری از مکانهای باستانی را پیدا کرده ایم و هرگز مشاهده نکرده ایم زنان به طور قابل توجهی بیشتر از مردان بوده باشند.
دومین نکته، حتی اگر این ایده را بپذیریم که در زمانهای باستان زنان بیشتر از مردان بودند، به یاد داشته باشید که ما از روش بیع استفاده می‌کنیم. این امر در دنیای امروزی واضحاً صادق نیست. این به معنای آن است که قانون 4 همسر تنها در عربستان باستان کاربرد دارد و نه در دنیای مدرن. آیا علمای مسلمان جرأت خواهند کرد این سنت و مجوز چند همسری را لغو کنند با توجه به اینکه زنان به اندازه‌ای که در گذشته فرض می‌شد در حال حاضر کمتر نیستند؟ من شک دارم. این همچنین نشان می‌دهد که الله آنقدر دوراندیش نبوده که به وضوح نمی‌دانست زمانی خواهد رسید که زنان به اندازه مردان نباشند، که نشان دهنده این است که این کلمات از یک مرد عرب قرن هفتمی بوده و نه خالق میلیاردها کهکشان. من شک دارم که آنها تغییر خواهند کرد، زیرا دلیل چند همسری این نیست که زنان همیشه بیشتر از مردان بودند، بلکه برای خوشحال نگه داشتن مردان است. چه چیزی بهتر از فروش پاداش‌های خیالی مانند بهشت و حوری پس از مرگ؟ زنان و زنان واقعی در دنیای واقعی. تحمل چیزی به آن بدی که شنیدن این که شوهرش با زن دیگری در اتاق مجاور رابطه جنسی دارد جایی در جامعه مدرن ندارد. هرچه زودتر مسلمانان این را درک کنند، زودتر میتوانند به دنیای مدرن بپیوندند. اگر شایعه درست باشد، من تعجب میکنم که آیا آن دختر هندو قبل از اینکه فریب درخشش دکتر نایک را بخورد 2 دقیقه تحقیق در اینترنت انجام داد، یا آیا هیچ انسانی از کسانی که در حال تشویق بودند واقعا به فکر یافتن پاسخ برای خودشان افتادند؟ امیدوارم که آنها تحقیق کرده و تفکر انتقادی را به کار برده باشند، اما فکر میکنم بیش از حد خوشبین هستم. دلیل دیگری که مدافعان مسلمان برای دفاع از داشتن 4 همسر میآورند این است که مردان باردار نمیشوند و زنان باردار میشوند. اگر زنی چندین شوهر داشته باشد، چگونه فرزند خواهد دانست که پدر او کیست؟ بله، این واقعا مضحک است. چرا یک شوهر و یک همسر نداشته باشیم و این معضل نابود کننده زمین را برطرف نکنیم؟ علاوه بر این می توانیم آزمایش دی ان ای انجام دهیم و بفهمیم که پدر کیست. باز هم این نشان می دهد که هیچ خدا هیچ تصوری که روزی ما فناوری به معتبر بودن آزمایش دی ان ای خواهیم داشت نداشته است. آیا این نشان دهنده ویژگی خالق میلیاردها کهکشان است؟ این نیز نمونه ای از این است که اسلام برای تمام مردم در تمام زمانها مناسب نیست. قانون پاکستان اعلام می کند که مرد باید قبل از ازدواج با همسر دوم، سوم یا چهارم خود مجوز کتبی از همسر اول خود دریافت کند. از آنجا که پاکستان با مشکلات فساد زیادی مواجه است، شک دارم که این قانون به طور جدی اجرا شود. وضعیت در کشورهای اسلامی دیگر مانند عربستان سعودی و ایران بسیار بدتر است، جایی که مرد نیازی به مجوز از همسر خود برای ازدواج با زنان دیگر ندارد. او به سادگی زنان دیگر را به خانه می آورد و همه آنها در هماهنگی با هم زندگی می کنند. مسلمانان استدلال می کنند که هرچند الله این رفاه را به مردان داده است، اما با شرایط سختی همراه است. یکی از این شرایط این است که با همه همسران باید به طور مساوی رفتار کند. به این معنی که اگر برای یکی از همسران میوه بخرید، باید برای دیگر همسران نیز بخرید و نباید با یکی از همسران بیشتر از دیگران رابطه جنسی داشته باشید. این استدلال حتی با اینکه محمد از خوابیدن با سوده، همسر آفریقایی بلند و چاقش که او را به اندازه کافی جذاب نمی‌دانست، امتناع کرد، نادیده گرفته شده است. سوال من این است که آیا رفتار مساوی به این معنی است که اگر یک همسر را به دلیل نافرمانی بزنید، باید 3 همسر دیگر را نیز بزنید؟ طبق گزارش بنیاد آورت در اسلام آباد در سال 2009 تنها در پاکستان 8458 مورد خشونت خانگی ثبت شده که در آن 1384 نفر کشته شدند. 928 نفر مورد تجاوز قرار گرفتند، 683 نفر خودکشی کردند و 604 زن قربانی قتل‌های ناموسی شدند. ممکن است فکر کنید این برای کشوری با جمعیت 180 میلیون نفر چندان بد هم نیست. کارشناسان بر این باورند که این عدد احتمالاً 20 برابر بیشتر است، زیرا بیشتر موارد به دلیل انگ اجتماعی گزارش نمی‌شوند.
البته در قرآن هیچ جایی نوشته نشده که زنان را مورد تجاوز قرار دهید مگر اینکه همسر یا کنیز شما باشند یا آنها را بکشید. اما آیا ساده لوحی است که فرض کنیم ذهنیت قتل‌های ناموسی از فلسفه پدرسالارانه عمومی اسلام نشأت می‌گیرد؟ اگر زنان مجبور به بودن تحت سلطه مردان نمی‌شدند، آیا هنوز هم قتل‌های ناموسی وجود داشت؟ فکر نمی‌کنم، زیرا در جامعه‌های غربی جایی که انتخاب شوهر توسط زنها عیب شمرده نمی‌شود، هیچ گونه قتل ناموسی وجود ندارد، بلکه زنان در غرب کشته می‌شوند. اما آیا این قاتلان توسط دولت یا ایدئولوژی حمایت می‌شوند؟ واضح است که نه. مدافعان مسلمان به انزوای زنان با استناد به نرخ تجاوز در کشورهایی مانند ایالات متحده و مقایسه آن با عربستان سعودی دفاع می‌کنند. من این استدلال را با یادآوری این نکته که قانون شریعت نیاز به 4 شاهد مرد برای محکومیت کسی به تجاوز دارد. در غیر این صورت تنها رابطه جنسی خارج از ازدواج محسوب می‌شود را رد می‌کنم. به راحتی میتوان تصور کرد که اکثر قربانیان جرم را گزارش نمی‌کنند. در غیر این صورت علاوه بر تجاوز ممکن است به سنگسار نیز محکوم شوند. در نهایت میخواهم به پوشاندن زنان در اسلام بپردازم. مدافعان اسلامی میگویند که اگر زنان مجبور به پوشاندن موهای خود یا تمام صورتشان نباشند، کنترل خود را بر مردان سخت خواهند کرد و این منجر به افزایش آمار تجاوز می‌شود. واضح است که تمام ادیان ابراهیمی رابطه جنسی را عملی زشت و شنیع می‌دانند. بنابراین بهتر است که زنان را بپوشانیم و آنها را از دید مردان دیگر پنهان کنیم تا احتمال رابطه جنسی کاهش یابد. این روش زندگی بسیار وحشتناک است. تصور کنید که شما یک ماشین می‌خرید و آن را زیر یک پوشش می‌رانید، زیرا نمی‌خواهید دزدان بدانند که این یک مرسدس است و نه یک کیا. ما اطمینان حاصل می‌کنیم که قوانینی برای محافظت از اموالمان وجود دارد و از ضد سرقت‌ها و زنگ‌های ماشین استفاده می‌کنیم تا خطر دزدی کاهش یابد. اما ما ماشین‌هایمان را زیر پوشش نمی‌رانیم. با این منطق اسلامی کسی نباید هیچ پولی کسب کند، زیرا دیگران درباره آن مطلع خواهند شد و می‌خواهند آن را دزدیده و ببرند. ترس نباید هیچگاه مانع کسی شود. تمام پیشرفت‌های انسانی با غلبه بر ترس‌ها به دست آمده است. پس چرا مسلمانان اجازه می‌دهند که زنان از رویای آزادی از تجاوز با گذاشتن کیسه ها روی آنها کشته شوند؟ بله، متاسفانه تجاوز اتفاق می‌افتد، اما پوشاندن زن هیچ تضمینی برای جلوگیری از آن نیست، بلکه مجازات تجاوزگران تضمین آن است. آیا نباید قوانینی وضع کنند که حقوق زنان را محافظت کرده و مجازات‌های سختی برای کسانی که زنان را مورد تجاوز قرار می‌دهند تعیین کنند؟ درست مانند آنچه برای دزدان خودروهایمان انجام می‌دهیم. به جای آن، اسلام در واقع برای مردان امنیت فراهم کرده که زن را مورد تجاوز قرار دهند و از آن رهایی یابند. شواهد زیادی وجود دارد که نشان می‌دهد همجنسگرایان همیشه در میان ما بودند. پس چرا تمام مردان را نیز بپوشانیم تا در صورت تحریک شدن یک مرد همجنسگرا به دیدن مردی زیبا و پایان دادن به تجاوز مطمئن نشویم؟ استدلال این که مرد بهتر از زن قادر به مقابله با تجاوزگر خود است اشتباه است، زیرا همه مردان به یک اندازه قوی نیستند. ممکن است یک همجنسگرا از مردی که قصد دارد او را مورد تجاوز قرار دهد قوی‌تر باشد. به طور طعنه‌آمیز اخیراً روحانی مسلمان مراد بایارال گفت مردان باید ریش بگذارند، زیرا اگر ریش نداشته باشند مردان هوسباز بیشتری می‌خواهند این مردان بیریش را مورد تجاوز قرار دهند. چرا خدا اینقدر از رابطه جنسی متنفر است، یا حداقل از رابطه جنسی خارج از ازدواج؟ هیچ گونه مدرکی در هیچ یک از کتاب‌های دینی وجود ندارد که آدم و حوا ازدواج کرده باشند. اگر خدا اینقدر از رابطه جنسی متنفر است، پس چرا تولید مثل از طریق رابطه جنسی را در اکثر گونه‌های حیوانی ایجاد کرده؟ چگونه آنچه که 2 نفر یا حتی گروه‌هایی از افراد در خلوت انجام می‌دهند به کسی مربوط است؟ در پاکستان آزادی جنسی زنان به دلیل از دست دادن کنترل مردان بر زیردستانشان حمایت نمی شود.
اگر زنی آزاد باشد، مردی را ملاقات کند و با او رابطه جنسی داشته باشد، پدرش نارضایتی خواهد کرد، زیرا این عمل به چالش کشیدن اختیارات او در انتخاب شوهر برای اوست. یادم میآید زمانی که حدوداً 15 سال داشتم، از دوستم پرسیدم چرا ما می‌خواهیم با زنان رابطه جنسی داشته باشیم اما نمی‌خواهیم دیگران با خواهرانمان رابطه داشته باشند. او به سادگی گفت که این فقط به همین شکل است. ما مردان را با این ذهنیت بی‌غیرت و بی‌شرم برچسب زده‌ایم که به معنای این است که داشتن رابطه جنسی با دیگران اشکالی ندارد، اما نمی‌توانیم اجازه دهیم آنها با خواهران یا دختران ما رابطه جنسی داشته باشند. به جای اینکه آنها را ریاکار بنامیم، آنها را غیرتمند یا مردم با غیرت بنامیم. با بزرگتر شدن و درک بهتر از واژه ریاکار به این نتیجه رسیدم که هم داشتن رابطه جنسی خارج از ازدواج برای من و هم برای خواهرم و هم برای هر کسی که بخواهد به هر نحوی که بخواهد، چه ازدواج کرده باشد یا نه، کاملا درست است. رفتار ناعادلانه نسبت به زنان در مقابل مردان به همین جا ختم نمی شود. صبر کنید، هنوز بیشتر هم هست. این فقط درباره آزادی جنسی زنان در اسلام بود. حقوق دیگر زنان مسلمان چیست؟ بیایید نگاهی به برخی آیات قرآن بیاندازیم که جنسیت زده هستند. برای مرد سهمی برابر با سهم 2 زن است. 4:11. پس اگر شما یک پسر و یک دختر داشته باشید، وقتی پدر بمیرد، پسر 2 سهم دریافت می‌کند و دختر تنها 1 سهم. این آیه ناعادلانه در سناریوهای دیگر نیز ادامه می‌یابد که در آنها زنان همیشه در وضعیتی نابرابر هستند. توضیحات مختلفی توسط مدافعان مسلمان برای دفاع از این رفتار ناعادلانه ارائه می‌شود. یکی از معمول‌ترین آنها این است که مرد پسر رهبر خانواده است و باید از خانواده‌اش مراقبت کند. بنابراین سهم بیشتری می‌برد. از سوی دیگر زن دختر مسئولیت شوهرش است و او می‌تواند سهم بیشتری از ارث داشته باشد. من این را به شما واگذار می‌کنم که تصمیم بگیرید آیا این توجیه ناعادلانه و تایید شده توسط اسلام است یا خیر. حقوق زنان در مورد هوششان چیست؟ بیایید به این آیه نگاه کنیم. و اگر 2 مرد نباشند، آنگاه 1 مرد و 2 زن از کسانی که شما به عنوان شاهد قبول دارید، تا اگر یکی از زنان خطا کرد، دیگری بتواند او را یادآوری کند. 2:282. این آیه کاملا مطابق با گفته پیامبر است. پیامبر گفت آیا شهادت زن برابر با نیمی از 1 مرد است؟ زنان گفتند بله. پیامبر گفت این به دلیل نقص عقل زن است. کتاب صحیح بخاری جلد 3 کتاب 48 شماره 826. در اصل این میگوید شهادت 2 زن برابر با شهادت 1 مرد است. این آیه برای نشان دادن این است که زنان از نظر ذهنی از مردان پایین‌تر هستند. شگفت‌انگیز است که خالق میلیاردها کهکشان میگوید اگر یک زن خطا کند یا فراموش کند، دیگری میتواند او را یادآوری کند. اگر یک مرد خطا یا فراموش کند، چه کسی او را یادآوری میکند؟ برخی از مدافعان مسلمان میگویند که زنان بیشتر مستعد زوال عقل هستند تا مردان. با این حال مردان نیز هنوز دچار زوال عقل میشوند. علاوه بر این، مردان و زنان در مراحل بعدی زندگی خود از زوال عقل رنج میبرند. اگر درصد کمی از جمعیت زنان در مراحل بعدی زندگی دچار زوال عقل میشوند و زنان در این بیماری تنها نیستند، پس چرا فقط زنان باید هزینه بی‌ارزشی گفته‌هایشان نسبت به مردان را بپردازند؟ واضح است که الله این واقعیت را زمانی که این آیه را صادر می‌کرد نمی‌دانست، اما اگر می‌دانست آیا نظرات خود را تغییر می‌داد؟ علاوه بر این، چرا باید قانون کلی وضع کرد و تمام زنان را مشمول آن کرد وقتی که می‌دانیم همه زنان دچار زوال عقل می‌شوند؟ این مانند گفتن این است که برخی از زنان شکلات را دوست دارند و در نتیجه چاق می‌شوند. پس بیایید شکلات را برای همه زنان ممنوع کنیم. تا جایی که ما می‌دانیم میانگین آیکیو زنان با مردان برابر است. در برخی حوزه‌ها مردان آیکیو بهتری دارند و در برخی دیگر زنان، اما به طور کلی تفاوت چندانی وجود ندارد. تفاوت بیشتر در میان نژادهای مختلف مشاهده می‌شود تا بین جنسیت‌ها. مطالعات مدرن نشان داده‌اند که مردان و زنان از نظر سطح هوش برابرند. بنابراین الله دوباره اشتباه کرده است. اینها فقط 4 آیه قرآنی بودند. آیات و حدیث‌های دیگری نیز وجود دارد
که به طور سیستماتیک زن ستیزانه هستند و حتی بدتر از این آیات هستند. بدون اینکه به جزئیات صدها حدیث زن ستیزانه برویم، به یکی از آنها نگاه می‌کنیم. چیزهایی که نماز را باطل می‌کنند پیش از من ذکر شد. گفتند نماز توسط یک سگ، یک الاغ و یک زن اگر از مقابل نمازگزاران عبور کنند باطل می‌شود. گفتم ما یعنی زنان را به سگ‌ها تبدیل کرده اید. دیدم که پیامبر در حال نماز بود، در حالی که من در بستر خواب او میان او و قبله بودم. هر وقت به چیزی نیاز داشتم به آرامی از کنار او میرفتم، زیرا نمیخواستم با او روبرو شوم. صحیح بخاری جلد 9 شماره 490. نیاز به توضیح بیشتری نیست، زیرا همسر کودک پیامبر عایشه خود اعتراضش را به این دیدگاه پیامبر نشان داده است. بنابراین ما 3 حق اساسی برای زنان در این دین باشکوه تعیین کردیم. 1. می توانید همسرانتان را کتک بزنید. 2. می توانید به نفع برادران مرد او در مورد ارث تبعیض قائل شوید. 3. زنان از نظر ذهنی پایین‌تر و نادان‌تر از مردان هستند. بنابراین دفعه بعد که کسی به شما گفت که الله حقوق زنان را می‌دهد، فقط به آنها این 3 واقعیت اساسی را آموزش دهید. شما انواع توجیهات و تناقضات ذهنی از مدافعان خواهید شنید، اما هیچ کدام از آنها به هیچ وجه قانع کننده نخواهد بود. انتقام جو. این خدا به قدری به مدح و ثنا اهمیت می‌دهد که هر کسی که او را در دنیا نپذیرد، او را تهدید به سوزاندن در جهنم برای ابدیت می‌کند. در مورد اسلام او می‌خواهد که 5 بار در روز به درگاه او دعا شود، نماز خوانده شود و از پیروانش می‌خواهد که برای او روزه بگیرند و حداقل 1 بار در زندگی به مکه بروند. حتی بدتر، اگر به وجود او ایمان نداشته باشید، او شما را عذاب می‌دهد و در جهنم برای ابد می‌سوزاند. فقط کافی است به برخی از آیات محبت آمیز قرآن در این باره نگاهی بیندازید. کسانی که کتاب و آنچه را که با آن فرستاده ایم انکار کردند، به زودی خواهند دانست وقتی که دستبندها به گردنهایشان بسته شود و زنجیرها آنها را در آب جوشان کشان و سپس در آتش پر از شعله خواهند شد. 72 40 70. اینها 2 گروه هستند که در مورد پروردگارشان با هم نزاع کردند. اما کسانی که کافر شدند برایشان لباسهایی از آتش دوخته می شود. آب داغ بر سرهایشان ریخته خواهد شد که با آن درونهایشان و پوستهایشان ذوب خواهد شد. 20 تا 22 19. او نه تنها آنها را برای ابد می سوزاند و عذاب می دهد، بلکه واقعا انگار از تماشای آن هم لذت می برد، در حالی که آنها عذاب می بینند نظرات تمسخرآمیز می دهد. هر بار که بخواهند از عذاب جهنم فرار کنند با آن بازگردانده می شود و گفته می شود عذاب آتش سوزان را بچشید. 22 تنها چیزی که در آیه بالا کم از خنده های شیطانی ها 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 در انتهاست. هیتلر یا استالین احتمالاً هرگز به قربانیان خود نمی گفتند ها حالا از این عذاب لذت می برید. با این حال میلیاردها مسلمان فکر می کنند که برای خالق همه چیز هیچ مشکلی در انجام چنین کاری وجود ندارد. همانطور که مایکل شرمن گفت، آیا شما به لانه یک موریانه می روید و اگر آنها به شما همانطور که مایکل شرمن گفت، آیا شما به لانه مورچه می روید و اگر آنها به نزد شما نیایند و شما را تحصیل نکنند، کل لانهشان را می سوزانید؟ حتی بدترین انسان‌ها نیز این کار را نمی‌کنند. با این حال خداوند کاملا رحیم و مهربان هیچ مشکلی با این کار نمی‌بیند. نزدیک به 500 آیه به طور خاص در مورد آتش جهنم برای کافران وجود دارد. نزدیک به 36 آیه نیز از مردان خدا می‌خواهد که علیه غیر مسلمانان بجنگند تا دین حق و واحد که اسلام باشد را گسترش دهند. با این حال مردم تعجب می‌کنند که طالبان و داعش از کجا آمدند. متمایل به نسل کش. این خدا نه تنها مردم را تهدید به عذاب در جهنم می کند که به وضوح خیالی است، بلکه در مورد اختلافات نیز تردیدی ندارد که تمدن‌ها را بر روی زمین نابود کند. داستان قوم لوط بسیار مشهور است و قرآن نیز از این داستان در کتاب مقدس آمده است استفاده می کند تا ماهیت خدا را نشان دهد.
داستان به این صورت است که در شهر سدوم مردانی بودند که عاشق رابطه جنسی با مردان بودند. خدا 3 فرشته را به خانه لوط فرستاد. مردان سدوم قصد داشتند این 3 فرشته زیبا را مورد تجاوز قرار دهند. لوط به مردم سدوم گفت که میهمانانش را مورد تجاوز قرار ندهند و در عوض دختران زیبای خود را به آنها پیشنهاد داد. از آنجا که آنها همجنسگرا بودند، پیشنهاد لوط را رد کردند. این واقعا نشان می‌دهد که داستان کتاب مقدس چقدر بد است. اگر شما دختران خود را برای محافظت از موجوداتی که از آتش ساخته شدند به تجاوز می‌دادید، خب این دقیقاً همان چیزی است که لوط شریف انجام داد. اینجا دختران من را برای تجاوز بپذیرید، اما دوستان فرشته‌ام را تنها بگذارید. داستان قرآن از لوط کمی متفاوت است. ابتدا ادعا می‌کند که مردم سدوم اولین کسانی بودند که همجنسگرایی را انجام می‌دادند. و لوط را فرستادیم هنگامی که به قومش گفت آیا عملی را انجام می‌دهید که هیچ کس از جهانها قبل از شما انجام نداده است؟ حقیقتا شما به مردان با میل نزدیک می‌شوید به جای زنان. شما مردمی متجاوز هستید. سوره 81 آیه 7 تا 80. پس مردم سدوم اولین همجنسگراهای زمین بودند. این ادعا به وضوح نادرست است، زیرا شواهدی از همجنسگرایی در آمریکای لاتین و شمالی قبل از فتح آنها وجود دارد. شواهدی از اولین زوج همجنسگرا در غاری که امروز در پراگ جمهوری چک یافت شده که 5000 سال پیش برمیگردد. به وضوح این تمدن‌ها هیچ اطلاعی از مردم سدوم نداشتند، حداقل تا زمانی که در قرن 15 فتح شدند و بعداً. بیشتر از آن به نظر می‌رسد که الله از این تمدن‌ها بیخبر بود، زیرا هیچ اشاره‌ای به جهان ناشناخته در قرآن یا انجیل ندارد. برخی تاریخ‌نگاران پیشنهاد می‌کنند که سدوم و عموره در اطراف دریای مرده همراه با ادما، زبوئیم و بلا شکوفا شده بودند. اما شواهدی از سدوم و عموره نداریم. اما بلا قطعاً یک شهر بود. اگر سدوم و عموره وجود داشتند، احتمالاً در حدود 2100 پیش از میلاد وجود داشتند. اگر به روایات قرآن اعتبار دهیم، پس همجنسگرایی اولین بار در 2100 پیش از میلاد یا حدود 4200 سال پیش از آن به وقوع پیوسته، که این به وضوح نادرست است. سوال جالب این است که اگر در سدوم همجنسگرایی وجود داشت، آیا لازم بود که کل شهر نابود شود؟ ما می‌دانیم که درصد همجنسگراها همیشه اقلیت است نسبت به همتایان دیگر جنسگرای آنها. با این حال خداوند مهربان کل شهر را نابود کرد و بارانی از سنگ بر آنها باریدیم. سپس ببینید که عاقبت مجرمان چگونه خواهد بود. سوره 7:84. البته ما شواهدی از این داستان نداریم. تاریخ‌نگاران حدس می‌زنند که شهرهای باستانی سدوم و عموره در مکانهایی که امروز در اردن و اسرائیل هستند قرار داشته. اگر این شهرها وجود داشتند، این مکان احتمالاً بهترین محل بوده. با این حال در این منطقه آتشفشان‌های فعال وجود ندارند. تنها آتشفشانی که می‌تواند این تخریب را ایجاد کرده باشد، کوه بنتال است. متاسفانه برای مدافعان مسلمان و مسیحی این آتشفشان خفته است و برای صدها هزار سال نیز چنین بوده است. بعد از وقوع رویدادها ادعا کردن آسان‌تر است. برای مثال من می‌توانم ادعاها را در مورد تخریب پمپی مطرح کنم و بگویم خدای خیالیم یا هورو پمپی را 2000 سال پیش نابود کرد، زیرا مردم پمپی بیشتر لباسهای قرمز به تن می‌کردند تا سبز و یا هورو رنگ قرمز را نمی‌پسندد. حتی اگر داستان لوط صحیح باشد، ساختن داستان بعد از وقوع رویدادها کار جالبی نیست. مانند داستان لوط، قرآن نیز داستان نوح را با چند تفاوت جزئی به آریت گرفته است. در قرآن گفته شده که 10 نسل بین آدم و نوح وجود داشته. طبق این حدیث پذیرفته شده. آیا آدم پیامبر بود؟ محمد پاسخ داد بله. مرد پرسید چه مدت بین او و نوح فاصله بود؟ محمد پاسخ داد 10 قرن نسل. صحیح ابن حبان حدیث 6190. قرآن میگوید نوح تا سن 950 سالگی زندگی کرد.
بنابراین میتوان به طور منطقی فرض کرد که کل مدت زمان بین آدم و نوح حدود 10,000 سال بوده است. ادعای اسلامی این است که از آنجا که زمان بسیار طولانی بود، مردم دنیا قوانین و قواعدی که توسط آدم تعیین شده بود را فراموش کرده بودند و شیطان در این مدت مردم را گمراه می‌کرد. از آنجا که خدا نتوانست مردمش را تحت کنترل داشته باشد و نمیتوانست به طور مستقیم با مردم ارتباط برقرار کند، نوح را برای نجات فرستاد. و به یقین نوح را به سوی قومش فرستادیم. گفتند من برای شما هشدار دهنده‌ای آشکارم که جز از الله نپرستید. به یقین از عذاب روزی دردناک بر شما میترسم. سوره 62. اگر کسی امروز چنین ادعایی کند، به وضوح با شک و تردید مواجه خواهد شد و مردم نوح نیز همینطور بودند. پس از میان کسانی که به او کفر ورزیدند گفتند ما جز تو را مردی مانند خود نمیبینیم و نمیبینیم که هیچ کس غیر از پایین ترین ما را پیروی کند و در ابتدا پیشنهاد و در تو هیچ برتری نسبت به ما نیست، بلکه فکر میکنیم تو دروغگو هستی. 1:27. پرسیدن این سوالات از نوح اشتباهی ندارد. به جای ارائه شواهد به این مردم، الله تصمیم به نابودی آنها گرفت و به نوح دستور داد کشتی بسازد و کشتی را تحت نظر و الهام ما بساز و به کسانی که ظلم کردند چیزی مگو، به یقین آنها غرق خواهند شد. 11:37. خدا تا حدودی انتقام جوست که به نوح دستور می‌دهد از او درخواست نکند که مردم را ببخشد. کسانی که تنها به دنبال شواهد بیشتری از وجود او هستند در برابر ادعاهای عجیبی از یک پیرمرد. اما نه، چه کسی میتواند با این خدای مستبد و نسل کش منطقی باشد؟ نه تنها این خداوند به خاطر این ادعاهای عجیب شما را مجازات میکند، بلکه در تخریب یک دنیای کامل از حیوانات که هیچ ارتباطی با این نزاع انسان خدا ندارند هیچ مشکلی نمیبیند. گفتیم بر روی کشتی از هر موجود 2 جفت و خانواده‌ات را بار کن به جز کسانی که به آنها گفته شده است و هر کسی که ایمان آورده است. 11:40. خداوند نه تنها 1 جفت از هر حیوان را نجات داد، بلکه سوالی که پیش می‌آید این است که میلیون‌ها حیوانی که از کشتی نوح جا ماندند چه شدند و چرا اصلا این حیوانات را نجات داد؟ آیا نمی‌توانست با معجزه و جادو این حیوانات را دوباره خلق کند؟ او احتمالاً بیشتر مشغول نابودی حیات بود تا خلق آنها. برخلاف سنت‌های کتاب مقدس، مسلمانان خوشبخت هستند که محمد آن را سیل جهانی ننامید که واضح است که امکان پذیر نیست، زیرا در کل کره زمین آب کافی برای غرق کردن تمام سیاره وجود ندارد. مسلمانان و مسیحیان ادعا می‌کنند که این داستان‌ها به ما می‌آموزند که چگونه زندگی کنیم. اگر این داستان‌ها به طور خنثی نگاه کنید، خواهید دید که اگر چیزی را یاد می‌دهند این است که چگونه این خداوند نسبت به مسائل ظاهراً جزئی مانند همجنسگرایی و بی‌باوری بسیار بی‌رحم، ناعادلانه و مستبد است. اگر در شهر شما همجنسگرایانی وجود داشته باشد، او کل شهر را نابود خواهد کرد. اگر در شهر شما بیخدایانی وجود داشته باشد، او تمام شهر را با حیواناتش با سیل ویران می کند و نه تنها بیباوران را خواهد کشت، بلکه تمام حیوانات در آن منطقه را نیز نابود خواهد کرد. با نگاه به آیه زیر به نظر می رسد این خداوند بدتر از استالین و هیتلر با استروئید هاست. و چه بسیاری از نسل‌های بعد از نوح را نابود کردیم و پروردگارت نسبت به گناهکاران به اندازه‌ای آگاه و بیناست. 17 صرفاً شرور. در تاریخ 10 ژانویه 2018 پاکستانی‌ها با خبر وحشتناک یک دختر 7 ساله به نام زینب بیدار شدند که ربوده شده و سپس مورد تجاوز، قتل و در کنار خیابان مانند زباله رها شده بود. کل کشور در شوک فرو رفت و تظاهراتی در سطح ملی برپا شد. همه شروع به سرزنش دولت کردند که اجازه داده بود یک سیستم فاسد وجود داشته باشد که در آن کودکان و زنان ما ایمن نیستند. بدتر از همه این دختر بیگناه در راه مدرسه‌ای بود که در آن قرآن یاد می‌گرفت. والدینش نیز در مکه در حال انجام مناسک حج بودند. بنابراین این دختر به نوعی از آنهایی که به طور خاص وقت خود را برای این خدا اختصاص داده بودند بهتر بود. بدیهی است که ما
باید همگی شوکه شویم و دولت‌هایمان را مجبور کنیم که جامعه بهتری برای شهروندان خود بسازند. اما آیا اکثریت پاکستانی‌ها به خدایی معتقد نیستند که قادر مطلق است و می‌تواند هر چیزی را انجام دهد؟ ما تنها دولت را برای فساد سرزنش می‌کنیم، اما حداقل دولت نمی‌دانست که جرم در حال وقوع است. این خدا که قادر مطلق است در آسمان‌ها نشسته و کل ماجرا را تماشا می‌کرد و هیچ کاری نکرد. بدیهی است که به عنوان بیخدایان نمی‌توانیم خدا را سرزنش کنیم. اما چرا کسانی که به خدا اعتقاد و ایمان دارند این را زیر سوال نمی‌برند؟ کسانی که سوال می‌پرسند با انتقادات شدید از علما مواجه می‌شوند یا با بیانیه‌های مبهم فلسفی مانند خدا به شما اراده آزاد داده است روبرو می‌شوند. این سوال اراده آزاد مشکلات زیادی ایجاد می‌کند، اما بیشتر مسلمانان زحمت نمی‌کشند که آن را زیر سوال ببرند. چرا باید این خدا که قادر مطلق و رحیم است اراده آزاد یک جنایتکار کودک آزار و قاتل را بر اراده آزاد یک دختر بیگناه 7 ساله برای زنده ماندن ترجیح دهد؟ علاوه بر این اراده آزاد زمانی به هم می‌ریزد که خدا واقعا اراده بد انسانها را نقض می‌کند، زمانی که او گهگاه مداخله کرده و معجزات انجام می‌دهد. ما همه این معجزات را شنیده ایم که یک قربانی قتل به طور معجزه آسا با برخی مداخله‌های الهی نجات پیدا می‌کند. پس در آنجا چه اتفاقی برای عدم نقض اراده آزاد قاتل می‌افتد؟ این مثال واضحی از منطق دایره‌ای است که مسلمانان و سایر مؤمنان از آن استفاده می‌کنند. زمانی که خدا تصمیم به مداخله در برخی موارد می‌گیرد، سوال این است که چگونه او تصمیم به مداخله می‌گیرد. گاهی او اراده یک قاتل را محافظت می‌کند، گاهی یک فرد از نظر اخلاقی فاسد را از کشته شدن نجات می‌دهد و گاهی هیچ کاری برای یک کودک بیگناه و کاملا اخلاقی از تجاوز و قتل انجام نمی‌دهد. برخی مسلمانان نیز ادعا می‌کنند که این ممکن است مجازات از سوی خدا باشد که شاید والدین او بد بودند و خدا آنها را با اجازه دادن به قتل دخترشان تنبیه کرده. حتی اگر اینطور باشد، چرا باید یک دختر بیگناه را به خاطر گناه والدینش مجازات کرد؟ این به سادگی منطقی نیست، اما 200 میلیون مسلمان پاکستانی هیچ مشکلی با این موضوع نمی‌بینند. مشکلات دیگر خدا یا شاید هم مشکلات دیگر با ایده خدا. این ایده که خداوند قادر مطلق است مشکلات زیادی به وجود می آورد. خداوند ما را بیمار، اشتباه پذیر و غیر اخلاقی خلق کرده، اما می خواهد که ما سالم باشیم. این مانند این است که من کسی را با یک دست بسازم و کارهایی را به او محول کنم که فقط افراد با 2 دست قادر به انجام آن هستند. خداوند عمدن انسانها را اشتباه پذیر ساخته، اما می‌خواهد ما بدون خطا باشیم. این خداوند بیماری‌هایی را در انسانها قرار می‌دهد و سپس از مردم می‌خواهند که به او دعا کنند تا او آنها را شفا دهد، بدون هیچ مدرکی از اینکه واقعاً کسی درمان شده باشد. وقتی مردم به پزشک می‌روند تا درمان شوند، تعجب می‌کنم که آیا این افراد در حال مخالفت با خواست خدا هستند؟ اگر خداوند به شما سرطان داده، باید آن را به عنوان اراده او بپذیرید. چرا باید در برابر خواسته و آرزوهای او شورش کنید؟ این خداوند به قدری می‌خواهد که پرستش شود که اگر ما 24 ساعته و 7 روز هفته او را تحسین نکنیم، ما را برای ابد در آتش جهنم می‌سوزاند و شکنجه می‌کند. خب شاید خالق من موجودی خودشیفته است، اما حتی نمی‌خواهد هیچ مدرکی از وجود خودش ارائه دهد. بهترین راه برای اطلاع رسانی در مورد وجودش وحی به مردانی بود که برده و کنیز و عروس و بچه داشتند. خب شاید نتوانست افراد بهتری پیدا کند، اما چرا 1400 سال پیش متوقف شد و انتظار داشت که تمام نسل‌های بعدی هم به آن ایمان بیاورند؟ شاید او خواست که در همان زمان متوقف شود، اما چرا نمی‌توانست زبانی بهتر از عربی در مورد قرآن برای ارتباط با بقیه بشریت پیدا کند؟ زبانی که به راحتی تحریف و اشتباه تفسیر می شود. او به خوبی در زندگی جنسی محمد دخالت می کند و وحی به وحی ارسال می کند که با چه کسی باید بخوابد، با چه کسی نباید بخوابد، اما به نیکترین افراد امروزی که در حال شک در مورد وجودش هستند که شک‌هایشان آنها را برای ابد به جهنم خواهد برد ظهور نمی کند.